انشالله. الو جده خدمت همچنین یک سوال دادگی یک خواهر است هوا یک خانه جواب تین خوب میشد ابو حلیمه حفیظ الله رفیقم نبرم این چه؟ امید می؟ بله شیخ بله الله ایستم کنم الله استم که برادرم. بارک الله فیک. حفظك الله. این تیز پرکه های هوا پرکه نیستن امروز. به فارسی نوشته که تیز پرکه داخل شدن. این شیخ متوکل چی میگوین نکنین ها؟ متوکل هم سنگ میزنن چیکار میکنن؟ بله اخی گپ زنه. شیخ اونا را نفسشون یخ کرده گازیرش با این تیز پرکه دیگه کار نیفته. رنگ آذری ها پیشتر بود که اون کلمه را گرفته اون کلمه که بوز میکنه. اخی دیگر بله غریان نیست. بله الله ایستو که این تیز پرکه متوکل به چی میگفتم شما متوکل عینی ما چقدر شرط داده استودیم همون خیلی این آیت سوره نساء اکثر شما شرم میتین فهمده تیز پرکه هسته تیز پرکه متوکل هم اکنون نمیدونم تکفیریست و خوارج و متهم بکنین که الله مستعان. انشالله شیخ همین ما الحمدلله سرجم که هستیم با خوبی با چیز اگر صحبت کرده بیسیم با خورسندی خودمون درسمون را تعلیم گرفته ایستیم و تیز پرکو چون اومدن میگیرن و هم مکشون میقفید انشالله اوه الله ایستو که همین درس ایمون یک بار دیگه با مایده کره سر کرنده کره خی کی دیده است درس ایمان خوب آموختگی نه آموختگی اینها یعنی از وی نه فهم برداشتگی نه درک کردگی و فقط قول که تو میگوید تمام فهمده چگونه که بسیار مردم لا اله الا الله میگوید نمیدوند که چی گفته است دست فهمده دخی این همین های هم ایمان باور که خوارج شدن جهمی شدن مردم چرا خوارج و چرا جهمی شد میدونه دخی اصل اساس مسئله می که ایمان کلمه ایمان خطا فهمید فهمدید جهمی ها ایمان و کفر دیگر نمود فهمید ایمان چی گفتن کفر دیگر چی فهمید خوارج ها ایمان هم دیگر چیز فهمید کفر دیگر چیز فهمید هر دو ضدیت هم دیگر دارد از یک جهت اما خوارج ها هم چی است مرجع هستند مثلا سلاف میگن که هر کسی که ایمان کمی زیاد شده قبول نداره مرجع است میگن فهمید خوارج ها قبول ندارد از این جهت مرجع هستند خوارج ها از جهت تکفیر نکن گردیم از جهت تکفیر اون چیزی که کفر نیست مثلا گناه زنا کفر نیست غیبت کفر نیست بارک الله فیکم دزدی کفر نیست عرق نوشیدن کفر نیست دروغ گفتن کفر نیست در نزد خوارجا همه کفر است انکون جهمی ها را از دیگر طرف نگرفت برای اهل سنت و جماعت فهمیدن هم خوارجش نقطه نکر هم جهمیه که هر چیز تست رد بزنید اول در اعتقاد جهمی ها میگن که اون عمل های که کفر است مثلا بت پرستی نمیدونم طاغوت پرستی همه این چیزا عمل های ظاهری که کافر نمیشوه تا زمانی که بارک الله فیکم به اعتقادتون یعنی انکار نکنید 100%. این جهمی بن صفوان به دخل نداره جهمی بن صفوان در نزدش ایمان این معرفت بود امروزه این آذری های پلید اینا همش جهمی بن صفوان هم عقیدشان است برای چی برای اینکه در نزد اینها هر یک کسی که معرفت دارد که الله وجود دارد تا اون مسلمان است میگه
آخر او نه کفر به طاغوت دارد، نه نماز دارد، نه روزه دارد، نه محبت مسلمان ها دارد، نه بغض کفر دارد. یگان عمل نداره، فقط معرفت دارد. مثل فرعون مسد چی است؟ در نزد اینها مسلمان است. آیا همچنین نیست؟ در نزد مرجع ها امروزه جهمی ها اوزیری ها همچنین نیست؟ میگد که به این گفتنتون تمام تاجیکستان کفر است. برای چی گوید؟ برای که تاجیکستان فقط الله بدنش میدونند معرفت دارد که الله وجود دارد، استهزا کندم، کفر کندم، تو رو پرست، همه کار کندم، کفر نیست در نزد اینها. فهمیدید؟ با این کار تکفیر میکنم، میگن که کفر گفتم حق نداره. الله مستعان. این دو بلای دو فرقه گمراه بموندیم، یکی خوارج، یکی این جهمی های زمانه. به مثلی که محمد معرف روسیخ، به مثل ابوالغریب کذاب، تو نه آشکار گفته است که طاغوت پرست رو مسلمان میگیم. اگه طاغوت پرست رو مسلمان میگه، پیامبران چی در کار بودن؟ اومدن پیامبران الله به خاطر چی میگوده مسلمان ها؟ بنده برادرم، الله پیامبران رو به خاطر چی فرستاده میگوید؟ الله میگوید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ولقد بعثنا في كل امة رسولا ان اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. به تحقیق به تمام امتان رسولان را فرستادیم که آنها گفتند که ان اعبدوا الله، یگانه الله را عبادت کنید، و اجتنبوا الطاغوت، از طاغوت اجتناب ورزیدن بورزید. مردم میگن که از طاغوت اجتناب بورزید، اما اینها اومده چی گفتن؟ هم اگر رفته ابو جهل پیامبر میگفتن که تو مسلمان، میگفتن ابو جهل دیوانه بود که به پیامبر صلی الله علیه و سلام، اون کسی رو که خودشون امین و صدیق و بهترین ما میگفتن، اومده سنگ بارون کنن. فهمیده استودید برادر؟ چی ضروریش کرده بود که ابو جهل و ابو لهب اومده پیامبر سنگ بارون بکنن، اومده پیامبر اذیت بدهد؟ چی ضرورت کرده بود اگر اونها رو مسلمان گفته خطاب میکردن؟ برای آنها دشمنی داشتن که مشرک گفتن. ابوبکر صدیق چگونه ایمان آوردن؟ آمدند به پیامبر گفتند که ای محمد صلی الله علیه و سلم، من شنیدم که تو میگویی که بابایان ما مشرک بود و ما مشرکیم، بابایان ما جهنمی، ما جهنمیم، به همین حال بمیریم. آیا همین گپ رو میگویی؟ پیامبر گفتن که من همین گپ رو میگویم. آخر اگر پیامبر آنها رو مسلمان میگفتن، چی لازم بود که پیامبر رو اینها دشمنی بکنن؟ سوال عادی. برای مشرک گفتنشون، مشرکین مکه با پیامبر صلی الله علیه و سلم جنگیدند و غارت کردند و مسلمان ها را اذیت دادند. فهمیدید؟ عجیب شده است، عجیب شده است. این تسپرکا، این ابو محمد مسلم، آواز بکشه چون ابو محمد مسلم اگر از جانب تسپرکا نباشند خیر است، از جانب تسپرکا باشند که این کتاب شاگردی معرف راسخ ابوالغریب خونیم چی میگه؟ ابو محمد مسلم شاید آوازه خیر است انشاءالله. فهمیدید برادر؟ السلام فرمایید. علیکم و رحمت الله و برکاته. خلاص علیکم شد. السلام و رحمت الله. الحمدلله خوب شما خوبستان؟ خوب صحبت که بله الحمدلله شیخ السلام علیکم و رحمت الله. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. شیخ اینجا در فکرم چیزی که الله مستعان این جهمی های خوبسا باید تمام ابو جهل هم مسلمان بودن، برای که الله مستعان ربوبیت الله رو قبول داشتن، باید اونها هم این خبیث ها چی کنن؟ مسلمان بودن. الله مستعان. همین آیتی که الله سبحانه و تعالی میگه شما را که خلق کرده است، چگونه که رسول الله صلی الله علیه و سلم به اون سوال میتید که شما رو که خلق کرده است، اونها میگفتن که الله. جهمی ها عاقبت سخنشون هم میشد که ابو جهل هم مسلمان بود. الله مستعان. الله مستعان. آخر اخی جان دیده استدید پیامبر رو چی بزدن؟ گفته سوال کرد پیامبر آنها رو میشوی گفتن هم بزدن. آخر یا دیگه چی به آنها به پیامبر دشمنی کردن؟ حتی طاغوت پرستا رو مسلمان گفت. طاغوت پرست از کجا میفهمم؟ امام علی هم همین گپ گفته است. امام علی گفته است که من مسلمانم،
طاغوت هم نه که مسلمان عکس مسلمان گوید مسلمان حرام دمه و ماله و عرضه. مسلمان انسان وقتی که در اسلام عکس مسلمان میگید در کله دیگر مسلمان ها در اعتقاد در ذهن مسلمان ها به یادش میرسد که همین مسلمان است. میگه خونش مالش عرضش ناموسش حرام است. نه در نزد ما که این چیزاش برسم تحقیر لا یخذله ولا یحقره، تحقیر نمیکنید، ظلم نمیکنید، اوزاری ازش نمیتید. این حق مسلمان است. حاضر شما و بنده برادرم بگم که انوای مسلمان است، میگم چی میفهمید؟ میگم یک تو پرست است. خود بود پرست رفته گفت که تو مسلمانی؟ گفت خیر. میگم ولی ما مسلمانم. اگه جا به دعوت میکنید بله هم فکر نمیکنن او رو مسلمان گفته برای چی دعوت میکنین نموسد؟ خب مشرک آخه مشرک است مسلمان دعوت میکنه که از کفرش کاش باز برگرده، یعنی برگرده. او نه اینو وقتی که مسلمان میدن الله اینو فکر میکرد اینو جهمی هست. اینو جهمی بن صفوان اعتقادش دارد که کفر فقط همون وقت میشد که قرآن به تمام انکار کنید. فهمیدید می؟ همون هم به قول اینها هم که عینش که تکفیر کرده نمیشود. الله مستعان. یک بار ما کرا بگذاریم که این متوکل بر علیه این دو جهمی گپ زده است. آیت تفسیر کردگان همچنانه که ما تفسیر کرده استودیم. ای دقیقه را بگذارم حاضر که چیکار کنیم استیتون ایشان داده است اخیر قدر قوی نیست. بله دوم توجیه یا ایها الذین آمنو، کسانی که ایمان آورده دعوای ایمان نداره، آمنو بالله، ایمانی حقیقی بالله بیاره، ایمان زبانی نباشه، ایمانی که در عملش تطبیق نمیشه. حالی دیگه ما را میگه کدام ما را میگه؟ یک چیز عجیب حالی دیگر ما را میگن. از این میبرد که متوکل کافر بودم. اسام شافعی آواز بکشید. آیا متوکل کافر بودن یا نبودن؟ اسام شافعی آواز بکشید. متوکل گفته است که الله حالی ما را میگد گفته است. یعنی خودشون متوکل کافر گفتم. اسام شافعی آواز میکشید حاضر یا که نمون که تکفیر میکنید یا کی بود نموشم معرفی راسخ خطاب الغریبه، یعنی صادق با ایمانتون بودن نشون میدید. کشید آوازه روز بنده فهمید استودید برادرم. اسام شافعی و علیکم السلام. بفرمایید چی می‌خواستین؟ که متوکل میگن که یا ایها الذین آمنو آمنو بالله و رسوله، الله ما را ندا کرده است و دست میگه. خب یعنی متوکل کافر هستم؟ خب من چه خدمت کنم؟ مثلا تو از چی میخوای؟ خدمت همین که معرف رسول میگه که یا ایها الذین آمنو، این کافرها را الله خطاب کرده میگه. چی فهمیم؟ حالا من کجا از معروف رسول از متوکل صحبت کردم امروز تو؟ نه حاضر صحبت میکنید و خرکن. خب اگر صحبت کردم باز نو حاضر من شما دعوت کردم که شما صحبت بکنید. شما صادقین نشون میدید. سیکو ما کاری با صادقین و آنچه که شما ادعا میکنیم ما کاری با اون ندارم. سیکو شبی گذشته آمدین شبی گذشته اسام شافعی کذاب شما گذشته را مونید حاضر انا این گپ چی جواب میتید که یا ایها الذین آمنو آمنو بالله و رسوله که معرف راسخ گفته است که این ندا به کافرها است. الله کافرها را ندا کرده. همین خیلی مسلمان گفتگی در اینجا شیخ متوکل گفته است که الله ما را ندا کرده. یعنی الله که متوکل گفته است که الله متوکل یعنی کافر است. خب چرا اصلی معروف راسخ نمیپرسی که از من با معروف راسخ چی؟ وای کذاب متکبر نمیپرسم. وای کذاب جهمی کافر نمیپرسم. شما را میپرسم که آیا شما ایمانتون به خاطر قوم است یا به خاطر الله است؟
ما کاری به معروفی راسخ ندارم. معروف راسخ کافر هست یا نیست؟ اه؟ معروف راسخ کافر هست یا نیست؟ اگر معروفی راسخ کفر کرده کافر است. آخر گفته است که طاغوت پرستارا رو مسلمان گفتن جایز است. کسی که طاغوت پرست را مسلمان بدارم معروفی راسخ باشه، هر کس باشه کافر است. اگر نه معروفی معروف راسخ میداند حاضر به عینش کافر هست یا نیست؟ معروف راسخ میداند به عینش که کافر هست یا نیست؟ چی را میداند؟ طاغوت پرستار مسلمان میداند. مسلمان گفته خطاب کردن جایز است میگه. خب تو ما از خودش نپرسیم که چنین میگه یا نمیگه، بس با گواهی تو ما بیام معروف راسخ تکفیر بکنم؟ بیا ما صوتش گذاریم حاضر. بگذار ما ببینم. یعنی شما از صوتش با خبر نیستید، درست؟ هستم اندک، یعنی کامل نه. ها از او چیش با خبر نیستید از این گپی که حاضر بین موحدین حقانی اونهایی که خوارج صفت و جهمی صفت هستند بحث رفته استوده است، از این با خبر نیستید از این بحث ها، درست؟ گفتم هستم خیلی کم، ولی شما خوب یعنی در همین باب هستید؟ ما شب گذشته هم آمدم امروز شما گفتگو یک مختصری یعنی داشتیم شما با اسلام شافعی آیا انسان دروغگو یا مثلا یک انسان یک بار دروغ یک شاخدار گفت باید در برابر یا سخنهاش خیلی احتیاط کنیم یا نکنیم؟ خب ها؟ کنیم یا نه؟ کی دروغ گفته برای شما؟ من کی را گفته نگفته استادم. من گفته استم که هر کس یک انسانی که دروغ شاخدار میگه وقتی که او بعد از این دروغ گفتنش صحبت میکرد باید احتیاط بکنیم یا نه؟ احتیاط بکنین. حالا ما کی گفتیم شما احتیاط نکنید؟ تمام. یعنی شما دروغ شاخدار گفتید، همه بس ثابت شد که شما دروغچی هستید. از این میبره که ما گپ شما را دقیق باور نکنیم، درست؟ ثابت که دروغ گفتنیم مرا ثابت. حتی شما اول شیخ به نوشتین که من میخوام با همراهیت بحث بکنم، نه ترس بگفتید. در آخر آمده گفتید که تو دروغ گفتی. ما اصلا از کلمه ترس سخن نگفتم. کذاب. خودت کذابیت ثابت کردی. من اصلا به نام ترس چیزی ننوشتم. این کذابیت اینجا یک جا. خب ادامه. شما بحث به در همون در شخصیشون دعوت داشتید یا نه؟ چرا؟ در شخصیشون بحث به دعوت داشتید یا نه؟ تو چی دانی که ما به چی یعنی با مناظره در چی موردی ابو محمد مدنی مطالبه کرده بودم؟ شما در آخر اومده گفتید موضوع ما مشخص کرده بودم. آخر شما اومده گفتید که من اینجا بحث کردن ناومدم، من گفتید سوال دادن اومدم. ایکو حالا تو ببین اصل موضوعی که من میخواستم در اون مورد با ابو محمد مدنی به حرف این مورد نبود، اما شما من چون دیدم که در این مورد یک دفعه اجازه صحبت برای ما بده خواهش میکنم. اما ما دیدم که زیاد در این مورد ابو محمد مدنی یعنی مردم سوال داره، جواب گفته روان هست. من اندکی شک برام پیش اومد، خواستم در این مورد یک سوالی بکنم که در با سوال خودم مرا گرفتار کردین، تهمت زدین که هم جهمی شدی هم خوارج شدی. من هدفم سوال بود و یک گپ دیگه هدفم بود که من اصلا ما فهمی ما از خانای معروف راسخ یا که او دیگهش او تاجیک نمیدونم شهزادم رفت این بود که اونها شاید مسلمان هایی که بظاهر از شرایع انجام میدن ولی کفر به طاغوتشون پنهان هست. گفتم هدف اونها از مسلمان نمیدن شاید همین های مسلمان گفته میشود یا نمیشود؟ همین های مسلمان گفته میشود یا نه؟ یک انسان بظاهرش دیده که اشهد ان لا اله الا الله میگه، نماز میخواند، روزه میدارد، آیا همین ها را مسلمان گفته میشود یا نه؟ گفته میشود بله. چرا آنها مگر شما به قلب انسان ها حکم میکنید؟ چی؟ آیا مگر شما به قلب انسان ها چی را گفتی؟ مسلمان هایی که بظاهر سبحان الله ببین ما خطا کردم الله استغفر الله. من گفتم که مسلمان هایی که بظاهر نماز میخوانند ولی ما از حقیقت کفرشون خبر نداریم، اونها بظاهر حکم اسلام با اونها صورت میگیرن. آخر اینها گفتن که یک دقیقه آیا همین اسلامی که اسلام مسلمان هستن اونها؟ یعنی مسلمانی که مثلا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته گفته میشد با آنها، درست؟ همچنین است؟ چرا صدای درست نمیدونم تو چی میگی؟ خودت متکبری بنزن، صدا هم خوب میبینم. من گفتم که همین مسلمان هایی که تو گفتی حاضر همین های مسلمان وارانه با آنها معامله کرده میشد، یعنی با آنها گفته میشود که وقتی دیدی السلام علیکم و رحمت الله و برکاته گفته مثل مسلمان با آنها معامله کرده میشد یا که مثل کافر؟
گوش کن، من برات گفتم که کسی که به ظاهر در بین مسلمان ها زندگی میکنه، شرایع را انجام میده، نماز میخوان، تو گپ کلمه میخوان. خودت نگفته ایستاده ای اسام شافعی تو اجازه گپ بده، خب یک اجازه بده تا دقیقه آخر گپ بزن. من اجازه دادم حاضر گپ بزنی. جناب آقای شما عبدالرحمن چرا به عدالت شما مراعات نمیکنی؟ چرا شما عدالت شما مراعات نمیکنی؟ عدالت خب اجازه مراعات بده. کردم. یک دقیقه من صحبتم تمام کنم صحبت میکنم. شما درست بفهم. حاضر یک گپ خودتون نگفته استاد. شما مردم خیلی نفهمونید که شما گپ شما گفته گپ خودتون نگفته استاد، بلکه گپ معروف رو برای مردم شرح داده استاد. فهمیدید می؟ او شما الان بیادر ما شرحتون او دربارش جناب گپ ما گفت. چی کاری با ما گفتم که کاری با معروف راسخ ندارم. ما همون شب حاضر گفتیم بودن معروف ما حاضر اجازه حاضر رفت گفته خلاص شد. ده اسام کلمه دیگه بولم به خاطر شافعی معروف راسخ زدین. اسام شافعی دروغ گفتن انسان را شرمنده میکند. فهمیدید؟ این نصیحت است. گوش بکنید. شما گفتید که من از معارف راسخ و از ابوالغریب گپش همین برداشت کردم که او توجیک را گفتید. توجیک نامش نگفتید، من نامش میگم. ابوالغریب برداشت کردم که آنها یعنی مسلمان های حقانی را نمیگویند، بلکه مسلمان های میگویند که به ظاهرشون مسلمان هستند و به قلبشون کافر هست. شما گپ آنها را شرح داده استادید. ما در اساس ما گپ آنها گپ زده استادیم. درست؟ ما شرح ندادم. ما گفتم که عمو شو ما فهم خود را همین از شما سخنان از برادر برای شما بیان کردم. اسلام ولی ببین شافعی ببین اسلام عدالت را شافعی مراعات یک بکنی. سوال لطفا است. خواهش من میکنم خاموش یک دفعه باشم. اجازه بده. بعد از سوال اجازه خاموش بده. میست. بعد از سوال خاموش میست. همین شما در درون ازبک ها کلان شده، در درون روس ها شما تاجیکی زبان خوندگی هستید و نیست؟ ها؟ چی را خوندگی هستیم؟ شما یا از این سخنهاتون برمیاد که شما تاجیکی را نمیدونید. شما یگون زبان ازبکی کتی کلان شدگی، روسی کتی کلان شدگی، چی کتی کلان شدگی که آن حالا کلامی که خودتون گفته ما استودید شما درک نکرده استودید که چی گفته استودید، یا که یگون مجنون هستید. سیکو اولی که اجازه بده، یک دفعه اجازه بده ما گپ بزنم. در آخر تو اونجا نوت کو کدام خطای و اشتباه و بالاخره تنقیضاتی که در سخنهای ما بود بعد از او برای ما بگو. سیکو در ابتدایی که ما در ازبک کلان شدیم یا تاجیک کلان شدیم یا پشتون و عرب کلان شدیم برای ما فرق نمیکنه. این ازبک و تاجیک و پشتون هیچ چیز قانون الله هیچ ارزش نداره. این اکرمکم عند الله اتقاکم. مکرم ترین ما در نزد الله کسی است که از الله میترسه. این که شما ادعا را میکنید ادعایتان باطل هست. دومی که تو گفتی اجازه بده اجازه بده بعد از ختم سخنان انتقاد به خواهش میکنم. نه نه یک دقیقه. تو من گفته استم که ای تاجیکو ای برادرهای فارس همین زبانی من واضح روشن شما فهمیده استودید. من درباره زمین گپ میزنم عثمان میگه او من مگر برای مثلا درجه توجیک بلند است، ازبک بلند است، من در همینجا گپ زدم. من برای این گفته شدم که تو زبان تاجیکی فارسی رو خوب میدونی یا نمیدونی؟ گپ زنی من در این مسئله است. مثلا من زبان ازبکی رو نمیدونم خوب. فهمیده است گپ در نزد الله که قدر دارد ندارد در این مسئله نه. تو همین کلامی که گفته استوده مقصد ما چی است؟ این کلامی که تو خودت گفته استوده او خودت فهمیده استوده که چی گفته استوده؟ این از سوال ما که چیزی که خودت گفته استوده به فارسی گویم به ازبکی گویم نفهمی، همه در حیرت میموند که وقتی که به ازبکی گپ میزنید و نمیفهمید ازبکا میگن که سیز ازبک می تاجیک می کیم سیز میگن چون ما سیز میگن فهمیدین می گپ کیو باست گپ هر طرفه نکنید گپ بزنید گپ بیجا نیست. حاضر موضوع ما اصلا موضوع کی است؟ موضوع معرف راسخ که ابوالغریب است. از همین بیرون نمیشید. بسم الله بفرمایید. جناب آقای ابو عبدالرحمن خواهشان برات میگم که یک دفعه بگذار هر آنچه که من سخنان ما تمام بکنم بعد از اینکه خلاص که این قانونی بحث نیست که در داخل سخن یک تا ما برای تو اجازه میتونم تو گفتگو میکنی وقتی که من داخل سخن تو داخل میشم صوت مرا قطع یه اصلا یه آداب مناظره نیست. تو خاموش باش من سخنان ما به تمام ادبی بکنم. به ادبی همین است سعی که ابی نگه یک ساکن به ادبی شما چه است؟ شما چرا به ادب هستید؟ موضوع ما درباره زمین است، شما درباره استوره های عثمان گپ حالا زدید. من دامو موضوع به میخوام ادبی است. بخرم تو اجازه بده برام اجازه بده یک دفعه که من آن در چی مورد سخن میگم. خب اجازه بده یک دفعه. به ادبی نکید از موضوع برین نشه. موضوع ما همین است که شما گپ معرف راسخ کتی ابوالغریب شرح بدید گوید که اینجا کفر اکبر گفته نگفته همین گپ بزنید. ببین خب سخنان تمام شد اجازه بده که بگم. اجازه بده یک دفعه خاموش باش. پرسان کردی که آیا ابوالغریب و محمد معروف راسخ کفر اکبر انجام دادن ندادن؟ در ابتدا
گفتی که تو میای او سخنان قبلیت هم میخوام بگم در یک لحظه چند سخن دور میدی. در سخنان قبلیت گفتی که تو آمدی او شب میخواستی از معروف راسخ و ابوالغریب دفاع بکنی و سخنان از اونها را شرح بدی، در حالی که کذاب هستی، کذاب هستی، کذاب هستی، با کذابی شکر کنی. در اونجا ما نگفتیم که تو اومدی سخنهای آنها رو شرح بدی. این سخن رو حاضر نگفتیم. چرا دروغگو هستی؟ از الله شرم نمیداری. من گفتم که تو اومدی گفتی که به شیخ نوشتی که من میخوام با همراهیت بحث بکنم، اما وقتی که دیدی که این مقصد دعواهات نمیگذرد، در حال گفتی که من به نزد شما به بحث نآمدم، من برای سوال دادن اومدم. گفتی درست. گپ از دروغ سر نکن. مرد شو، 1 کیلو باش، مرد باش. گپ نمینجا سوال همین که معروف راسخ ابوالغریب تو گپش رو گوش کرده ای. باز یک دروغ دیگر این است که من آنها رو نفهمیدم گفتی، اما در اینجا شرح دادی که این سخنهای اینها رو من این طور فهمیدم که گویا که بنام مسلمان ها رو آنها مسلمان میگویند. تو همین گپ هر دو انمی جهمیه که این قاتل مسلمان و دو تا قاتله، گپش شرح بدی، دیگر گپ نزن. بسم الله. گوش کو شما اصلا من میگم که خب تو یک دفعه اجازه بده که من سخنام بگم، بعد از او همه انتقادات یک جای تو چیز بگو. قانون بحثی برادرها آوازش نزنید، من اشتباه بکرد. قانون بحث اینها خودش نمیدوند که از بحث بیرون شده برای ما قانون بحث یاد میداده. قانون بحث اینه که بحث درباره زمین است یا یک موضوع معین است، از این بیرون بر اومدن چرت پرت گفتن، این قانون بحث نه، بی ادبی است، یک شرمندگی است. صحبت بکن. بسم الله. نزنید آوازش ماش برادر. سیکو گفتی که تو آمدی از جهمی دفاع کردی. امو شب که من آمدم از ابو محمد مدنی درخواست مناظره کردم، باش که من کلی گپایی که امو شب گفتیم توضیح بدم برات. از ابو محمد سبب گذشتگی را همه فهمیده کن، بعضش در یاد هست بعضش فراموش شد. حاضر انمیج آقای عیسی شافعی گفت زد که ابوالغریب جهمی، محمد معروف راسخ جهمی، دو تا این جهمی کفر اکبر گفته یا نگفته؟ انا من گفت زنید شما آقای محمد ما سیکو ما امو شب هم برای ابو محمد مدنی گفتم ابو محمد مدنی را مولد اینجا حاضر بین ابو عبدالرحمن که بین عیسی شافعی کذاب گپ رفته استودن. اصلا ما گوش کو تو به ای که تکفیر میکنی دلیل داری یا که ما از سخن تو ما سخن تو معروف راست بیار دلیل تا که من تکفیر بکنم معروف راست دلیل تا معروف راست کفر کرده بیار دلیل تا. کذاب گفتن مگر تکفیر است؟ چی؟ من از تو را کذاب گفتم، تو گفته استوده که مرا تکفیر کردی. کذاب گفتن تکفیر است؟ بازی میتونم والله عجیب مردم شما با خدا گپ انسان نمیفهمیم، باز ما رو متهم به این میگیری که تو در ما گپ را خود میگم، تو گفته والله ما تکفیر به دلیل بیار. تکفیر برای تو دلیل بیارم یا برای که معرف راسخ دلیل بیارم؟ جناب بر تکفیر معروف راسخ دلیل بیار که معرف راسخ میگه اگر کفر پرست رو بر ما فرق نمیکنه. معرف راسخ میگه که طاغوت پرست رو مسلمان گفتن جایز هست. هر کسی که طاغوت پرست را مسلمان بگه کافر هست. حالا بس سخنی تو ما بیام مستقیم بالتعیین. صوتش رو میگذارم. اجازه بده صوتش نشد. تمام آواز بزنید. آواز ایشام شافعی آواز گران نکنید. بسم الله. حاضر من میگذارم 1 دقیقه. انا میگه حاضر که مرد میشی 1 کیلو میشی مرد میشی تکفیرش میکنی. فهمیدی می؟ خاموش میشدی. گپ بسیار زدن شر نیست. ایسم برادر 1 دقیقه 1 دقیقه از من صوتش میگذارم. این یکی از چیزای عجیب چی است میدونید اسلام شافعی؟ این معرف یکی از چیزهای عجیب چی است میدونید؟ ما رو حیرت زده کرده است. تو بیار ما ببینیم والله برای ما حاضر میبیارم ما رو یک چیز حیرت زده کرده. میدونید چی است؟ چرا معرف راسخ دروغگو است؟ هر کسی که مثل تو اومده اونها رو مثلا کفر نکرد میگه دروغگو است. چی میخواد است؟
او دروغ گفتن در نزد شما گناه و کبیره نیست؟ سبحان الله. او بدر ما کجا گفتیم کفر نکرد؟ حالا ما کجا انکار کردیم؟ دروغ کجا گفتن. من دفاع کردیم درباره از او؟ دروغ سبحان الله. گفتم. من درباره دروغ انسان دروغگو بودنات نگفتم. توی معرف راسخ هر جو یک دروغگویی. ما کجا دروغ گفتم؟ با اثبات که دروغ گفتنی مرا. دیروز انا من چند بار اثبات کردم که دیروز اومدی گفتی که اول نوشتی که من میخوام بحث بکنم، بعد اومدی گفتی که نه من بحث نمودم، من من سوال دادم. موضوع بحث را انتخاب کرده بودم که ابو محمد آخر مدنی بر بحث بیان کرده نداره. بودم. اون چیزی که نوشتی، اون تو چیزی چی که میدونی نوشتی، من در کدام مورد بحث میکنم؟ موضوع بحث می نبود. اون چیزی که بحث گفتی تو مطلق انکار کردی سخن دار. درست؟ تو باید من مقید در این میکردی. مورد بحث نمی کردم. من در این مورد از سوال کردم که هدف شما را بخواستم این بسیار مورد گپ شما مرا زدن. متهم کردین. حالا شما هم دروغ گفتین، شما اسلام هم کذاب هستین. شافعی در ما یک متل است، میگن اگر پسته بی مغز دهان واز کند رسوا شود. کمتر دهان باز کنید و بیشتر گوش میکنید. ما اینجا ملی واری بشینیم شما بگین ما گوش کنیم دیگه. باز وقتی ما سخن گفتیم صدای ما را بزنید. دروغگو باید گوش بکنید. درست؟ دروغگو خودت هستی، تو فاسق هستی. من فسق ترا میل ثابت میکنم. عمل شو اسمو که یک دقیقه باش سواره که خود تکفیر میکنید بعد میرین. این برادرها چی بود این روسخه چیش گجو پرسته است. یک دقیقه روسخ دروغگو اخیرگی ثبتش مونم چی میگه؟ الله مستعان. الله مستعان. من در حیرت میمونم. به خودت در حیرت بان. خودت حالتی که در شما دیده میشه والله عجیب است. من دروغگویی هم استاد هم شاگرد به در حیرت. شاگرد تو خودت خدا اصلاح کن. واقعا به خود پرست ورقه ما را بان. والله شما عجیب مردم هستین. بر یک موضوع که اصلا ربطی به موضوع نداره مرا متهم میکنین. سبحان الله. در یک سوالی که ما کردم، در یک سوال اینقدر تهمت بالای ما درست کردین. سبحان الله. ابو محمد مدنی تهمت زد که تو در یک لحظه هم بسیار گپ نزن. گوش کن بسیار گپ نزن. انا گوش بکن یا امام بغوی یا قرطبی. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. این بیچاره هنوز معنای لغوی اصطلاح اسلام و ایمان را ندانست. اگر هم میداند دنبال فتنه است. به شبهاتش شنقیطی من جواب داده. ما نگفتیم ایمان اسلام شریع و کفر شرک یک جا جمع میشود. هر کسی چون بگوید کافر است، چون نقیضان را جمع کرد و به کفر واقع شد. بله عین گپ. ما گفتیم ایمان و اسلام لغوی، ما مجازی یا غیر حقیقی نسبت بعضی ایمانیات الله اونا را گفته و کل مفسرین هم میگه. لغوی ممکن است که با هم جمع شوند، چون اسلام هم تسلیم را در بر میگیرد، ایمان لغوی تصدیق را در بر میگیرد. ایمان و اسلام اصطلاحی شرعی چنین نیست. بله خلاصه کلام شنقیطی است که بیان شد. ما از شیخ مدنی شاگردانش میخوایم اول منظور ما را بدانه، بعد اگر نفهمید با فهم خودش ما را تکفیر کنه، پس آن شنقیطی را تکفیر کنه. چون ایمان اسلام لغوی را با هم جمع کردن شریع. این در قرآن دیگه آیت ها است دیگه زیاد است. اوج اولی دروغ میگن اینا، میگه کافر مسلمان. گفتم ما مسلمان حقیقی ما میگیم الله ایمان کلمه ایمان سر کافر استعمال کرده. دیگه آیت است. دیگه آیت است که در سوره النساء الم تر الى الذين يزعمون انهم امنوا میبخشین آیت دیگه است که الم تر الى الذين اوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون هؤلاء اهدى من الذين آمنوا سبيلا. سعی کنید در اینجا الله میگه نمیبینی به طرف کسایی که علم تر الی الذین یزعمون یزعمون علم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب، نمیبینی به طرف کسایی که بر از اونها یک حصه از کتاب داده شدگی است، یعنی یک حصه از کتاب داده شدگی است. اهل کتاب هم میگه که چی میکنن اینا؟ یؤمنون بالجبت و الطاغوت، ایمان میارن به جبت و طاغوت. که جبت بعضی سیر میگه، بعضی یک چی طاغوت. که طاغوت یعنی معبودای غیر الله، با او ایمان میاره. سعی کنیم و یقولون للذین کفروا، میگن برای کافران میگن یهود هؤلاء اهدی من الذین آمنوا سبیلا. سعی که الله کلمه ایمان به یا استعمال کرده به طاغوت، یعنی یؤمنون بالطاغوت بالجبت و طاغوت. کلمه ایمان اینجا ایمان شرعی نیست، تمام واضح است. ایمانی که خودشان ایمان لغوی است، یعنی با مو بعض ایمانیاتی که دارن همین این نمیگه. پس
ما مجازی گفتیم، غیر حقیقی گفتیم یا بیدای خودشان، اما او به اون چیزا تصدیق میکنن. اونجا قرطبی گفته که یا ایها الذین آمنوا بالطاغوت یا ایها الذین آمنوا باللات والعزى. اینجا است. دیگه جای قرآن بسیار کلمات ایمان الله بر یهود نصارا استعمال کرده است که مثلا در چیز ببینین در سورة بقره الله برشان میگه که قل بئس ما یأمرکم بایمانکم ان کنتم مؤمنین. بعد از آنچه که امر میکنه شما را به او ایمانتان، این کنتم مؤمنین، اگر شما ایمان مؤمنین واقعی هستین. یعنی چه قسم یعنی ایمان خدا دارین اما ایمانی که شما ادامه میکنید در نجاتتان نمیته، یعنی شما را در اسلام داخل نمیکنه. ایمان شما را در دایره ایمان شرعی داخل نمیکنه. ایمان خب ارکان ششگانه دارد، کلش باید قبول کنی و جزئیات ایمان که در قرآن سنت آمده ایره یا نداشتن ایره. خاتم النبیین قبول نداشت، پیامبر قبول نه، اما الله کلمه ایمان برشون استعمال کرده در بسیار جایا. مثلا در سورة نحل از بخیارم قال باسوش است فبالباطل یؤمنون بنعمت الله هم یکفرون. افبالباطل آیا به باطل ایمان میاره؟ الله سه کلمه ایمان رو به باطل استعمال کرده. ما اینجا گفتیم کلمه ایمان، واژه ایمان سر کفار استعمال شده، نه ایمان حقیقی، نه ایمان شرعی. بالکل این واضح است. یک آیت نیست او میگه یک آیت دو آیت، ما اونجا دو آیت میگه این دو آیت ضعیف است. حتی در اونجا نشته کرده در بیان خود که این دو آیت ضعیف است. آیت هم ضعیف شده. یک دقیقه اسلام شافعی امر گوش کردید. در همین جا همین کتابی که شیخ ابو محمد مدنی حفظ الله علامه خراسان نوشتند با زبان فارسی هم وجود دارد که شما رفته در همین کتاب ببینید که آیا همین چیزی که این کذابی شرمنده میگوید وجود دارد یا نه. که در اونجا میگوید که شما کتاب نگاه ببینید که آیا ابو محمد مدنی گفتند که هر دو این آیات ضعیف است یا که هر دو این قول ضعیف است گفتن. حاضر من بعد این ثبت شما و من میکشم نشون میتم میجنده که چی گفتن. شما میخونید بعد از اینجا میگید که نه ما خودم ان شاء الله میخونم، ما خودم ان شاء الله نه حاضر میخونید. حاضر اینجا میگید که واسه کذاب است. دور نمیریم یک دفعه. حاضر بعد از این ثبتش گوش کرده تمام کردن بعد کتاب بمیریم کتاب اینجا میکشم میگید که رافق کذاب است. میگید آقا ما خودم عقل دارم، ما گفتم میبینم، ما خودم میبینم، من که حدیث کردم میبینم، تحقیق میکنم. ها رو بیا که در یک موضوع مهم ما تو گفتگو بکنیم. بیا اینجا تو فرار نکن، بیا اینجا ما نه مونم است دوام او یک دقیقه صبر دوام شمونم میتونه خودش یک خطای بسیار خطرناک گفته ای دو گوش بکن. از همین معرف راسخ موضوع بیرین نبرد. ضعیف است. دیگه آیات هست غیر از این آیات های زیاد است کلمه ایمان الله و بالای کسانی که ایمان شرعی ندارن واژه ایمان یؤمنون فعل مضارع ایمان مصدرش داخل است. استعمال کرده الله کلمه ایمان اما نه ایمان شرعی را. این میاره گپ مردم ای تو رای کفر است چی دی؟ اگه تو باش خیلی کافر شده خیلی مفسرینه که او تفسیر کرده در حالی که او جهمیستن اونا بخی خیلی اونا چرا آخه ما گپ اونا رو نقل کردیم بخی خیلی اونا رو جهمی و کافر بگو اگر علمیت داری یعنی اگر مرد هستی که نیست خب ما گپ همون رو گفتیم و آیت قرآن تصدیقش در دیگه جای است و میگه یا ایها الذین آمنو خطاب با کفار نیست. اینجا خیلی چی میگه کلم تر الی الذین اوتوا نصیبا من الکتاب یؤمنون بالجبت و الطاغوت. اینجا خیلی چی میگه آخرین این کذاب استاد دیده استاده او آیتی که خودش گفت اون را مونده دیگر آیت میگذاره. آخر هم آیتی که دلیل آورده خبر اثبات بکنه اول که آیت او به کفران نازل شده است یا که به مسلمانان نازل شده است. چرا دیگر آیت بمیرد این کذاب؟ چرا شما اسلام شافعی در کدام گوجای دین آمده است که مردم برآمده دروغ بگید یا که دروغ گفتن در نزد تو و راسخ این یگان شرف است مگر؟ آقا چرا از الله نمیترسی؟ سوالم جواب من متهم به دروغ میکنم. شرف هست یا نیست؟ من کجا دروغ گفتم؟ ما در نزد دیروز گذشته دروغ شاختار گفته که همه با خبر است. اكو دوامش گوش بکن. چی دروغش؟ یا يقول بئس ما يأمركم بإيمانكم يا آیت و اذا قیل لهم آمنوا بما انزل الله قالوا نؤمن بما انزل علينا. کلمه ایمان خودشان استعمال میکردن و یکفرون بما وراءه ما سوایش قبول ندارن. چندین آیات است قرآن
دیگه ای خود دیگه چی بگویم، برادر گرامی یا در ضد و عناد هستن، یکی بهتان میکنن، تهمت میکنن. ما ایمان حقیقی را نمیگیم، امکان نداره که ایمان حقیقی یا شرعی و کفر در یک انسان جمع شود، این امکان نداره، نقیضان است. بله، اما اینجا ایمان غیر حقیقی، ایمانی که بعضیت خود یا دیگه آیتی که در سورت بقره سینمیال در ذهن ما آمد، الله میگه که امی یهودا بیان میکنن، خباثاتشان بیان میکنن، بعد از اون میگه فتؤمنون ببعض الکتاب و تکفرون ببعض، ایمان میارین به بعضی کتاب کافر میشین بعضش. این کلمه ایمان باز استعمال شده. ولی بعضی کتاب ایمان داشتن، حتی کتاب خودشان بعضی احکامش قبول داشت، بعضش نه، مثل که امروز همین دموکرات‌ها و سیکولارها همینطور عقیده دارن، بعضش قبول دارن بعضش نه. همین دموکرات‌هایی که خودم مسلمان میگیرن به نظرشان که ما این مسیح اسلام مدرنه، همین بعضش قبول دارن. حتی نماز، مثلا نماز میخوانن، روزه میگیرن دیگه، اما دیگهش قبول ندارن، کل اسلام قبول ندارن. افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون الى اشد العذاب وما الله بغافل عما تعملون. ما شیخ مدنی همین سوال دارم که ابن جریر طبری و دیگه مفسرین، ابن زمانین و امام بغوی و غیره مفسرین که نقل کردیم و اونا گفتن تو اینا رو تکفیر میکنی نظر به تفسیرشان یا نمیکنی؟ آیا در کفر واقع شده؟ اگر شده از سلف صالح با ما دلیل بیاره که ولی ابن جریر طبری جهمی شده نظر به اینی تفسیره که قائل است و گفتگیست، اوجا قیل نیست، او قولش است و راجی او را دانسته. چند قول که بود دیگهش ذکر نکرد، به نظرش اونمو راجع است. تکفیر میکنی؟ بیار از علما دلیل که یا گفته باشن مفسر یا محدث، علما اهل سنت و الجماعت که ابن جریر طبری در کفر واقع شده جهمی بود نظر به این گپش، یا امام بغوی یا قرطبی نظر به اینی گپش، نظر به اینی آیت تفسیر یا دیگه آیت ها کرد. یک آیت خونی چی میگی بگوی دیگه آیت ها را، این را باید واضح کنه مدنی. تمام. حاضر اکنون میبریم که این اکنون دروغش همی که در کجا امام ابن جریر طبری یک کافر مسلمان گفته خطاب کردن جایز گفتن. انا کن نگاه بکن، صبر میکنه که یک تک تا میریم. فهمیدید می؟ سبحان الله. بکن، صبر میکنه میری. انا کن این شاگردش یا که برادری که را گوش بکن، برادری ابوالغریب گوش کن چی میگه. یعنی اسلام در هر کس کار فهمیده میشه دست، هر کس مسلم گفته میشه دست، این مثلا کافر هم مسلم گفته میشه، مسلمان هم فهمیدی می؟ کافر هم مسلمان گفته میشه، مسلمان هم مسلمان گفته میشه. گفته شنیدی؟ ادامه شبان شنیدم، ولی ادامه شبان نه آخر همچنین وجود داره که کافر هم مسلمان گفته مسلمان هم. حالا شنیدم میگم که مسلمان حالا شنیدم ادامه شبان که کدام کافر میگه، کدام کافر میگه با تو ادامه شبان یگون نمیدی کافر مسلمان گفته میشه یا نه؟ ما قبلا برات گفتم یک کسی که در اصل در حقیقت کافر است اما به ظاهر شاعر است، انجام میده بر اساس عقیده خودتون، همین شخص چیست؟ مسلمان است یا کافر؟ به ظاهرش مسلمان است. خلاص دیگه. حالا شاید کافر مسلمان گفته میشه گفته است. خب حالا یک کسی که کفر به طاغوت بر ما پنهان است ولی حقیقتا کفر به طاغوت کافر است. اون مسلمان است، او کفر به طاغوتش بودنش نبودنش آیا ما وظیفه دار کرد که الله که ما قلب اون کسی که شده ببینیم. در حقیقت خود کافر است ولی میشه انسان حقیقت آخر حقیقت قلب انسان ها را کی میداند؟ عجیب است والله. تو یعنی نمیخواین که سوالی ما جواب بده که حقیقت قلب انسان ها را کی میداند؟ اگر من گفتم از حقیقت قلبی اونها سخن میگم، قلب برای شما چرا اینجا قلب پیشنهاد کرده استودید؟ در این آیت که او گفت یا ایها الذین آمنوا بالله و رسوله، آیا آنها یهود و نصارا به ظاهرشون کفر بودن یا به قلبشون؟ یهود و نصارا به ظاهر و به قلب هر دو کافر بودن. چرا اینجا قلب اینجا به در آورده استودید؟ چرا قلب با این آیت که استدلال گرفتید که کافر مسلمان گفتن جایز است، قلب چی به داخل کرده استودید؟ ما کجا گفتم برات این مورد؟ ما کجا از آیت استدلال کردم؟ کجا اینو بیان کردم؟ استاد تهمت هایی که بالا مزدیم بیان است. امام شافعی
من اسلام شاگردی از اینا نیستم، شاگردی از اینا نیستم، ها یعنی شاگردی از اینا نیستم. لطفا هر کسی که مسلمان کفر مسلمان میگه کفر هست یا نیست؟ بله هست، هر کسی کافر او مسلمان میگه کافر است. او من لم کی یکفر کفر الکافر است؟ او شک فی کفری ما صح عمدهم و هو کافر. کسی کافر یعنی تکفیر یعنی نمیکنه یعنی در کفر یعنی کافر است. این با عذری و دکتر این کافر هست یا نیست؟ ابوالغریبی که عذر دیدی کفر مسلمان گفته میشه گفت. ابوالغریب اگر مرادش همین کافرای اصلی باشه، برای ابوالغریب هم کافر است. مرادش کی نباشد هم یک کافر اصلی نو اصلیش میشه میگه. حالا من تو ابوالغریب سخن نگم، به یک صوتی میشه که من یک شخص تکفیر کردم؟ عجیب شخص در یک هستی تو. صدا دقیق گفته است که کافر رو مسلمان گفته میشد. امیال یک صوت از جناب آقای عبدالرحمن یک نفر 2 دقیقه برای ما بیان نشان بده که ابو عبدالرحمن یک نفر کافر مسلمان میدونه. میشه که ما را تکفیر کردیم، باید تحقیق بکنیم در مورد. اگر جمله پور باشد گوش کن خواهشان یک لحظه گوش کن. ما چند روز قبل در آیمو آمدیم، یا تو بودی یا به نظر شخصی به نام محمد بود، خودت بودی بلکه گفتگو کردیم در مورد عبدالعزیز طرایفی. گفتم که عبدالعزیز طرایفی یعنی شرکت در انتخابات را یا عوام رافضه را عذر میده یا این بعضی کفریات را انجام داده. گفتی که برای اساس 102 دقیقه و 3 دقیقه حکم نکو، برو تحقیق بکن، مطالعه بکن، حقیقت منهج از او را باخبر شه. امی گپ را گفتی یا نگفتی؟ نه من در این مو نبودم. چرا دروغ میگی؟ این قبل از ماه ذوالحجه، قبل از عید. بله شیخ ابو عبدالرحمن سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بله من بودم این گپ گفتگی من هستم. بعدا دیگر چیزی که گوش کن عیسی مشافعی متکبر کذاب گوش کن. سیکو باز تهمت زدی. چرا تهمت؟ حتمی کذاب این خبیث خب کن. تو روز اومدی اینجا متکبرانه و کذابی و نیرنگ صحبت، تو خطی من که صحبت کردی نمیتونی فهمیدی؟ خاموش میستیم. مسئله عبدالعزیز طرایفی را بله هم خیلی بعد من گفتم که بله تحقیق میکنیم، منهجش میفهمه، علیم است و این معروف راسخ که جو خون است آخر در پیش که کدام علم اهل سنت و جماعه خونده. یکمین مسئله. ثانیا آیا معروف راسخه مگر برادر ابو اسماء رفته ما یک بار برآمده در برش گپ زدیم؟ البته نه، رفت ولی تحقیق کرد، از خود اون پرسید. واقعا هم معلوم است شما کذابین قوم پرستو اینجا اومده. برادر ابو عبدالرحمن میگه که تو توجیکی میفهمی، گفت گرفته به ملتگرایی و به کینگ جو این اکرامکم عند الله اتقاکم. آخر شما یا اینکه واقعا میخید بی عقل هستید، عقل شما رو سرما زدگی است، یا اینکه شما میخید میفورد که اومده در اینجا آداب اخلاق نداره، این آن گفته این بازی کردن رو دوست میداره. تو اصلا خودت از این مسئله بخبر هستی و نه؟ البته از مسئله از رفتی گفت بخبر هستی، لیکن کبرت نمیموند، قوم پرستی نمیموند. تو رو که چکار کنی؟ حقیقت رو بگویی و در بالای این جهمی ها حکم جاری کنی. لیکن در مسئله اگر شیخ ابو محمد مدنی و دیگر سوئیری برادرای اهل توحیدی که در بالای ما اگر یگون گپی باشد اعلان میکنن، میبرورن در یوتیوب و در تمام جا پهن میکنن، انا این فلانی فلان جوگی و یک این کدام دولت‌های کفری رو نام میبرن. لیکن علماهایی که به نام علماهایی که شما علما میگیرید اکثریتش یک قسمش به طرف خوارجی رفته است، یک قسمش به طرف جهمی. شما اخلاقی که استادهای شما به سوی خوارجی و جهمی رفته است، شما از کجا میفهمید این مسئله ها رو؟ و همین خاطر تو کذاب ویرزم اومدی، مسئله واضح بود، مسئله در بالای همین صحبت رفته ایستاده بود. در اینجا اومده به شخصی ابو محمد مدنی نوشتی که من با تو میخواهم در این موضوع بحث بکنم. در سخن وقتی که در یک موضوع رفته ایستاده است، یک انسان میآید و میگوید که من با تو میخواهم بحث میکنم، این یعنی چی معنی دارد؟ یعنی در همین موضوعی که هست، موضوعی که یعنی شب و روز شده است در همین موضوع، آخر همین
اینها رو باور کنید استاداشون کذاب است. انا غربای گربچه خبیثچه برآمد چی گفت؟ گفت که رساله رو نوشت، فرداش برآمد چیکار کرد؟ فردا برآمد میگه نه من ننوشتم، من نگفتم این خیلی میگه. این اهل توحید این کذابا رو دیده شده اینا چقدر موضوع میکند. اینها رو اگر ما آشکار نکنیم، ما اینها رو ما مثلا میفهمیم اینا چقدر کذاب خبیث هستن. ما اینا رو اگر آشکار نکنیم این مردم بیچاره بسیار این مردم میدونید به کجا میبرند؟ راست به سوی جهنم میبرند این کذاب و خبیث برای نفس کلیدی، برای آبروی سوخته خودشان. برای خاطر این خوبسا این کذابین این متکبرین برای اینو یگان حقیقت لازم نیست. برای اینو حقیقت باید قوم اینها بگوید، یعنی حق فقط قوم اینها باید باشد. به همین خاطر من به کدام سبب میکروفون اینو زدم که من خیلی گوش کرده ایستم. همین گپ بازی میکند ساده عادی برای یک انسانی که حقجو هست، محقق هست، یک انسانی که اهل حق است. یعنی ساده عادی و مختصر کفر معروف راسخ از همه وزنی ترینش همین است که بغیر از اون کفرش معروف راسخ چیکار کرد؟ معروف راسخ یعنی سخن ابوالغریبی جهمی دیگر را و سخن کفر گفت. معروف راسخ گفت که بهترین برادر ما غربا گفت، ابوالغریب گفت، بهترین سخن گفت. یعنی سخن کفر بهترین گفته ایستاده است. یعنی این سخن من هم فکر هستم، منم هم عقیده هستم با سخن همین، یعنی طرفدار هستم. همین کفر این علم بسنده است همین کفرش خودش بغیر از اون دیگر کفرهاش. برای همون این احمقای جهمیچه‌ای که اینجا آمده است استاد شما برای تماشا کنید، برای که یک طالب علمی که سالهای سال خونده است، منهج میفهمد، منهجا بیان میکند، مسئله ها رو منهجا بیان کرده ایستاده است و عدالت بینید که در رساله این عدالت همه کنه شود و در بالای سری ما برآمده چیکارها کرده ایستان اینها و همون لهجه تاجیکی خود بیم اگر در بالای سر برآمده ریدن دیگر اینها. اعوذ بالله. آخر رساله رو با نام یگان کس ننوشتم، اینها برآمده یکی انگوره. بعد یک کذابی معروف راسخ هم با شما بدونید که یک کذابی دیگر معروف راسخ همین است که معروف راسخ در اول گفت که بله من رساله رو نظر کردم، گفت رساله رو بله ما هم گفت قبول دارم هر چیزهایی که در رساله هست. رساله یک شیخ نوشته گفت که من این رساله رو گفت قبول دارم، گفت ما سخنها را حسن صدیقخان و دیگر چیزها را گفت قولها را من خواندم، گفت اما در اینجا آمده کدام یک جهمیچه‌ای یک منافقچه‌ای که اینها از علمی جهلشون نمیدونن چیکار کنن. اینها علم جهل است. جهل اینها رو به اینجا آوردگی است. به خاطر چی؟ به خاطری که حجت ندارن، نمیدونن چیکار کنن. یک ساخته که در اونجا در رساله دو قول ضعیف است گفتگی هست و این کذابی و این کتمان کننده حق که معروف راسخ با کتمان حق هم میکند. خبیث رساله رو گفت من دیدم، گفت لیکن یک خبره که کدام منافق کدام جهمیچه دیگر با او روان کردگی است همان رو گرفته میگه که در اینجا مدنی صاحب میگه دو آیات رو ضعیف گفته. پس این چی میشه؟ میگه اعوذ بالله این کذابی این کتمان کنندگان حق شما دیده ایستاده چقدر کذاب هستن. من واقعا بعضی شاید این چیز اهمیت ندادم، لیکن من وقتی اون سخنهای پیشنش گوش کردم، در سخنهای پیشنش گوش کرد یک مورد دیگر میگد که بله میگد رساله که نوشته گفت من رساله رو نظر کردم. میگد یعنی رساله رو میدوند، رساله رو البته در این شیخ
شیخ شاید از این چیز خبردار نبودن که گفتن یک مرتبه هم رساله رو گرفته نخونده است گفتن والله اعلم. در اونجا میگه که رساله رو دیدم میگود بله ما مقصد این چیز قبول داریم گفته میگوید یک بار لیکن یک سخن یک معلوماتی که بر ضد شیخ یک منافق گفتگی هست خودش ساخته است والله اعلم چگونه کرده است رو برده به اون رسانیده است همون رو گرفته. یعنی میگه در اینجا چی میگه یعنی معنای گپ این که معنای این سخنهای من این که اینها این بغض و کینه و عداوتی که دارن این بغض و کینه و عداوت اینها از جهل اینها است برای که اینها منهج بیان کرده نمیتونن با کدام با این مردم چیزی خواهند میگویند و این مردم چیزی خواهند میگویند چیزی بخواهند میگذرانند کدام سخن خود بخواهند میگذرانند و میگویند که اگر همین را قبول نکردید با بعضی ها با تهدید ها میکنند نظر کنید بعضی ها تهدید ها میکنند اومده میگویند که سبحان الله چی میگن شما میگن معروف راسخه خیلی نگوید میگن شما معروف راسخه ابوالغریب خیلی نگوید میگن بعض جاهلای احمقی که از جهلش نمیدونه چیکار کند شما میگن وای خیلی نیستن میگن در حالی که سخنهای اونها آشکار و واضح هست ای احمقای جهلا شما اول روید فهمید که گپ درباره چی است این برای جهلا است بعضی از جهلا و بعضی برادرهای ما گفتند که این شما ای پشت اینا خیلی گپ نزنید اینا خیلی نیستن از این میبرد که اکثریت مردم انسان پرست هم هستند در اینجا شخص پرست خیش و تبار پرست در حالی که رسول الله صلی الله علیه وسلم امکش تمام گرد اطرافی که خیشش که به دین الله ضدیت کردن با اونها چی کردن براءت خود اعلام کردن جنگ کردن حتی و از صحابگان حتی با پدرهای خود اینها کی هستن دو جاهلکای احمق اومدن امروز اعوذ بالله اینجا بحث میکنیم به من اجازه بده به من اجازه نده و سوال عادی جواب دادن نمیتونم میخواهد گپ این طرف اون طرف پیچونه برای همون شیخ ابو عبدالرحمن بخشش پیش شما رو گرفتم لیکن من خیلی گوش کردم در اینجا در داخل ماشین بدم نتونستم که صحبت کنم بالاخره این عاقبتی قوم پرستی عاقبتی یعنی انمون استادای خود به خود راب گرفتن لیکن به شرمانه و به حیانه با ما اومده تهمت میزنن که شما اعوذ بالله استاد خود به خود راب گرفتن لیکن ما دیده ایستادیم که کی رو راب گرفتگی است ما حجت و دلیل قطعی فکت قطعی همه چیزها قطعی اثبات کرده است قبول نمیکنه دکتر و چیکار کنیم الله يسلمك شيخ ابو عبد الرحمن صباح سبحان الله شما ادعای اتباع و پیروی از منهج پیامبر میزنین افسوس حیف به حال شما خود را دعوتگر میگیرین الله عزوجل میگه ادعو الی سبیل من ترسالتك شدم ما بخاطر که یک بار اول که السلام علیکم و رحمت الله و برکاته برادران منم نو یعنی که داخل شدم بودم اینجا صحبت کردن نمیتونستم گپ در سری است که تو برای ما دعوت رو شکلی که خوب گفته سعی بالحکمت و الموعظه حسنه راستوم خوب ان شاء الله که میدونید اما یک سر میگن دعوت یک سر میگن بحث و مناظره یک سر میگن اهل بیت رد و کشف کردن نمی شود که شرط های دعوت رو بالای صدای من هست حکمتون ضعیف است نمی شود که شرط و شروط دعوت رو بری در بالای شرط و شروط دیگر یعنی که حکمای شرعی بزنیم برای همون این گفت تمام سوال همینجا حالتو گوش کردی همینجا که
استاد خودت میگوید که گویا با فهم احمد صدات بزن احمد. استاد خود شما میگوید که گویا که استاد شما گفته است تبری یا که دیگر علما یا که از همین دلیل گرفته باشند که کسی کفر به طاغوت ندارد مسلمان است یا که کافرها را مسلمان گفته باشند. همین را تو چی میگویید همین کذابی استاد تا؟ سبحان الله ببیتم از اول باش که از اول سخنایی که گفتی از اول برات من جواب تو را از دادم. اول میدونم. من حتی در کار باشه اونی که مکتوبی تو با ابو محمد شیخ ابو محمد روی کردگی هستی اونم میخونم. من از اول بودم که تو گفتی که جناب آقای مدنی آماده مناظره هستی، مناظره کنیم. خب در ما گفتم همین در همین مورد مناظره میکنیم. بله گوش گفتم کن. خب آمدی همه شما یک کارت میدونم برای گفتم در همون مورد یک آماده معروفی سر راسخ مناظره نکنم. میکنیم. سوال به همین سوال به تو در لعنت الله بر کجا کذاب که ما گفته باشم در همین مورد مناظره میکنیم. الله دروغ را لعنت کنه. در کدام در موضوع همین موردی که شما دروغ شده بالای ما تهمت میزنین و ما منافق جهمی خوارج میگین، الله متعال لعنت بکنه دروغگو را که ما از شما در همین مورد مطالبه مناظره کردم. جزی که ما یک سوال از شما در ابتدای کلام کردم هنوز موضوع مناظره بر شما مطرح نکردم که آقای باز محمد اگر من مدنی مرا تهمت کرد که خوارج شد. همین خودت بخوان خودت منش اگر تو خوانده من قبول نداری بخوان. من در کامنت برای شما پرستم بخوان چی خواندگی هستی. چی گفته که جنابی آقای مدنی آماده مناظره هستی. بخوان خودت بخوان. من یک بله چیز زیاد باش خوندم باش اونجا. میخوام. من ببین من نوشتم که بخوان جناب بخوان آقای بخوان مدنی بعد آماده بخوان مناظره بعد میمونم هستی. دیگه بزنی. نه خب خوانده یعقوب روان است. بخوان. خب خوانده روان است اجازه بده. نوشتم که جناب آقای مدنی آماده مناظره هستی مناظره کنیم. در همین رابطه جواب بگو. بعد از او باز علامه سوالیه پرسیدم. بعضی از شیخ متوکل سخن گفتم که از شیخ متوکل گپ نزن. نه تمام من میگم بس در چی موضوع ما صحبت داشتیم. موضوع رو بگو. در موضوعی چی که موضوع؟ صحبت داشتیم. بله چی هر بود؟ موضوعی که صحبت داشتین موضوع دفاع موضوع دفاع از انا معروف دیدی راسخ تو نبود. انا تو میگویی که تو لعنت موضوع کرده لعنت خودت نمیدونی. صبح ما خب موضوع راسخیت خاموش شود. درست خاموش شود موضوع من راسخ گردن بود. موضوع ما ما آمدم اجازه موضوع بده راسخ بود. الله المستعان. تو هم خیلی بی‌ادب داری که صدات میزنن. من برای تو میگویم که وقتی که من خواندم خودت قبول نکردی گفتی که لعنت الله که من گفته باشم. زمانی که خودت خواندی گوش کن. موضوعی که ما در اینجا بحث و مناظره داشتیم بالای راسخ بود و عبدالغریب بود. بعد این بالای خوارجا بحث رفت. تو آمدی گفتی که همین رو نویستی و که حالا من پرستم همین رو هم وقتی که تو نویستی در حال شش پرت در گروه ها. این رو من حاضر گفتم برای که دروغگویی تو را اثبات کنم که تو میگی من نگفتم که مناظره میکنم یا اینکه در همین موضوع ما موضوع راسخ بود دیگر موضوع دیگر نبود. گفتی بفرما گپی زیاد نزد دیگر. ای جناب قسم به الله شما چرا گپ انسان را قبول نمیکنین؟ ما گفته روان هستم که ما طلب مناظره از ابو محمد مدنی کردیم اما نه به خاطر دفاع از راسخ ابوالغریب اینها. ما گفته روان هستم که بعد از اینکه ما یک سوال از ابو محمد مدنی در ابتدا کردم در حالی که مراد ما سوال بود که میخواستم هدف اینها را بفهمم. نه اما ابو سوال محمد نبود. چی دروغ المدنی میگی؟ ما صحبت داشتیم. ما خودمون درباره راسخ صحبت داشتیم. تو آمدی داخل شدی از تو سوال کردن چی میگوی تو موضوع ایواز کردی. بعد این در خصوصی نویسی. سوال ما همین آیا درباره راسخ و درباره عبدالغریب یا که غربا چی میگویید بعد یک کفر شد؟ چرا از چی؟ موضوع بیرون میبرید؟ چرا بعد یک کفر و شرک و بعد یک قدر بهتان به سلف بستن و به مفسرین بستن چی میگویید همین انسان رو؟ ما گفته دامو وقت می از الله بترسین چرا یک گپ انسان. ما دامو شبم با ابو محمد مدنی گفتم صوت ابوالغریب بر امامون گفت کافر صراحتا مسلمان میگه. گفتم اگر ابوالغریب کافر صراحتا مسلمان گفته اگر ابوالغریب چی کافر است. چرا با عین تکلیف نمیگی تو مگر؟ چرا دوست ما قبلا مسئله عبدالعزیز طرایفی را پیشکش کردم مرا اجازه نداد که بالعین تکفیرش بکنم گفت که برو مثلا تحقیق بکن. طرایفی برای که پورا نیست ضبط او پورا نیست ضبط او از نو موبایل بریده پورخ است. عموما در دیگه مسئله است. او خوارجی رنگ خود کمفهمای جهمیه و خوارجی گرفته پانش کرده گسن جهمیه خب برای این شما گرفتن که انا گوش کن من تو او به طرایفی یک بگویم
برای چی الطريفي یا که طريفي شیخ عبدالعزیز اون انسان به خاطر انمین معن کردن حکم غیر معنزلا که نکنن، به خاطر انمین طاغوتا را گپ زدن، به خاطر دین شیشته برای همین از روی همین شیشته چندها کتاب دارد و کتاب داشت هزارها مقاله داشت، حتی مقاله دعوت به طرف فلان و فلان در اون جای مسئله را همش گپ زدگی است، حتی چی تهمت کردگی، چی زبطاش بریده و چی کردگی همش گپ زدگی. تو که نمیخونی کمبودی در تو است. بالای همین اگر یک عالم را خاموش شد، ما همین خیلی که تو را برادر گفته باشد، اگر برادر محمد شیخ ابو حلیم حفظه الله گفته باشد که رو تحقیق کو بعد بیا، یا اینکه بعد عقیدهش 100% بفهم، بعد درست گفته است. ما راسخ را که یک بار تکفیر نکردیم، ما راسخ را گفتیم که در قول مجمل او نگفتیم که این راسخ چی است یک بار، بلکه گفتیم که منظور حتی هزارها عذر هزارها نیت خیر داشتیم که او انسان گپش دیگر مسئله است، اما راسخ گرفت و اما گرد وقت پرتو. اگر راسخ مثل الطريفي میگرفت گپ را رد میکرد، اگر راسخ مثل الطريفي میگفت که این چیزها کفر هستند شرک هستند و کتاب مینویس در حق غیر منزله و در مثلا که مثل این ردیه میکرد کسایی که انتخاب میکنند برای خودشو این الههای زمان را، اگر راسخ همین خیلی میگفت میگفت که بله من واقعا به این آیت های گفتگیم خطا کردم، این آیت های من گفتگیم کافر و مسلمان گفتن جایز نیست، همین را کسی نگفته است، ما راسخ را تکفیر نمیکردیم برای که میگفتیم قولش مجمل بود. اما راسخ گرفت برعکس رو گرفت و با عبدالغریب گرفت ایرا چیکار کرد، یک عقیده نو جدید ساخت که میشود یک کس مسلمان بگوی با کافرش بگوی. راسخ ایرا گرفت تصدیق کرد. میدونی برای چی ما راسخ را درست درست اجازه بده خیلی. خب تو میگی که ما راسخ در قول مجملش که یعنی با مجردی که ما شنیدیم تکفیری نکردیم، رفتیم البته تماس هم گرفتین، امرایش از خانانتون فهمیدم میشه، گفتگو کردین، امرایش مسیج کردین یا هر کاری کردین طلب کردین ازش تا که فهمیده شود شما کردین. ما از این چیزها با او من خبر دارم، گفتم که عمو شبم با ابو محمد مدنی گفتم که ما کم خبر دارم، بعد از اینکه صوت ابوالغریب را ابو محمد مدنی مون چرا عدالت را مراد نمیکنیم، ما برش و صراحتا بیان کردم که قول گفتن کافر مسلمان گفتن کفر هست، ولی حالا تو مرا میگی که در یعنی در سخن مجهولی عبدالعزیز طرفی حکم صادر میکنی. خب حکم صادر نکردم، اما وقتا ما حکم صادر کردم یا نکردم، خب مرا اجازه ندادید که حکم صادر بکنم، وقتی که برای از او اجازه ندادید چرا به حکم صادر کردن به معروف رسول خاله مرا مجبور میکنید نمیمونه؟ آخه نگاه کن فرق همین اینجا چی است، فرق در چی است، فرق هر دقیقه شیخ الله سبحانه فرق در این است که ما نگفتیم که باید هر یک انسان برای تحقیق کند یک کفری که اوج آشکار است. این تحقیقی که برادر کرده است، ضبط کرده است، همه شنیدنش، تو هم شنیدیش، دیگرها شنیدن. اگر الطريفي را همین خیلی قولی که بیاری که کسی سوالش داشت، یک انسان سوالش داشت باشه که انا میگه پیش شما کفر است، شما از همین توبه میکنید یا که شما میره واقعا اجازه داده گفت که تهمت است یا که گفته است چی است، اگر مثل همینی که راسخ کردن، اگر الطريفي میگفت بله همین گپی من درست است بچه الطريفي باید تکفیر میکرد، تمام امت تکفیرش میکرد، باید هر کسی میشنوید. اما این خیلی نیست، الطريفي برعکس را انکار کرده است. فرق مابین الطريفي و الراسخ این است که طريفي همون گپی که انکار میکند، کسایی که میدونن میفهمن رفته خوندگی، اگر یک کس رفت از روی همین هم تکفیرش کرد ما خوارجش میگیم چرا وای دید منو چه، بله. اما ما دیدیم که وای عقیدهش دیگر است، کلی اقوالش جمع کردیم، کتاباش فهمیدیم که واقعا دیگه در نسبت او این تهمت بهتان میشود، لیکن از سخن همون یک از دید تکفیرش کرد ما خوارج نمیگیم. راسخ رو کفر رو شرک شد تصدیق کرد، یعنی با آیاتی که یا ایها الذین آمنوا آمنوا بالله و رسول چی گفت، پس این اصطلاح هست، یعنی اصطلاح چی است، به الله بهتان بسیج است، گویا که الله کافران ندا به مسلمانی زد، دیگه میشود که او کافر مسلمان بگویی. بعدی که فهم خود به خود اوجای کرد این مسئله لغوی فلان گفت، عبدالغریب گرفت همون را چی گفت، یک مسلمان ظاهرش مسلمان دیدی، اگر کفر شکم داشته باشد کفر توان داشته باشد باید ما میگیم مسلمان کافر. طرف اشعری ها رفتن، طرف حوایجی رفتن، طرف جهمی ها رفتن، همه را راسخ گرفته تصدیق کرد. چیکارش کنیم دیگه، چی تحقیقش کنیم؟ بابا بریم در خونه شم مایگاه است، کار کنیم یگان چه آب بسیم، بعد
برای شما تحقیق میشه. من نفهمیدم چیکارش کنیم دیگر. دلیلا را حذف کنیمش، همه چیز گفتیمش، حتی با آداب و با اخلاق ردیش به علمان زدن. بعدی برادرها با کتابش نیستن شیخ خیلی بار بگی بخون چرا دروغ و کذابی میکنید؟ من نمیفهمم. شما هم شاگرده راستی همه خیلی دروغ هستید. خیلی والله شما تهمت میزنید شما صفت یهود برای خود چی تهمت بگو. یک تهمت بگو. سبحان الله. یک تهمت بگو که چی تهمت صوت زدین؟ ما باز کن. صوت قید نکن. این اصلا من مقدم بی‌ادبی هست. ای الله المستعان. نزن شما صحبت نه. سبحان الله کمون ما میرا یک به هدف برسیم که همین انسان واقعا صادق است که تا کذاب است. این آقامت گفتی رنگ یهود گفت از این عبارت که نگاه کنید برادرایی که در اینجا شما گوش میکنید، برادرایی البته که موحدین، من برای این کذاب خبیث و من دیگه گپی ندارم، حاضر از این دیده میشد که خبیث، این مدلس منافق قوم پرست نمیخواهد که موضوع رو روشن شود در بین مردم از افغانستان و تاجیکستان به سعودی کرده شده است و جهالت این در باره شیخ عبدالعزیز الطریفی چی است؟ سخن این در باره جهل این در باره عبدالعزیز الطریفی همین خیر است که عبدالعزیز الطریفی تقریبا یک 9 سال پیش اگر خطا نکنم یا اینکه بعضی وقتی 13 سال پیش گفتگی است همین سخنش رو و عبدالعزیز الطریفی نواقص دارد درباره حکم، درباره تشریع اشکار و واضح بیان کرده است، نواقص شرح داده است و مثل این استادای جهمی تو برای نفس خود اصلاح کردن گفتگو کرده گشتگی نیست. نگاه کنید برای چی اینها با چی میروند؟ روز که ابن عثیمین چی میگوید؟ میگه بله ابن عثیمین چی میگوید؟ میگه ابن عثیمین رحمه الله میگه، ابن باز رحمه الله میگه. اکنون وقتی که سوالش کردم که احمد ظاهر اسلمیور رحمه الله رحمتش کند، همین کس ابن باز رحمه الله گفتگی است، همین علما را رحمه الله گفتگی است. درساش اگر اینو شاید درسای رو هم گوش کردگی نیستن. وای کذاب اومد همین بود یا دیگرش بود گفت نه گفت من نمیشناسم، گفت معروف راسخ هم نمیشناسم. بعد از یک کم گفت نه من میشناسم لیکن گفت یک نوع توب میتیم به مثل یهود توب میتیم گفت سخن رو همین قدر میپیچونن به مثل یهود. لیکن اینجا اومد این کفید عصام شافعی تو در خصوصی بعضی از برادرهای طالب علم صحبت کردگی تا ما دیدیم. باور کن در مسئله حکم ما کلمه باز نیستیم به مثل شما. یک سخنهای گفتگی است که این خیلی این خبوستش زیاد است، خبوست این خیلی هم زیاد است و این خاطر من تو برای انسان ها تو میتونی اویستک با اختیار خود از اینجا برای که تو حق خواه نیستی، تو بغض و کینه و عداوتی که در دل داری تو فقط همین رو آشکار کردی. تو با ما چیزی که موضوع امروز است، آیا در مسئله که وقتی مردم در باره زکات، کسانی که زکات ندادن، آیا یگان صحابه اومد در یگان موضوع دیگر بحث کرد، در یگان موضوع دیگر صحبت کرد؟ موضوع دوغی همون شب و روز بود. آیا مردم آمدن در باره یگان موضوع دیگر صحبت کردن در همون شب و روز؟ همیش تو یک مسئله
حل نمیشد به دیگر مسئله نمیگذاشتن دکتر. و چون شما قدر این طرف و اون طرف توب میخورید، همین میکروفونش رو باز میکنی، رود میگه در درونش هم خیلی علو برین نفرت کینه بغض عداوت. خیلی بغض و کینه و عداوت دوری رو گم شو، دفع شو از اینجا. چیکار میکنی اینجا اومده؟ وزیر اگر تو درباره همین حکم بغیر ما انزل الله آیا همون یگان کتاب طرایفی را خونده یا نه؟ سوال بر تو انا خونده یا نه؟ عبدالعزیز طرایفی را فک الله اسر الله آزادش کند از اسارت، آیا خونده هستی یا نه؟ درباره حکم بغیر ما انزل الله یگان کتابش را خونده هستی یا نه؟ مسئله عبدالعزیز طرایفی را بان حرام بر اساس حکم بغیر ما انزل الله عبدالعزیز طرایفی. انا مسئله عبدالعزیز برای که تو در قفقا غلطیدی. وقتی که به تو میگوین تو خوندی نه وای مسئله را مون میگوین. حاضر وقتی که در تنگی غلطیدی این دیده استوده مردم اهل توحید اینها را دیده استوده، هر یک چیزی که بر منفعت اینها است به سوی همون چیز میروند. دیدن که این نشد از این حاضر دید که الکی در مسئله عبدالعزیز طرایفی مایده شد برآورده. این دید که گفت که ایستو که اینها قطعی گفت این مسئله قطعی اینها را شرمنده کده نتوانستم. اینها را من عبدالعزیز طرایفی قطعی شرمنده کده نتوانستم. حاضر من خودم شرمندم برآمد در اینجا. بیا ما دیگر موضوع میریم میگد. خیلی کنی بیا دیگر موضوع به کجا میرفته باشد. بو میبینیم با شرمندگی اینها را. بیا بفرما. بفرما. دیگر نفاقات هم آشکار کن. در گفتگو یک دقیقه باش گپ مرا گوش کو، گپای مرا بشنو، بعد از او انتقاد بکن. خودش میگن عدالت را در گفتگو مراعات بکن. بعضی بحث گفتگوی ما در یک دقیقه صبر کن. نه یک دقیقه صبر کن که من همون گوشکای خود از تلفن یعنی گویم که قطع کردم، صدا خیلی پس است، من یک خارج میشم داخل میشم بعد صحبت کنم. یک دقیقه باش بفرمایید. بله بفرمایید. حالا باش گوش کن، خواهش میکنم داخل سخنان ما داخل نشو. یک دفعه سخنان مرا بشنو. چی میشه که به دقیقه صحبت بکنیم؟ 2 دقیقه تو صحبت بکنی یا 1 دقیقه تو صحبت بکنی، 1 دقیقه ما صحبت بکنم تا اینکه خب بله گوش کن. 1 دقیقه 2 دقیقه همین تو از اول می اومدی میگفتی که 1 دقیقه 2 دقیقه، بعد موضوع را انتخاب میکردی که میگفتی که در فلان موضوع او اگر تو آداب بحث رو تو اگر یگان کتاب‌هایی که بحثایی که علما کردگی هستن خوانده باشی، علما پیشنهاد میکردند با هم دیگر که من با تو در فلان موضوع میخواهم بحث بکنم، آیا تو وقت داری یا نه؟ وقت داشته باشی بیا، یعنی چی کن، وقت انتخاب کن کدام روز کدام وقت ما موضوع به صحبت کنیم. آداب علما همین گونه بودن. خب درست. خب همیرا خب ما که آمدم در لایف آغاز شد، آقا تو همیرا پیشنهاد میکنی برای ما همی اینمیالی لایف آغاز شد. خب ما وقتی که داخل شدم ما به عنوان شنونده داخل شده بودم، ولی امی که به مجردی داخل شدم آقا عبدالرحمن این کسایی که شاهد بودن شاهد هستن، بار مکرر از ما تقاضا کرد که عصام شافعی صوت تباز بکن. من صوت من باز کردم چی میخوای از من؟ گفت که آیا معروف راسخ کافر است یا نه؟ همین مسئله رو پیشکش کرد برای ما. خب از این مسئله تیر میشیم. حالا میریم از سری موضوع از که در موضوع عبدالعزیز طرایفی و در موضوع استاد احمد ظاهری السمیان رحمه الله. اولی که عبدالعزیز طرایفی را ما بر اساس حکم بغیر ما انزل الله را ترک کردن یا مسلمان دانستنش از این مورد کلیپش را نشنیدیم، بلکه در مورد جواز عوام انسان‌های عوام در شرکت، یعنی جواز دادن مردم عام تکرار نکن، همین چیز تکرار نکن. تو آیا سوالی من بیاد انا کن تو با بحث داخل شدی، بیا من میگم که آیا تو بعد از امون را شنیدن تو رفتی آیا تحقیق کردی که آیا همین انسان درباره همین حکم بغیر ما انزل الله یگان کتابی دارد؟ خب تحقیق نکردم، اما سراغ هم ندارم. از چند تحقیق نکرده باشی تو در این مسئله تو جاهل هستی، تو باید خاموش استی تا زمانی که پره نکنی همین مسئله رو. آیا ما امروز
همون سخنی که مثلا چگونه که معروف راسخ گفتگی هست، همین سخن جهمیگی و عقیده جهمیگی رو پهن کرد، نمی باید که بگوید که ای مردم، بله من گفتم که اکثر مسلمان هایی که کفر به طاغوت ندارند، همین سخن من غلط بود. همین سخنش می گفت، به این سخنش یگان دلیل نمی آورد، خودش سفید نمی کرد. لیکن این اومد یک آیتی که در اونجا یگان مفسرین نگفت است که به همین آیت گرفته یک طاغوت پرست رو مسلمان گفته می شود. گفته یگان مفسرین از این آیت استدلال نگرفته است، اما اینجا آقای معروف راسخ اومد به همون سخن باطل خود دلیل کفت، دلیل جور کرد. در همین جا به طرف جهمیگی رفت. وقتی که رد شد، به طریق منهج، به طریق آداب، به تمام آداب رساله بدون نام معروف راسخ و بدون اون ابوالغریب است، رساله نوشته شد. رساله رو گپ زد معروف راسخ با یک کذابی متهمی همین که رساله رو خواندم گفت و کتمان حقش که کدام با او چیزی رو جور کرده است، روان کرده است، میگوید که ابو محمد مدنی اعوذ بالله دو آیت رو ضعیف گفت. الله المستعان. در حالی که خب رساله خودش دید است. خب درست. حالا با اون بس معروف راسخ زیاد دمی یک کوشش بکنین که در گفتگو اندک عدالت را مراعات بکنین، دمی سخنات کوتاه مختصر بگین، ان شاء الله ما عاقل هستیم، میدونیم مفهوم شما را میفهمیم. اصلا بحث موضوع را فراموش نکنیم. سری عبدالعزیز طایفی بود. اعوذ بالله نگاه کن، یک متکبرانه گپ نزن در اینجا. آخر عاقل، اگر تو عاقل میبودی همینجا ابو عبدالرحمن، شیخ ابو عبدالرحمن قطعی سخن با آخر میرسید. شیخ ابو عبدالرحمن یعنی که ساده عادی به تو سوال میتین، تو میگوی که مرا باور کنید اینا کنم خیلی سخن بازی کلمه بازی قطعی کو سر آدم دیوانه میکنن. شیخ حنیف قطعی همین دیوانه قطعی صحبت میکنید شما. شیخ حنیف هم یاسه صدای من هست؟ سلام علیکم و برکاته برادر. علیکم السلام و رحمت الله وبرکاته. این کذاب متهم متکبر قطعی صحبت کنید. الحی خراسانی نیست که چی بود بجوشید اون من هر چی نوشته از درسی کی است، اما ابو محمد سعید افغانی، اینا جاهلکا جرأتی صحبت کردن ندارند. این موضوع با موضوع گرفته. موضوع ما مسئله راسخ بود، عبدالغریب بود و غوربچه‌ای که تو جچه یک جاهل بردن استادش کردن ابو ابراهیم. انا اون انسان ها در این موضوع صحبت میکردیم، بردنش به اتفرایفی یا یک طریقی، یا اینکه بردنش به دیگه و دیگه. همین من نمیفهمم، یا میخوان که از موضوع به موضوع مثل همون شیعه پرند، در آخر چیکار کنند؟ استاد شو در ته بماند. یعنی استاد راسخ شو چی شود؟ انمی را راسخ توبه میکند نمیکند، میگردد نمیگردد، اینی که شما از اوی که دفاع میکنه، اگر ما یک خطا کنیم هم نپدر میکنه. حتی برادر ابو عبدالرحمن در مسئله بین شما حتی اگر جاهل هستی که ناموس فکر میکنه فقط در مسئله که زن و دیگر میشود، شما قدر دستواده که نبر نمیخواد که عالما چی میگن، ناموس در دین، ناموس در عائله اهل بیت، ناموس در حتی دعیوس در دین میگن. دعیوس یک انسانی که در گناه، که دعیوسی که در مسئله حیا است، مثلا زن و دختر و دیگر از زنها باشد به حیا، یعنی که میبیند به حیاگی اونها رو خاموش بشد، این دعیو میگن. دعیوس در دین میگن میبیند که یک کس از نزدیکانش گناه میکند، یک گناه معصیت غیر دیگر، این فحش فاحشی، خاموش میشن میگن این چی است؟ در چی که است؟ میگن این دعیوس است در دین میگن. برای بخونی اقوال علما رو چی میگن. او به ناموس کو به چی خاطر؟ به خاطری که گفت طالبان شما رو سودا کردن به امریکا، باید برآمد میگه انا تو ما را به زنا تهمت کردی. گفته قدر جاهل. بله. صدات نیست شیخ حنیف، صدات نیست.
صدای من هست؟ نه پیدا شد. صدای من نه وقت صدا الان پیدا خب شد. آمدی کو بیا یک همینجا هستی. الله اسم بارک الله فیکم برادر. چی میگویی نسبت همین آیا یگان از مفسرین در مسئله کسی کفر به طاغوت ندارد همین آیت سوره نساء یا اینکه 136 یا ایها الذین آمنوا آمنوا بالله و رسوله که آیت سوره بقره بوده 208 والله علم آورده بود. راسخ آیا یگان از علمای سلف یا اینکه از خلف در مسئله کسی که کفر به طاغوت نداشت یکی مفسرین همین آیت آوردن؟ کجا شده هستی اینجا؟ چرا گفتی؟ یگان از علمای اهل سنت یگان علما هست که کسی کفر به طاغوت نداشته باشد یا اینکه با کافرها همین دلیل آورده باشد که انا اونها رو مسلمان گفته می شود. همین خیلی یگان از مفسرین آوردگی هستند. نه من ندیدم. بعد راسخ آورده است چیکار کنیم میره؟ آیا من راسخ نمیگم که هست یا نیست. اگر معروف راسخ آورده من میبینم ادله از او را که آیا ادلهش قابل استدلال هست یا نیست. این ده حتی نگاه که شما قدر آدمای عجیب است که عقیده چی رو میگویند؟ عقیده داره شما یگان من نمیفهمم عقیده شما به چی بسته است. وقتی نگاه که یک چیزی که در عقیده مخالف است یک آدم موحد عادی میفهمد امر رو. باز یک کس بیاد بگوید که الله به خودش جانشین دارد، هر یک موحد یا این کار میکند یک باره. چرا؟ هر مسئله ای است این مسئله چی است؟ معلوم است که الله سبحانه و تعالی الله صمد از چی بنیاز است. یک مسئله کفر است، مسئله شرک است، مسئله است که عقیده ای را اتوماتیک انکار میکند. اصل دینی تو داشته باشی اتوماتیک ای را به همان مثلا که فطرتی که الله به تو داده است اگر جزیرش نکرده باشی جهمی خوارجش نکرده باشی که به همون عقل سالمت یک باره البته میفهمی که همین مخالف عقیده و اصل دین است. چه تو این قدر بحث و مناظره میکنی بعدی قواعد دیشب بسوخش میکنی دیشب سخن ندیده. دیشب دیشب خب میگفتین که جهمی و خوارج چی باز حالی نفی میکنیم به که جهمی و خوارج نکده باشی. عجیب ناقص گم میزنی والله. خود را تکذیب نفهمیدم میکنی. چی یک بار سر بگو چی. گفتم دیشب شیختان اتهام میکرد که جهمی شدی خوارج شدی باز حال خودت باز نفی میگیری که بله جهمی خوارج. در همون صحبت کردگی صحبت سه چهار کسی کرده بعضی جهمی بوده بعضی خوارج بوده بعضی گفته که انامین حکمی که انامین کسایی که در دار کفر هستن انامین ها کافر هستن همون لزومی گپ شو همون بود آخری گپ شو همون بود. بعضی ها تو گفته که کافر چلی که راستی دلیل آورده است دلیلش صحیح است یعنی دلیل آورده است گفته بعضی جهمی بعض خوارج چی تو بگیم انامین چیزی که با هم من دیگر کجا یک لحظه هم جهمی شم هم خوارج میتونی ثابت بکنی؟ خب مایلش همین بیار همین صوتی که منو بیار. تمام بیا همون یک صوتی را بیار که دقیقه ببینیم کلی که ببینم. یک دقیقه ولو چی که فرض گفتم نوشته جاتا دیدی که احمد لب دست خواندی که من گفتم همون بود قائل شدی. موضوع بحث گوش کن. موضوع بحثی من گفتم بارها اقرار کرده روان هستم که دفاع از راسخ نبود. چرا حاشیه دفاع از روی راسخ میکنی؟ نبود. یک کاری کنیم که برای نگاه وقتی که تو عدل میگویی من میخوام که با عدل و با انصاف و با یعنی که حکمت با تو صحبت کنم چه که خودت طلب میکنی. خب اگر چی طلباتی تو بر عمل خودت موافق نیست لیکن حالا این کی بود یا الله نبود من بعد از اینکه ابو محمد مدنی برای ما بیان کرد من که قبول کردم گپاش. خب مؤدبانه هم روش حرف زدم خودم به ادبی هم نکردم در مقابلش ولی بار مکررن یعنی اصرار میکرد. حتی بعد 5 ساعت ما آمدم دوباره در لایف داخلشم در میواری صحبت میکرد. باز گفت که عصام شافعی دوباره آمد یعنی باز دوباره گفت که همین آدم جهمی شد هم به منهج جهمیه رو اول هم به منهج خوارج. باز در شخصی مسیج کردم در شخصی هم جواب نداد. حالا تو بیا از همین سخن ابو محمد مدنی دفاع بکن و ثابت اثبات بکن. میشود. حالا همون ضبط باشد که پاکان چی گپا گفتی تو ما در اونجا نه فقط تو میشی تو 4 کسی دیگه خوارجش اثبات کردیم چند کسی دیگه جهنگی اونجا شما هم تا فرقو یک دینیو پیدا شده بده امروز گرد و برو وادیم الحمدلله باذن الله. گوش کو سوال با تو ما حاشیه روی نکنیم اگر هم ویدیو باشد پاکان ما رو بمونم کم بوده آیا همین سخنی که راسخ تصدیقش دارد شیخ حنیف
شیخ شریف لیکتون را پرتوف کن. ببینید همونجا دفاع میکند، همونجا راسخ گفتن نامش میگیره دفاع میکنه. لیکتون را پرتوف کن زبسته. اما اولی زبسته هست. کذاب یا عادتشون همی مردم نیستن. سبحان الله. او یکی گپ بزنیم برو تو خاموش باش یکی گپ بزن. یگان کسی که امیر مونده میتونه بمونه. من کمتر بند میشم. من خواستم باید کنم کمتر 5 منوت بند میشم. بمونه تماشا کنید بعد انشالله صحبت میکنیم. اصلا انسان میتونه شیخ ابو حلیمه دیگر شیخ ها برادرها باشید مونید گوش بکنید. شیخ حنیف همین نتیجه سخن همین راسخ ابوالغریب همین دفاع کرده همیو نتیجه سخنش چیه؟ یک کس میگه ما میدونیم که کافره مسلمانش میگیم سرش کلا میگذاریم یعنی فندش میکنیم. همین خیست دفاع کرد با عید جهمی زیاد میشوه. آخه میگه نکردم این یک کسی است که بخلا نمیگیرد گپی خچه. وقتی که من راسخ فکر میکنم که واقعا اگر چی گپای ناجاب گفته است کفر گفته است یکی فکر میکنم که صادق است بعد فهمیدنش میگردد. حتی یکی از بوده خودش داشته است یکی از برادرها الله شکرت سوالش کرده کس با مزش نیست های دیگه جمعه اینجا جایی چون نیست جندوش قفیده است سبحان الله. شاید اگه بیمور بود الله المستعان سختی برش نگیریم. شاید اگه بیمور بود یگان صوفی جهری که باشد هم صوفی جهری هم خیلن هم یکی میکنن کو یگان صوفی به گپ یورا فهمید الان چیش کرد سختی باز روز دوستی و ایمو بطر هستن و دودر خواهد ای دسته یورا شیخ الله حفظتون کنه. ای دسته یورا او صوفی یورا جینج قیده الله المستعان. خیلی گمان خیلی که شاید یگان شوخی داشتم یگان چی بدن بالاخره لیکن اگر امیس نمی باشد آخی داد بزند چه بخرد نخرد فکر میشه کس هم جهمیت هم خوارج است. خب سوال همین است. من کمتر بند میشم برادر صحبت خطیش برادر امیر دیگه یک کمی صدایت کسی صدایت یک کمی جور که خواهش میکنم نگی که بیادبی کرد صدای درست فهمیده نمیشه. تمام من حاضر کمتر بند میشم برای که وقتی مثلا دیگر عبادت ها است یک چند دقیقه ان شاء الله برادرای باشن صحبت کنن. من همین سوال من همین است برادر در همین سوال کوچی جواب میده بعدا سوال همین است حرام زنک مجازای حرام گم شوین برادر اهل اسلام برادرای اهل توحید همین های ادلیت کنتون برای چیزه همین ها وقتتون رو واپس میگذارن تا همین حرام لعنت شدگی الله زدگی عموما راه راست به دیگه نمیدارم دیگه حرام زنک مجازای یک اقوام سگای همین جهنمه برای زمین نصرانیاتون رو ویران کده همین وقتی وقتتون رو گذرونده میشین تا من هیچ نمیفهمم. همین هر روز گوش میکنم همین شوهایه برادرها خفه نشوین. التماس وقتی قیمتتون برای این سگای لعین آواره نکنتون اینها را میشنه نیرو برآمده میشه اینها کش نکنتون عموما ادلیت کنتون دیدید مثال یک بار دعوت کردیتون نشد 2 بار دعوت کردیتون نشد 10 بار دعوت کردیتون نشد اینها همین حق نمیخوان و اینها فقط همین پروتیف الله میزنن اینها مرادتون کی حرام زنکی مجاز حرام من تو همین اگر یگانجا میقپم که همین تو زنک مجاز نیم چله مرده که من توی قپم باور کن تو خیلی ابو اسما الله حفظتون کنه همین زب سمین ابونی نبود دیگه ان شاء الله اثبات شوه همین کذابی شک خیلی ابو این مسئله را ببینید کدام این تلفن داره نمیره اثبات کنین بمونین شب دیگه همینجا کذابی شه اثبات کنین. خب کسی نیست که گفتگو کنم دیگه وقتی ما تمام میشه میریم دیگه. اسلام شافعی یعنی همین کلاهگذاری نیست بر سر مردم که
یک کس بگوی ما میدونیم کافره، اینه که مسلمان خطابش میکنیم. آخه ما کتی کدام شما به حرفم یک نفر نمیگه که کتی من تا آخری سال شما امروز گفتگو بکنیم، یک پرسون میکنین میرین دیگه مثلا پیش که یکش میاد عبدالعزیز طرایفی میگه یکش میاد احمد ظاهری هستم، میارم میگه در حالی که منهج احمد ظاهری هستم، میارم منهج آدم کشی و منهجی نمیدونم چی و خوارجی میدونی شما. این مردم هستیم به خدا شما. نمیدونم ما کتی کی گفتگو بکنم. حالا من پرسان کردم از همین جناب آقای نمیدونم حنیف بود چی بود، پرسان کردم که استادتون ابو محمد مدنی مرا هم خوارج گفت هم جهمی گفت، بیا ثابت بکن. اگر مرد هستین راست میگه، ادعاش صادق هست کاذب نیست، بیا ثابت بکنه که من خوارج هستم. اصول خوارج چی است؟ اصول خلاصا من جهمی شدم به چی دلیل من جهمی شدم؟ بیا ثابت بکن. از جهمی دفاع کردی بعد چی میشه؟ از کجام جهمی دفاع کردم؟ لعنت الله بر کذاب، از کجام جهمی دفاع کردم؟ راسخ ابوالغریب. از راسخ دفاع نکردم. در ابتدا آمدم یک سوال کردم، من فهم خود را در مورد سخنان از اونها بیان کردم. بعد از اینکه آقای ابو محمد مدنی برای من تشریح داد گفتم که درست گپی تو صحیح است، گپی ابو محمد مدنی را تایید کردم. حالا هم گفتم اون است که من از راسخ دفاع نمیکنم، از ابوالغریب دفاع نمیکنم. کجا چرا نمیخواین که بپذیرین که سخن ما را؟ یعنی که خطا کردن نه؟ بله خطا کردن. سخنشون اگر کفر است کفر است، ما برای ما فرق نمیکنه. و باز بار اصرار میکنید که شما اگر یعنی چی؟ اگر شما راسخ استاد من نیست. اگر یعنی چی؟ اگر کفر است. ما براتون گفته روان هستم. سخنان ابوالغریب شنیدم. خب میگه با صراحتا میگه که کسی که کافر را هم میشه مسلمان گفت. درست گوش کن سخنان ما، گوش کن. کافر را هم میگه میشه مسلمان گفت. ما گفتم که اینمی سخن کفر است. هر کس تنها ابوالغریب نه، هر کس باشه بالاتر از ابوالغریب هر کی باشه کافر را که مسلمان گفت کافر میشه. این قاعده است. یک لحظه من اومدم. بسم الله والحمد لله والصلاه والسلام علی رسول الله. صدات نیست. پس تو چی دعوا داری خطیمو؟ چی مشکلی داری؟ این دعوا که است اخی که چی به شیخ ابو محمد مدنی حفظه الله مرا جهمی گفته خوارج گفت. بله این شیخ بله این سخن ابو باید ثابت بکنن. تهمت کبیر شای این سخنت خطرناک بود. امو سخنی که زدی امو خطرناک بود، اما تو را حکم به خوارج ندادن. بازی میان اثبات میکنن. کدام سخنم خطرناک بود؟ سبحان الله میگه حکم به خوارج ندادن. باز این میای این کار میکنه. صوتش اونجا موجود است پیش ما، نمیتونه این کار بکنی. اسلام شافعی صدای ما هست اصلا؟ بله است بفرمایید. بعد عبدالغریب با این بله سخنش کافی شد. موجود است. هم این اونجا در همش معلوم است. از شرم خیلی چند بار دروغ تقپیدن یگون ناموس نداری فکر. یک لحظه برادر عزیز. عبدالغریب با این سخنش کافی شد. خاموش باش امیر، خاموش باش. چرا میگی ناموس نداری؟ از ناموس ما خبر داری؟ بله. ما در کجا گفتیم ناموس نداری؟ ابو عایشه خاموش باش. این دیگه میگم، این دیگه بله. امیر تو نه، اون دیگه ادعا کرد که تو ناموس نداری. از ناموس به خبر داری که متهم میکنی. ناموس بی ناموس ما کسی را میگیم که یعنی در مورد مادر خواهرش اصلا توجهی نداشته باشه، اونها در پیش روش زنا بکنن، مورد تجاوز قرار بگیرن، ولی هیچ اصلا یعنی تاثیر بالاش نمیاد. اما شخص را بی ناموس میگیم. تو خبر داری از ما دیدی بی ناموسی مرا مشاهده کردی؟ الحمد لله والصلاه والسلام علی رسول الله. معذرت خواهی میکنم که اینترنت من کمی بعض مشکلی پیدا کرده شده است. اولا ناموس فقط نگاه کن آدم خاموش شو. بی ناموس یک کسی که دین دفاع نمیکنه اینجا هم بی ناموس میگن. فهمیدی؟ ناموس فقط در برادرهای بقیه شیخ صحبت دارن، بعضی ها در بین سخن داخل نشوید.
صدو به نظرم رفته سو دسته شیخ ابو علیمه حفظك الله. السلام علیکم و رحمت الله. صدوی من هست برابر؟ وعلیکم السلام و رحمت الله و برکاته. تفضل یا شیخ. بارک بله الله. صدا آمده است. بله کم کم شیخ صدا کم کم قطع می شود، لیکن بله هست حضورش هست. بله همین کمی اینترنت ما مشکل است. تو یک کمی وقت وای فای از این تلفن به این تلفن مشکل دارد. بالاخره اولا کلمه ناموس اینو یک عده در ماندن نیست. صدو چسبید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. همه خاموشی. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. شیخ صحبت کرده بودن آوازشون قطع شده است. سبحان الله. بار دیگر السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. معذرت خواهی میکنم. سبحان الله. هر باره که کمی صحبت میکنم وای فای من خاموش شده است. عادتا نمیدونم این خیلی نمیشد، لیکن امیر روز میخواد شده است. خب تو من اومدم که او معتصم و شافعی بود کی بود به نظرم رفت، لیکن گپ گیجود است. یک عده حالا من سخنم به عیسی و شافعی نیست، به معروف راسخ و به ابوالغریب و به این جهمی ها هست و عده که بر عده گرفتار شدند به مانند جماعتی که ابو محمد سعید الافغانی نو داشتند. اینها به کفر اکبر واقع شده هستند. کفرشون واضح هست، خودشون هم فهمیده هستند. همه فهمید که کفرشون اینقدر آشکار و صریح و واضح هست که به گفتن طور نمیاد. اینها فقط یک راه دارن که توبه است، لیکن از سبب کبر توبه نکرده، کلمه بازی کرده ایستادن. باور کنید همه اینها فهمیدن که بریده واقع شده هستند و از جانب خوارج هم هستند که تکفیر بالعموم میکنند. مردم هایی که در دور کفر است همش کفر است گفته است، هم خوارج هم جهمی بالاخره بریده گرفتار شدند. اما از سبب کبر والعیاذ بالله گستاخی از حق کرده توبه نکرده ایستادن. لیکن کلمه بازی بے ناموس گفتی. بے ناموس در نزد افغانستان، بله بے ناموس در نزد افغانستان اگر زیناکار یک مرد دیوس گفته شود، بے ناموس در قاموس در همون لغت فارسی یک بار این رو بے ناموس رو یک بار دیوس یا که زیناکار نه، معناش لغوی معلوم است. یک آدم بی اهمیت رو هم بی ناموس گفتن ممکن است، استعمال کردن در لغت اومدگی است لغتا. برای همین فقط به فهم خود نفهمید. عیسی شافعی به. اما نقطه دوم، مشکلی عیسی شافعی چی است؟ عیسی شافعی مشکلش این است که دروغ میگوید. شرم نکرده دروغ میگوید. دیروز آمد اول به من نوشت که مناظره میخواهم من همراهی تو تکفیری همین معنا برآمد. معروف راسخ را و ابوالغریب را دفاع کرد، گفت سخنهای آنها در حق کسانی هست که در دولت‌های کفری نماز میخوانند، اشهد ان لا اله الا الله محمد رسول الله گفتن نماز میخوانند، ولی کفر به طاغوتشون آشکار نیست. سخن اونها معنیش همین است. درست است. من به او سوال کردم که پس هر کسی که کفر به طاغوتش آشکار نیست کافر است؟ این منهج خوارج است؟ بعد او مرا گفت که نه تو مرا خطا فهمیدی. گفت من از تو سوال دارم. ببینید اول مناظره گفت، دو مرتد شده را دفاع کرد و بعد از این میگه که این گپ من سوال بود. یعنی یک هیلگر و مکار بیش نیست. من دیروز گفته بودم یا پریروز بود، دیروز بود والله علم دیروز بود یا پریروز بود، یعنی 2 روز قبل بود، به همین جوانی که از افغانستان است عیسی شافعی گفتم که تو یک مدلس دروغگوی بیش نیستی.
باک ندارد. یک بار دروغ گفتی، یک بار مدلسی کردی، خیر ما سخن دوام میتیم. اما گشته و برگشته هم طعنه زنی، هم دروغ گویی، هم سخن گفته رو نگفتم بگویی، سخن ما رو خطا فهمی. این چی است؟ این جوان مردی نیست. این یک مدلسی، کذابی و این فریبگری، نیرنگ بازی و این هیلگری و این مکر و بازی کردن در بالای عقیده فقط در نزد منافقین این کار کرده میشه. موحدین و صادقین مکار و فریبگر نیستند. خطا کردن میگن، گفتند میگن که بله برادر گفتم. اگر هم گفته من خطا باشد دلیل بیار، حجت بیار. بله خطا باشد خطا است، چی مشکلی دارد؟ هیچ مشکلی ندارد. لیکن از دو سه جوان تیز پرکی که در بین جوانهای افغانستان دیده ایستادم که خیلی کبر دارند، خطا کردم گفتن و در نزد اینها قیامت قائم شدن بر این تافته ایستاده است. خطا کردم در نزد اینها نه در نزد شیخش و نه در نزد طالب علمش نه در نزد کبیر و صغیرش وجود ندارد. بجای اینکه بیاد توبه کند، باید این بیاد توبه کند، ولی کلمه بازی میکند. و ببینید منافقت این را من گفتم چی است. دیروز یک نفاق کرد، امروز هم با ادامه دارد. امروز هم من کمی وقتی که همینجا داخل شدم سخنی باز همون مکاری رو در همین اسام الشافعی دم. مکاری چیست؟ میگوید که سخن ابوالغریب را گوش کردم، سخن ابوالغریب کفر است میگه. امروز همین سخن گفت، شما شنیدید. همین سخن را 2 روز قبلا گفته بود. من گفتم سؤال ما در بالای کفر بودن این مسئله نیست. این مسئله را کفر بودنش حتی جهمی ها فهمیده ایستاده است. جهم ابن صفوان از نظر مذهب جهم ابن صفوان این کفر است. این کفر بودن به قریب که هیچ کس اختلاف کردگی نیست. من در همون 2 روز قبل سخنی مدخلی ها را حتی آوردم که مدخلی ها این مسئله را کفر میگوید. من از تو سؤال کفر بودن این مسئله را نمیکنم. صاحبش را به من بگو، گوینده همین سخن را بگو که هر کسی که کفر به طاغوت ندارد، هر کسی که عملا کفر اکبر شرک اکبر میکند، ببینید عملا ظاهرا کفر اکبر شرک اکبر میکند، این انسان کافر است ولیکن مسلمان است میگه، ولیکن مسلمان میگه. و همین سخن را معرف راسخ میگه که بله بهترین جواب را برادری ما دادند. یعنی همین سخن بهترین جواب و بهترین عقیده بود است. و بعد از اینکه ما رد زده معرف راسخ میگه که ما مسلمان لغوی میگیم. الله در قرآن یهود را، نصارا را، مشرک قریش را مسلمان لغوی گفته است. میگه این چی دیوانگی است، این چی کفری صریح است و ریده آشکار است و اینها مرتدین است. من حالا عیسی شافعی را صدایش را باز میکنم. به 2 3 سوال من فقط به سوالم جواب بگوید. خواهش میکنم به من نصیحت نکنم. ببین آقا مرا محکم کردی باز نکردی، چرا 2 روز 3 روز نه؟ تو به سوال من جواب بگو. هر کسی که گفت که کفر اکبر شرک اکبر را عملا انجام داده، عملا ظاهرا انجام داده کافر است، ولی که ما او را مسلمان میگوییم. و هر کسی که همین سخن را بله حق است، سخن بهترین است گفت، به مانند این که سخن را ابوالغریب گفت، معرف راسخ بله همین حق است گفت و این بعد از 1-4 روز لغوی و غیره گفت. هر دوی انا همین حکمش چیست در نزدیک؟ بسم الله. بفرمایید. الان تو سخن نمیکنم گفته بودم، خیر بفرمایید. خب یعنی بار جناب آقای ابو محمد، یعنی با عرض معذرت بار امیر از من تقاضا کرده میرین که گویا ما یعنی عقیده خود را نسبت به معروف راسخ یا و ابوالغریب اظهار بکنم، اونها را تکفیر بکنم. خلاصه اینا یعنی لازم من صدای بنده رو عیسی شافعی رو با تمام احترام محکم کردم. چرا؟ در حقیقت انا همین روز از سحر تا به حال در علم و در تدریس و در همین حاضر از نزد یک جماعت 20 نفره از نزد درس اومدم. خسته هستم. به من کودک بازی، شوجه بازی، نمیدونم راهو جاده بازی شرط نیست، احمقی هم شرط نیست. میبخشید خسته هستم.
سوال واضح هست، جواب میخواهم. به من قصه لازم نیست. تو به من سخنی قومت نگو، معروف راسخ هم قوم توست نگو. تمام فکر کن که نه ابوالغریب است نه معروف راسخ است. من به تو منهج رو سوال میکنم. از نظر منهج اهل سنت و الجماعت یک شخص بیاید بگوید که کفر اکبر را عملا کسی اجرا کرد کافر است، ولیکن ما این را مسلمان میگوییم. یک شخصی دیگر همین سخن را حق است بگوید و دلیل بیارد و همین انسان ها دو نفر آدم عادی نباشد و عالم باشد و مفسر خودش را بگوید. حکم همچنین انسان ها بدون نام در نزد اهل سنت منهجن چی است؟ در نزد سلف و اهل سنت که خودت از اهل سنت است انشاءالله. بسم الله. خب درست از اهل سنت میگن، به ظاهر ما خوارج جهم میگن. خب باشه، پرسان کردی که کسی که به ظاهر کفر را انجام میده خوش میکنه، دوباره تکرار میکنم جوابت میدم. شیخ اگر قبل صبح باشید آواز تو نیست. من صدای انمی بنده را با خاموش کردم. برای چی میدونی؟ من گفتم بی تحقیر و بی ادبانه یک با اخلاق گپ زن، بی ادبانه گپ نزن. من حاضر گفتم ان شاء الله از اهل سنت هستی. گفتم در آخر سخنم بله ان شاء الله که خودت از اهل سنت. گفتم منم این انسان نه کافرش گفتم نه یگون جهمیش گفتم. من گفتم بله عقیده های جهمیگیر منتصر دوله شده، لیکن گفتم ان شاء الله گمان ما نیک است از اهل سنت است. آخر من تو را نشناسم، ان شاء الله از اهل سنت است. این میگوید که وزیر همین زود به ما نش زد، نش نزد مثل گجدون میمورد. اینا بی ادب است. ای بی ادب ها، ای بی مدنیت ها، ای احمق کجدوم ها، شما اگر نگزید میمورید، نگزید نفستون میکند. شما نش نزنید میمورید. چرا نش میزنید؟ میگوید که من گفتم که ان شاء الله تو اهل سنت هستی، بفرما. گفتم این به من میگوید که شما ما رو ظاهرا اهل سنت میگید، لیکن شما ما رو جهمی و کافر میگید. میگید ببینید این بی ادبی را، این احمقی را. اینا شایسته احترام نیستند اصلا. این خیلی بی ادب ها. لیکن من میخواهم فهمانم از همه بهترین جوانی که از بین همون گروه متعصبین کمی خوب به آداب است آمده من عصام شافعی است و دیگرهاش اصلا شایسته صحبت نیست. از خرم بی عقل تر است. باقی مونده 4-5 تیز پرکی دیگر. بالاخره بفرما بدون تحقیر گپ شروع کن. خب باشه، معذرت اگر تحقیر کردم باز هم معذرت میخوام. باشه با صداش محکم کنید. با بی ادبی کرد. بی ادب است اینها. اینا به نظرم 15 سال و 20 سال فقط مکاری را، هیلگری را خونده است. اگر نگو تو بی ادب است، تو باید معذرت خواهی کنی به این تحقیر کرده. اگر نه، اگر این چیزی متردد رو میگه، تو بگویی که اگر من بی ادبی کرده باشم، نه تو اگر نه تو کردی، تو باید بگویی که بله من بی ادبی کردم، من احمقی کردم، من معذرت خواهی میکنم. تو وقتی که میگویی اگر، عیبت رو به سرت نگرفتی. شما تیز پرکایی که 4-5 نفر از جانب این طرف از جانب اون طرف صحبت میکنید، هرگز خطاگی خود را آشکار واضح به تن نمیگیرید. اگر کرده باشم میلش میگد، اگر بعد از فردا شد پرس میگد که نه من نگفته بودم، من میگم هیچ چیز نبود. اگر نه تو معذرت خواهی کن که تو حالا گمانی بد کردی در حق من. کی خودت رو تکفیر کردم؟ کی خودت رو یه سخنی بد گفتم که تو حالا من تو رو گفتم انشاء الله از اهل سنت هستی؟ تو میگویی ظاهر ما رو از اهل سنت میگویی، لیکن در باطن ما رو یا بعد از این میگویی باطن میگویی چیزی میگویی ما رو جهمی و کفر میگی. تو ادب داری، تو اخلاق داری، تو چه انسانی بی ادب هستی؟ تو اگر نه تو 100% گناه کردی. اگر نگو معذرت خواهی کن بی ادب. ادب ما تعلیم میدیم به شما بی ادب. خب ادب رو به ما تعلیم بدهید، درست است، ولی در اساس شریعت. خواهش میکنم اجازه بدین میگذریم از این مسئله. با محکم میکنیم با بی ادبی. انمی جمله هم بی ادبی. ای انسان ها، ای تیز پرکو از افغانستان، شما یگان جمله رو به تحقیر، یگان جمله رو به حیله،
یگان جمله رو به نیرنگ، یگان جمله رو به مکر، به فریبگری و به نشزنی، به کجدومی گفته میتونه؟ مردک بر این آزاد عادی به تحقیر. مگر من چیزی که گفتم از روی شریعت نبود؟ تو میگویی به ما ادب رو تعلیم ته فقط از روی شریعت. مفهوم مخالفه سخنت همین است که یعنی چیزی که من گفتم مخالف شریعت بود، یعنی من تو رو انشاءالله از اهل سنتی گفتم، تو مرا گفتی که نه ظاهرا اهل سنت میگویی باطنا ما رو جهمی و کافر میگویی. آیا همین سخن تو شرعی بود؟ من همین رد زدنم غیر شرعی بود؟ اگر بگویی غیر شرعی دلیل بیار. عملی من کرده شرعی بود که تو از دویون سخنی ما از کجا پا خبر شدی؟ به مدنیت، به فرهنگ و به ادب آخر چی گویم من؟ به سوال جواب ته، به ادبی نکن، به سوال جواب بده. باشه به سوالت جواب میتونم، به ادبی نمیکنم، خواهش میکنم ساعت مرا قد نکه یک دفعه باش. خب ما اول از امو جواب امو سخنی اولگی ما میتونم که گفت خودت، یعنی ما گفتم که هم ما را با محکم میکنم به ادبی را با شروع کن. سخنی با اوله میگد. میدونه چی گفته نگه بین اوله؟ اوله همین است که همون دیروز نه پری روز 2 روز قبل آمد همین سخن گفت. بعد از 40 ثانیه، در مدت 40 ثانیه گفتم که تو نمی خیلی سخن گفتی، گفتی نه من نگفتم، کذاب کرد مرا. ابو عبدالرحمن حفظه الله شاهد، شیخ ابو حلیمه شاهد، دیگر برادرها شاهد. سخن گفت نگفتم گفت. بعد از 40 ثانیه سخن نگفتم میگفت. 1 دقیقه نشده مرا سخن نگفتم گفت. اكو بعد از 48 ساعت آدمی که در مدت 1 دقیقه از سخنش دست کشیده است، بعد از 48 ساعت این چی میگه؟ برای من میگم که بی ادبی همین است که من به این سوال داده میگم که حاضر جواب ته، این میگه که اول من به 2 روز قبل میرم. نه، من از تو حاضر 2 روز قبل فراموش کن. از تو حاضر میطلبم که یک نفر منهجاً خودش عالم میگه بگوید که کسی که کفر رو به طاغوت ندارد، کسی که عملا آشکارا ظاهرا کفر اکبر را میکند کافر است، موحد نیست ولیکن مسلمان گفته میشه. یک نفر دیگر عالم دوست این عالم میگه که بله حق است، میگه این سخن حق است. میگه الله در قرآن میگه یهود نصارا مشرکین را مسلمان لغوی گفته بود. میگه آیا همین انسان ها کافر شدن یا نشدن؟ سخن همین انسان کفر بودن به همه اتفاق میکنیم، تو هم اتفاق میکنیم، منم که این سخن کفر است. صاحبش کافر است همین سخن یا نه؟ جواب بگو. سبحان الله. خب باش همین سوال شما را جواب میگم. پرسیدی که یک کسی که یهود و نصارا که کفر را صراحتا انجام میتن، یهود و نصارا را کافر میدونه و یک سوال مرا بار دیگر تحریف کرد، صداش با بستم، با بی ادبی. این نه فقط بی ادبی، این خیانت کرد. من حالا مگر فقط یهود و نصارا را گفتم؟ من در اول مگر نگفتم که کسی که کفر به طاغوت ندارد، یک بنام مسلمان، یک نمازخوان انسانی که شهادتین رو گفته نماز میخواند، مسلمان بود، آمد کفر اکبر را عملا ظاهرا انجام داد و همین کافر شد، موحد نیست لیکن مسلمان میگوییم. اول این نگفتم، بله بعد از این یهود و نصارا این دلیلش نگفتم. این میگه از یهود سر میکند اومده. برای چی؟ برای که اینا میخوان که از موضوع اصل برآیند، موضوع مرتدین میخوان که گم بکنن. هیلگری است. والله اینقدر من اینها را خوب میشناسم که همین گفت هیلگریش میقپن. بعضی وقت صبر میکنیم، بعضی وقت نمیخیل تعلیم میتیم، آداب میتیم که شما فکر نکنید که ما احمق هستیم. بس سؤال من جواب بگو. انا به من چه جواب میگویی؟ هر کسی که خودش را مسلمان گوید، کفر اکبر، شرک اکبر آشکار را کند، انا همین کسی که کافر و مسلمان گوید حکمی همین انسان گوی گپزد. چی است حکم همین انسان؟ یک کلمه درست جواب میگم. یعنی سوال شما این بود که یک کسی که یعنی مسلمان هم بوده ولی کفر و شرک را انجام داده، مشرک شده، کافر شده، به غیر الله سجده کرده، به غیر الله را عبادت کرده، با وجودی که سابق مسلمان بوده،
یا که مثلا غیر از دیگه کفار هم باز یک عالم میآید اینا مسلمان میگه این همین انسانی که یعنی اول مسلمان بوده بعد از این شرک و کفر را انجام داده ظاهرا کفر شرک ظاهری را که اصلا جهلم برش عذر دانسته نمیشه انجام داده و یک مسلمان دیگه یک عالم دیگه به عنوان عالم آمده اینا مسلمان دانسته. نه اول اینا کافر گفته اینا مسلمان نمیگه میگه که نه این مسلمان نیست میگه این کافر است ولی با مسلمان میگه انا این خیلی درست بله میگه که این کافر است اما به ظاهر حکم اسلام را میشه بالاش حکم کرد. درست مرادتان همین هست. ما میگیم که نه خیر مراد نمیشه. ما نیست مراد سوال همین است مراد همین انسان ها همین است. بله خب خلاصه همین سوال بله. خب سوال شما کرد. بله خب بله. خلاصه میگه که ایران میشه مسلمان گفت اما میشه چیز گفته موحد گفته نمیشه. من میگم که امی یک کافر را به ظاهر هم کافر گفتن هم مسلمان گفتن کسی که کفر را انجام داده باشه او را مسلمان گفتن این خودش کفر است. این خودش کفر است. چرا که آدمی که مسلمان باشه موحد بودن برای از او ببینید هیله را دیده شده با صداش محکم کردم. چرا هیله را دیده شده ده مردم نیرنگ همه شما فهمیدید چی گفتید؟ بله شیخ من پیش از سوال گفتم که ما اتفاق کردیم حتی مدخلی های خوبسا اتفاق میکرد که این کفر است. او کفر دو روز قبل به خودت عیسی شافعی گفتم درباره کفر گپ نزن این کفر بودنشه شیطان هم میداند که این کفر است. درباره عمل گپ نزن مردم سرش فریب نده نیرنگ بازی مکاری خوبساگی نکن. من درباره حکمی عمل نپرسیدم. حکمی عمل تو همین روز دو سه مرتبه تکرار کردی که کفر است. کفر این حکمی آدم نیست. کفر حکمی عمل است. من از خودت حکمی انسان میپرسم چرا به حکمی آدم مسئله رو میبری؟ چرا فریب میدی؟ چرا میخوای مسئله رو پیچتاب کنی؟ چرا بی آدابی میکنی؟ چرا از نقطه بیرون میشوی؟ من از تو نپرسیدم که به من بگو که حکمی همین عمل حکمی همین فتوا چی است نگفتم. تو میگوی که بله فتوا کفر است حکمی همین اعتقاد کفر است میگی اما این عمل کفر گفتی اعتقادش کفر گفتی. من آدم میپرسم همین گپ گفتگی را میپرسم. تکفیر کفر دیگر تکفیر دیگر فرق شل نرفتی. آدم سوال میکنم یک مرتبه دیگر بازی کردی از این گروه تماما محکمت میکردی. آدم به من بگو حکم آدم بگو. خب درست است میگم. خب تو یک دفعه اجازه تا آخر سخنهای مرا بشنو. اگر من ما تلبیس سخنی کردم بعد از ببین نه ما سخنهای اولی تو را از یاد هستیم. همین مسئله رو ببین عیسی شافعی دو روز قبل در همین مسئله بی ادبی کردیم. من عیناً همین سوال رو دو روز قبل از تو 4-5 مرتبه تا 10 مرتبه سوال کرده بودم که ای عیسی تو درباره عمل گپ نزن حکمی عمل گپ نزن حکمی انسان گپ زن. کفر است گفتن این تکفیر کردن نیست. این یا حکم انسان ماندن نیست. همون روز دو روز قبل من به تو گفتم بازی نکن. من به تو سخن تمام کردم. وقتی که تو بازی کردن گرفتی محکم کردم گفتم از این روز عبارت مثل تو بریم مکارو که ما دیگر صحبت نمیکنم. لیکن امروز دیدم که حق خواه میتمایی ان شاء الله اهل سنت میتوبی و اهل سنت مذهبش فهمیدم میخوایی گفتم بیا یک بار دیگر صحبت کنم. لیکن با همون گستاخی را ادامه داری با همون نقطه ضعفت با همون نقطه گستاخیت همین نقطه آمده درموندی. بنبستی تو همینجاست. من از تو بار دیگر سوال میکنم کسی که کفر اکبر شرک اکبر کرده ای که در ملت اسلام اهل قبله بود لیکن کفر اکبر شرک اکبر ظاهر کرد انا همون میگه که کافر شد این کافر است موحد نیست لیکن مسلمان میگه. برای چی؟ برای که این کفر اکبر کرده باشد هم نمازخوان است. به سبب کفر اکبر کردنش کافر است نماز خواندنش به مسلمان است. یعنی مقصد ظاهری سخن اینا این است که هر کسی که نماز خواند کفر اکبر کند ما این مسلمان میگیم. انا کنون هر کسی که همون انمین گپ میگوید حکمی همون چی. من پیش از سخن سر کردن با میگم که این کفر بودنش و من و تو به هم دیگر اختلاف نداریم. من و تو اتفاق داریم که این کفر است. گپ نزن در مسئله اتفاقیات در مسئله انمی جایی که نافهمو گپ زن. بسم الله. درست خواهش میکنم خیلی اجازه بدین. خب هر کسی که ما میگم که هر کسی که یعنی کسی که کفر و شرک اکبر را مرتکب شده شخصی که
اینمی انسان را میگه که کفر و شرک مرتکب شده ولی ما این مسلمان میدونیم، شخص خودش کافر میشه، چرا که زیر قاعده خطا شد یک لحظه خطا شد. التماس من میخوام لفظی عینا نقل شده داشته باشی. اینها نمیگن که کافر، این کسی کفر اکبر کرده مسلمان است نمیگن. اینها میگن که این کفر اکبر رو کرده کافر است میگن. ولیکن مسلمان گفتم ممکن است میشود بهترین کار است میگن. انا میگم هر انا جمله را بگین. برای چی؟ برای که ما جواب میتیم بعد از یک روز اونها چی میگن؟ نه ما کفر مسلمان ما کفر مسلمان نمیگوییم، بل عیاذ بالله ابو محمد ما را تهمت کرده است میگن. کافر ما کافر میگوییم. لیکن همین کفر مسلمان گفتن درست است میگن. انا این جمله را بگو بعد جواب بده. اگر جمله را تکرار کردن خواهی این نقطه همین نقطه فریبگری مکاری اونها در چی است؟ انا اینجاست. انا من نقطه در فریبگری میکرد. بسم الله بفرمایید. باش اگر ما خطا فهمیدم باشه دوباره براتون تکرار میکنم تا اینکه خطا نکنم. یعنی مرادشان این هست که یک کسی که کفر و شرک را با ظاهرا انجام داده مرتکب شده یعنی باید تکفیر باشه، اما اینها میگن که میشه که امیره اسلام را بالایش برد، میشه که مسلمان نامید. مرادشان نه اینو میگن نه اینها تکفیر میکنن. اینو میگن که کافر هر شده، کسی که کفر اکبر کرد کافر است میگن. میگه هم مسلمان ولی میشه که مسلمان. بله انا کو فهمیدی؟ یعنی هر دوچه جمع میکنن میگن که این به کفر اکبرش کافر است، به نماز و ظاهری دیگر عملهای اسلامیش مسلمان است، هم کافر است و هم مسلمان است. بله خب اگر که اونها این خیلی گپ جمله اونها هم کافر است و هم مسلمان است هر دوشه جمع میکنیم، اینها نگفتن. این نتیجه سخنشون است. این خر هم میفهمد که این نتیجه سخن اینا همین است. ولی الله المستعان. ولی گپ اینجاست که اینها چی میگن؟ جمله اونها چی است؟ هر کسی که از اهل قبله کفر اکبر شرک اکبر رو کرد کافر است، موحد نیست، لیکن مسلمان گفته میشه. انا نمین است. نتیجه گفتیم. انا همین گپ حکم همین آدم هایی که همین گپ میگه است. بسم الله. بله کسی که یعنی کسی را که کفر و شرک اکبر را ظاهرا انجام داده ولی میگه که این کو کافر شده، کافر هست، ولی میشه که مسلمان گفت، نام مسلمان را سر گذاشت. کسی که اینمی گپ را میگه اینمی شخص کافر است. کسی که اینمی شخص را میگه اینمی شخص کافر است. باش توضیح بدم که اشخاص مرا بالا من انتقاد نکنه. ببینیم شیخ الاسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله میگه، شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله ميجا من لم يكفر الكافرين أو من لم يكفر المشركين أو شك في كفرهم أو صح مذهبهم فقد كفر. کسی که مشرکین در تکفیر نمیکنه یا که در مذهب اونها در کفر اونها شک میکنه یا اونها را چیز میکنه یا بالاخره مذهب اونها را صحیح میدونه، انسان چی هست؟ انسان کافر هست. از این خاطر چرا؟ به خاطر از اینکه کفر و اسلام با هم جمع نمیشون. امام شافعی رحمه الله میگه چیز هست که میگه که الکفر و الایمان نقیضان لا یجتمعان. کفر و ایمان دو چیز هست که با هم در تناقض هستن، با هم در تضاد هستن، اینها هرگز باید و دوم در مسئله شخصی که باز اینمی شخص را گپ اینمی را تایید میکنه پرسان کرده که حکم او چی هست. حکم از او هم در اینمی قاعده داخل است که من لم یکفر المشرکین او شک فی کفرهم او صحح مذهبهم. در قاعده اینمی کلمه سوم داخل هست که مذهب او را صحیح داشت، گپ او را تایید کرد، شامل اینمی مسئله میشه که او هم کافر هست. که با خاطر از اینکه خب حالا باش در مورد از اینکه اینها میگن که کسی که کفر را انجام داد کافر هست اما میشه که مسلمان گفت، این گپ اصلا غلط است. شیخ سلیمان رحمه الله میگه گفتن این گپ که یک کس کفر را انجام داده عملش کفر است ولی خودش کافر گفتن نمیشه، یک جهل است بس عمیق و این ادعا را ما در عازری هم مشاهده میکنیم. ما حالا خواهش میکنم امید که جواب درست داده باشم برای شما. باز هم تکرار میکنم کسی که یک لحظه سخن شما واضح است برادر عزیز. اینجا در این گروه موحدین اکثر موحدین هستند. سخن حق نه فقط به یک واضحی، همین اشاره سخن حق الحمدلله اینجا میفهمند. اینجا نه مردم ظالم نیستند، حق میفهمندگی زیاد هستند. من این سخن حقی که واضح است یک مراتبه میفهمم، نه فقط به مراتبه، من به کنایه میفهمم ان شاء الله. این سخنی که خودت حالا جواب دادی حق است و این سخن نور دیده ماست و این مذهب ماست و این طائفه ناجیه طائفه منصوره اهل السنه والجماعه قرآن و سنت بفهم سلف الامه. انا این از قرآن، انا این از سنت و این از فهم سلف. این چیزی گفتگیت حق است. ما لا اقل نام انسان نگیریم هم
اگر نام انسان گرفتن به خاطر قوممون ترسیم، به خاطر فتنه ترسیم، لااقل مذهب گویم، حق گویم، مذهب اهل سنت گویم لااقل. برای اینکه نمیشد که به خاطر یک نفر شده نه نام او را گیریم و نه حق گیریم. انمینجا ما مشکلی به وجود میاریم. دین به مانند دین یهودی ها تحریف میشه، والعیاذ بالله تحریف میکنیم. دین که نابود نمیشه، ما خودمون از دین میبریم. دین در جاش حق همیشه ثابت است. برای همین بعضی ها اگر نام شخص گرفته نتوانند لااقل حق گویند. به خاطر یک شخص شده هم نام او را نگویند و هم دین به او تغییر دهند. انا اینجاست. من چرا شما گوید که چرا مرا سخت گرفتی؟ من مقصدی تحقیر کردنی والله کسی رو ندارم. به خاطر منهج کمی سخت گرفتم. به خاطر اینکه برادرهایی که بودند ما گمانمون خیر بود، یک نفر نه، دو نفر نه، سه نفر نه، 10 نفر، این جوانها چیکار کردند؟ ببین همین چیزی که خودت حالا فهمیدی عیناً انمین مسئله که من خودت به سوال دادم، حادثه رو یعنی در زبان علمی به اصطلاح فقهی شرعی میگن که مسئله رو تصور کردن، یعنی مسئله رو فهمیدن که از چی گپ عبارت است، قصه رو فهمیدن. اما بعد از همین قصه رو فهمیدن اقلا حق نگفتن، اقلا منهج حق نگفتن. حالا شخص تکفیر نکردن یک طرف است، اونها منهج حقی که حالا خودت قبول کردی همین قبول نکردن. در گروهشون رفتند جهمی خبیث آوردند، استاد گفتند نعل پای خر آوردند، نعل پای خر نه نعل پای خر آوردند. استاد گفتند، استادشون کتاب نوشته است، سخنش واضح تسجیل است، میگوید که هر کسی که کفر به طاغوت ندارد مسلمان است. خصوصا امروز طاغوت پرستا را به خاطر دعوت شده مسلمان گویم بهترین دعوت برای الله است. من همین اقرار کردم. گپ نمیجاست برای مستقل سیم. مسئله یکم شیخ با آوازتون نیست، الله استون کرد. اسلام و شافعی حالا او کتابی که شاگردش نوشته است به قریبی گفتن که به فارسی هم ترجمه میشد، فارسی ترجمه شد، آشکار چیزی که در کتاب خودشون نوشتن میخونی انشاءالله. من که در ابتدا در امو یعنی بعد از چندین مدت صحبت ما براتون گفته بودم که ما این اقرار میکنم، ما یعنی این کار نمیکنم که در ابتدا وقتی که آمدم خواستم یعنی گفت سوال کردی در همین بابت بود. چرا اسلام شفیع یک دقیقه من از بحث نمیخوام داخل شم. از شیخ آمدن ابتدا است، اخیر است، اول است، همیشه با شیخ صحبت میکنه. فقط من خاموش بیستید تا اینکه شیخ آمدن گپ شما رو بفهمن. من شما گفته بودم که شاگردی معرف راسخ ابوالغریب به خاطر دفاعی استادانش کتاب نوشت. فهمید؟ کتاب به حروف تاجیکی یعنی روسی است. گفتن که به قریبی روزهای نزدیک به فارسی هم میگردند. اگر یگان همون افغان ها باشن یا یگان کسی که شما 100% باور میکنید زبان همون حروف کریلی تاجیکی رو خوانده میتونسته باشند، بیاید من حاضر عکساش از کتابش و کتابش شما با روان میکنم و صفحه هاشه. فهمیدید که خودش نوشته ماندگی است. نوشته نمیخواد که یک انسان طاغوت پرست رو ما مسلمان گفته میتوانیم، علل خصوص در زمان ما میگن برای دعوت خیلی خوب است که یک طاغوت پرست رو مسلمان گفته دعوت بکنیم. من به شما روان کنم مصلحه و مفسده قدی او برای مسئله یعنی فایده و ضرر معذرت خواهی میکنم. اینترنت من با خاموش شد. معذرت خواهی میکنم از بین صحبت شما در اومده باشم. صحبت شما اگر خوب رفته باشد دوام بدید برادر. نه شیخ عزیز تو شما اومدن من همون مثلا شاگردش کتاب نوشته را برای اسلام شافعی بیان کردم. اسلام شافعی ادب رو ولی کتاب ما اسلام شافعی به کتاب عالی میفهمونیم، خونده میتیم، همیش معلوم میشه. این گپای ما همیش در همین آشکار در بین مردم واضح است. ما بیزار از هیلگری دروغگویی هستیم. مسئله دومی که میخواستم همراه اسلام شافعی شروع کنم لیکن متاسفانه نت ما رو ترک کرد. مسئله این بود که وقتی که ما همین ببین اسلام شافعی خوب دقت بدید. چرا خاموش کن برادر؟ یک بار مایکت خاموش کن خودت با باز میکنی. باش خاموش. برای به هم دیگر خلل نرسونم. اسلام شافعی بارک الله فیک گوش بده.
ما وقتی که عیناً همین سخن خودت گفتیم، عیناً همین سخن خودت به مانند سخن خودت همین علمای نجد، همین غیر از تا سلف گفتیم و به اینا رساله نوشتیم، به آداب، به اخلاق نام اینها را نگرفتیم، بدون نام فقط گفتیم که مذهب جهمی است، توبه کنید. پس یکم سخن میگه جهمی میشه، توبه کنید تا جهمی است. اینها برآمدند و به ما جواب دادند. یعنی تو اسلام شافعی تصور کن که حالا حجت را رسانیدی به همون نفر که کفر اکبر کرده رو کافر میگفت و بعد از این مسلمان میگفت، هم کافر هم مسلمان. تو دلیل رسانیدی به آداب، به اخلاق، به دلیل تو جواب داد. تصور کن که من جواب دادم، من تصور کن که انا جواب اونها رو من به تو گفتم، جواب اونها به ما این شد. ما اونها رو مسلمان حقیقی نمیگوییم، ما اونها رو مسلمان لغوی میگیم. آیا به همین مسئله، به همین اعتقاد راضی هستی که مسلمان لغوی گفتن کافر درست است؟ انا همین سخن به راضی هستی؟ اگر راضی باشی دلیل، یک دلیل آیا تاریخ دیدگی هست همین که کافر رو مسلمان لغوی گفته میشه؟ هم خیلی گپ هست، بفرما. یا برزی دین گپ هست مثلا چی همین مسئله چی این دور؟ این که مسلمانی لغوی میگن یا مسلمانی اصطلاحی میگن، اصل ببینیم در قرآن و سنت به نام مسلمانی لغوی نامیدن یا مسلمانی اصطلاحی نامیدن چیزی ما نداریم. اسلام را با تعریفش را میخوانیم: الاستسلام لله بالتوحید والانقياد له بالطاعه والبراءه من الشرك واهله. این تعریف جامع از اسلام هست. پس وقتی که یک کسی که با اینمی شرایط زیر چتر اینمی شرایط داخل نباشه، گرفتن نام مسلمان بالا از اونها اصلا امکان نداره، چرا که خب نقیض یک دیگر هستن، جمع نمیشن. ولی ما که در قرآن و سنت من که ندیدم چیزی به نام اسلام لغوی یا اصطلاحی. اما اینها که ادله داشته باشن پیشکش بکنن ان شاء الله، ببینیم که آیا ادلهشون قابل استدلال هست یا خیر. اما ما که ندیدیم چنین چیزی. بهترین عیناً مثل خودت ما جوابمون خیلی دندان شکن است و ما عمیق میدونیم که این گپ نیست و ما دیگر سخنهای علما را میدونیم. ما از قرآن از سنت یک دلیل نه، انا من حاضر 20 30 اگر حرکت کنیم از این زیادتر دلیل ها را خیلی زود ذکر میکنیم، حفظ کتی ذکر میکنیم. لیکن با تمام احترام باز گفتیم که شما به این سخنتون دلیل بیارید. دلیل بله اونها دلیل دارند، قول دارند، ما باید به انصاف صحبت کنیم. بله اونها حجت دارند، حجتشون سخنی امام ابن جریر الطبری، سخن امام محمد امین شنقیطی رحمه الله از علمای متأخرین. چی گفته هستند این علما؟ این علما را سخنشون تفسیرشون در اومده در زیر سوره نساء آیه 136 خونید. میگویند که انا همین آیتی که این فقط ابن جریر طبری را حاضر میگن، محمد امین شنقیطی عقیدهشون دیگر است. ابن جریر طبری میگن که همین آیتی که سوره نساء 136 است، یا ایها الذین آمنوا این آیت به یهود و نصارا اهل کتاب نازل شد. انا میخیل میگن انا کنون اینها حجت گرفتند از سخنی که ابن جریر طبری که غیر از ابن جریر طبری ضحاک، مجاهد و غیر از ابن عباس هم روایت است که این آیت یا ایها الذین آمنوا به یهود و نصارا نازل شد. پس الله یهود و نصارا را چی گفت؟ یا ایها الذین آمنوا گفت، اونها را مؤمن و مسلمان گفت. از نظر اونها این سخن آنها است، این جهمی ها است. اونها میگن که یا ایها الذین آمنوا، همین کلمه آمنو کلمه لغوی است. میگن خیلی که محمد امین شنقیطی میگه که در اینجا یا ایها الذین آمنوا به معنای لغوی هم استفاده شده است می آید و الله در اینجا یا ایها الذین آمنوا وقتی که گفت همین آمنو لغتا استفاده شد. برای همین میگه الله استفاده کرد، میگه یا ایها الذین آمنوا را به یهود نصارا مشرکین، ما هم انا همین را استفاده میبریم و مؤمن لغوی و مسلمان لغوی میگیم. انا همین سوال به انا همین حجت اونها، دلیل اونها انا همین است. نه فقط این آیت، سوره بقره آیت 208، قالت الاعراب آمنا سوره حجرات آیت 14 و هر یک آیتی که در اون یا ایها الذین آمنو یا که مؤمنون یا مؤمنو یا آمنو به اهل کتاب اینا گفته شده است که یعنی
اهل کتاب ایمان آوردن مثلا به موسی و انجیل اینو آن، انا همچنین امنو را همش را گفتند این حجت است که کافر را مسلمان لغوی گفته شود، زیرا که گفتند چی؟ این استعمال الله کرده گفت، الله استعمال کرد، مسلمان گفت الله. دلیل یا ایها الذین آمنو. ابن جریر تبری گفت که یا ایها الذین آمنو به یهود و نصارا. ابو محمد مدنی و شاگردهایش اگر شما گفتند در همین مسئله تکفیر کنید، ابن جریر تبری محمد امین شنقیطی را تکفیر کنید گفتند. آیا همین گپ آنها درست است؟ همین مسئله دلیل اونها به چی نظر داری؟ کنی از نظر اهل سنت یگان جواب داده میتونی؟ حالا من دیگه در مورد استدلال اونها کدام نظری ندارم و در مورد حکم محمد امینی شنقیطی یا ابن جریر طبری هم کدام نظری ندارم، بخاطر که به حکم اینها نه به حکم اینها نه از به حکم اینها نه. یک لحظه اسلام شفیعی، یک لحظه من از شما حکم ابن جریر و امام یا دیگر از علما رو نپرسیدم. من گفتم که تو تا حالا به منهجت آمدی، به منهج تو، بله من تو موافق هستیم تا اینجا، هر دو ما یک عقیده داریم تا انا همینجا، لیکن دلیل آمد ضد تو، ضد همین منهج دلیل آمد. الله در قرآن یهود، نصارا، مشرکین که لات عزا را میپرسیدن یا ایها الذین آمنو گفت. همین یا ایها الذین آمنو برای یهود و نصارای مشرکین نازل شده بود. میگن چخیلی که ابن جریر طبری بلی قول راجح میگه برای یهود و نصارا بود. میگه ابن جریر طبری، ما این انکار نمیکنیم که ابن جریر طبری مذهبش همین است و غیر از ابن جریر طبری دیگر علما را گفتم، ما در رساله‌مون در وقتش نوشته بودیم اگرچه قول راجح دیگر بود، لیکن قول ابن جریر طبری راجح همین نمیگه. از دیگر سلف هم این چیز هست و غیر سلف هم این چیز هست. دلیلشون همین است که یا ایها الذین آمنو یعنی الله مشرک مسلمان لغوی گفت. انا کن تو اینجا اومدی به حق چگونه مذهبت رو دفاع میکنی؟ آیا یا میگویی که من علم ندارم خاموش میستم شما جواب بدید، یا میگویی که من دلیل اونها رو قبول کردم مذهب اونها به گذشتم میگویی، یا که شبهه غلطیده میشی دلیل کوبه شروع میکنی، یا علمم نیست میگویی که یکی از اینها باید جواب بگو. بله ببینید درست است. اولی که ما قبلا یعنی عقیده خود را بیان کردم، این به خاطر تقیه یا توریه نیست که ما بیان کنم، هر کس بیا با ما گفتگو بکنه. عقیده من اینمی هست که اسلام و کفر با هم دیگر جمع نمیشه. یک لحظه معذرت خواهی میکنم، گپی ما دروز میشه. من عقیدت رو گفتم که عقیدت بیان کردی، من به تو یگون منافقی گفتم نه. عقیده اهل سنت است، عقیده تازه و آزاده است. الله به تو و به عقیدتت برکت بیتید و عقیدت در همه جانب باز هم اهل سنت شد. عقیدت از نظر تأصیل، از نظر منهج بله اهل سنت است، لیکن من به عقیده تو شبهه را آوردم. اگر علم داشته باشی به این شبهه جواب بگو. تو عقیده داری، به عقیدت یقین داری؟ بله باوری دارم که یقین داری. عقیدت حمایت کرده میتوانی، علم داری؟ علم داشته باشی به شبهه جواب تی. علم داشته نداشته باشی تو به من بگو که ابو محمد مدنی این شبهه به تو جواب بگو، من نمیتوانم بگو. از این میبرد که نشین درس گیر، نشسته گوش کرده درس گیر، تعلیم گیر، بحث و مناظره نکن. قطعی من هر روز اومد خیلی که نوشته بودی در اول عیسی شافعی برادرم، من قطعی تو مناظره میکنم گفتم اومده بودی. ببین همه این پرابلم و انا اینجا به مثل خودت برادرها زیاد هستند که در عقیده یک هستیم، انا این شبهه به جواب دادن نمیتوانند و قلاقله کرده میگردن تو به شبهه. حالا این شبهه من آورده که از نام اونها هست، شبهه اونها همین است، این همین تبر ضربه بریشه عقیده تو به دین تو است. حمایت کرده میتوانی دینت، بسم الله دی حمایت کن دینت، جواب بگو. اگر نتوانی پیچ توب نکن، اسلام شافعی پیچ توب نکنی گو که ابو محمد مدنی من جواب دادن نمیتوانم، دلیل اونها قوی است بگو، من جواب من به تو جواب میدم. درست است. من مختصر میگم گرچه خود دلایل از اونها هم از این جانب هم هست، ولی در این مورد تحقیق با کار هست. تحقیق دقیق من نکردم، بفرمایید شما جواب. تمام، بهترین میکروفون مایک خاموش کن. انا الله ما میگیم که به عیسی شافعی برکه بیتید و علم تید که فقط منهج آموختن وظیفه ما نه. بعد از منهج فهمیدن، فقط منهج فهمیدن که کار حل نمیشود. انمین برادر عیسی شافعی یک نمونه است که منهج میداند. منهج دانستن کافی نیست، منهج فهمیدن کافی نیست، باید علم داشته باشی که این منهجت رو حمایت از ضربات شبهات بکنی، از حمله های به یگان
حمله بی سابقه جهمی ها، حمله های خوارجینه که بی سابقه است، امروز خیلی هم شدیدانه است که باید حمایت کرده توانیم. مشکلی نقطه برادران ما، ضعفی برادران اکثری برادران موحدی ما، ضعفشان انمین نقطه است. منهج فهمیدن، اما شبهات وقتی که به منهجشان آمد، شبهات حمایت کرده، خودشان را از شبهات حمایت کرده نمیتوانند. شبهات شبهه بودن جواب گفته نمیتوانند و اما علم آموختن هم نمیخواهند، خودشان را طالب علم حس میکنند. من دعوت میکنم از همه برادران و خواهران موحدم که خودباوری، خود علامه گرفتن بس کنید، نقطه ضعف خود فهمید، به خاطر الله، به خاطر نجات خودتون، به خاطر دیدار جمال الله. اگر هر یک برادر ما علم می داشت، امروز همین شبهچه میزد، این شبهچه این کار میکرد، بهترین میشد. برادر عزیز ما عقیدهش همراه ما موافق است. عیسی شافعی آمد به ما مناظره کردن شد، در حالتی که هیچ احتیاجی مناظره نیست، فقط ما باید همدیگری را فهمیم. همدیگر را فهمیم، عقیده من یک است. فرق من و فرق عیسی شافعی بین ما چی فرق است؟ فرق من این است که شبهه وقتی که آمد، من توانستم که این شبهه را به توفیق و فضل و کرم الله سبحانه و تعالی جواب بگویم. نه از من است، فضل الله است. برادری من جواب گفته نتوانست. عیبدار کی است؟ عیبدار من هستم یا برادری من است؟ برادرم است. عیبدار کسی که علم نداره، کسی که حمایت کرده نمیتونه خودش از شبهات. انا کنون بعد از این نکته رو فهمیدم. من به تو میگم همون ابن جریر طبری که رحمه الله سوره نساء 136 رو، یا ایها الذین آمنوا آمنوا رو میگوید که قول راجح، البته قول راجح نگفته، لیکن یک قول گفته و این دلالت میکنه که قول راجح کی است. یک قول وقتی گفت قول راجح است، بله. وقتی که میگه که همین آیت قول راجح، قول حق همین است که به یهود و نصارا نازل شد، یا ایها الذین آمنوا، این ندا به یهود و نصارا هست. در دوامش خودش میگوید که ان الله جل ثناؤه لم يسميهم مؤمنین. انا من خودش می نویسد در تفسیر است که به درستی که الله جل ثناؤه این یهود و نصارا را یا ایها الذین آمنوا گفت، اینها را مؤمنین نام نگذاشت. یا ایها الذین آمنوا گفتن، این ای مؤمنین گفتن نیست. یا ایها الذین آمنوا گفتن، این ای مسلمین گفتن نیست، بلکه این یک وصف هست که هر کسی رو به این وصف داخل کردن ممکن اگر به چیز ایمان آورده باشه. کسی سنگ رو عبادت میکند والعیاذ بالله، سنگ رو اله خود گرفته. شما چی میگید؟ ای ایمان آورده به سنگ. یا ایها الذین آمنوا بالحجر، اگر جماعت باشند، ای ایمان آورده ها به سنگ. کجای اینجا ای مسلمان ها گفتید؟ کجای اینجا ای مؤمنین گفتید؟ ای مؤمنین نگفتید، ای مسلمین نگفتید. لغتا ایمان استفاده شد. هر کسی که به هر چیز ایمان آورده باشد، شما او را ایمان آورده به همون چیز میگویید. الله در اینجا یهود را و نصرانی را گفت که ای یهودی هایی که ایمان آوردید به موسی و به تورات، ای نصرانی هایی که ایمان آوردید به عیسی و به انجیل. قسمی از علما گفتند که این آیت اینچنین به مشرکین که لات و عزا را عبادت میکردن نازل شده. از نظر بگیر. و علما میگن که الله در اینجا نگفت که اینها مؤمنین هستند و مسلمین هستند، بلکه گفت که ای کسانی که شما ایمان آوردید به همون چیز. به مانند این که به مشرکین اگر بگیم ای مشرکینی که ایمان آوردید به لات و عزا، امروز هندی هایی که گاو را عبادت میکنن، ما چی میگیم وقتی دعوت کردن؟ ای هندی هایی که ایمان آورده اید به گاو، این ایمان با آورده شما باطل است، شما طاغوت پرست و کافر هستید، ایمان بیارید به الله و رسول. انا همچنین گپ است. انا همین لغوی، معنای لغوی است. بله، معنای لغوی حق است. بله، ابن جریر طبری معنای گپش اینه که این یهود و نصارا به نازل شد، یهود و نصارا مسلمان است، گفتنی گپ نه. ای جوهلا، حالا آن که قول راجح این برای مسلمین است. تیز پرکو گفتن که شما خیانت کردید به تفسیر. میلش، شما قوم پرستو به عده، من به عیسی و شافعی خطاب ندارم، عده که قوم پرست هستند به خاطر قومشون کافر میشوند،
تفسیری کرده قوم خودتون ابو عبیدالله متوکل رحمه الله رو گوش کنید. در زیر همین وقت چی میگه؟ برادرها گوش کردن. من البته میگم صادقانه که من گوش نکردم، برادرها گوش کردن به من رسوندن و این گوشه طالب علم علما کردن. و یکی از این مشایخ ابو عبدالرحمن حفظه الله شیخ ابو حلیمه اینا شاید گوش کرده باشن، گوش کردن که ابو عبیدالله میگه که این آیت خطابش به مثل ما انسان ها است. میگه خودش میگه به مثل ما انسان ها. آیا ابو عبیدالله متوکل یهود بود، نصرانی بود؟ نه، ابو عبیدالله هم همین آیت به مانند ما فهمید. یعنی این آیت به ما هست، به ما که مسلمان های ضعیف الایمان یا که مسلمان های کمبودیدار، مسلمان هایی که ناقص الایمان، مسلمان هایی که از همه طرفمون کمبودی میریزد، کمبودی خود ما را میدانیم. این خطاب به ما است که ای مسلمان ها ایمان خود کامل کنید. این سخن قول راجح هست. میگه من نگفتم، صدیق حسن خان میگه، شوکانی میگه، جزئی میگه. و کتاب نظر کنید، حتی نام ما را والعیاذ بالله شر نکرده دروغ میگه. کتاب هست، ما نام کتاب گفتیم. یک بار در زیر همین آیت خوان خید، همه شما عربی را بسیاری شما خونده میتوانید. در آیه همین کتابی که من گفتم، صدیق حسن خان تفسیر وجود داره، شوکانی فتح القدیر تفسیر وجود داره، جزئی تفسیر وجود داره. در زیر سوره نساء 136 خون که چی میگه؟ قول راجع چی میگه؟ سوره سمعانی در ببین که اکثر المفسرین همین آیت در شأن کی میگن؟ در شأن مسلمانان میگن. اما ما انکار نکردیم که یگان نفر این رو در حق یهود و نصارا نگفته است. در رساله نوشته من ببینید، من حتی علاهیده سخن ابن جریر طبری رو آوردم که ابن جریر طبری همین آیت رو در حق مسلمی، در حق یهود و نصارا راجح هست میگه. اما معنای راجح گفتن این آیت این نیست که یهود و نصارا و مشرکین مسلمان باشد، بلکه این آیت در حق اونها به معنای این که ایمان بیاورید ای کسانی که به ای یهودی ها که ایمان آوردید به موسی و به تورات، اکنون ایمان بیارید به پیامبر و به قرآن. ای نصرانی هایی که ایمان آوردید به عیسی و انجیل، اکنون ایمان بیارید به قرآن، به پیامبر و به انجیل، به محمد صلی الله علیه و به انجیل. هیچ ربط این آیت های قرآن، ده ها آیت دیگر، هیچ ربط به مسلمان نامیدن کافر ندارد، به مؤمن نامیدن کافر ندارد. اولا. ثانیا، لغتا ما مسلمان میگوییم گفتن قول باطل است، قول ساخته است، دروغ است. من همون مقاله لغتا و اصطلاحا در چی پرتفته بودم. ای برادر شیخ ابو عبدالرحمن، یک مرتبه دیگر در همین گروه در نوشتجات در علاوه کنید همینجا حاضر همون مقاله رو، مقاله که معنای اسلام چیست، اولین بار کلمه مسلمون در کجا کی پیدا شد؟ الله کلمه مسلمون استفاده بود. انا کنون معنای لغوی و جواب میدیم. ببینید الله سبحانه و تعالی چی گفت؟ هو سماکم المسلمین. الله مسلمان گفت. در اینجا الله هو سماکم المسلمین گفت، یعنی شما را الله مسلمان نام گذاشت. این نام مسلمان را الله گذاشت. این نام مسلمان اند، مسلمان لغوی، مسلمانی شرعیش نیست. این باطل، دروغ، تقابل به دین الله است. بلکه مسلمان اند دو قسم است، مسلمان حکمی، مسلمان حقیقی. مسلمان حکمی کسی که نماز شدیدی شهادتین میکند و نماز میخواد، این حکم مسلمان. تا کفر اکبر شرک اکبر شدیدن، اگرچه از او ظاهر کردن کفر به طاغوت ندیدی، درون مسجد در اومدی یک آدمی ناشناس نماز خوانده ایستاده است در درون مسجد اهل سنت و جماعت، از این نه کفر به طاغوت شدیدی، نه از این ظاهر کردن کفر به طاغوت شدیدی، نماز دیدی، تو این مسلمان میگی تا زمانی که از او کفر اکبر، شرک اکبر و طاغوت پرستی دیده شد. در کامنت گذاشتم شیخ، در کامنت از او کفر اکبر، شرک اکبر ندیدی، این مسلمان میگی. اما مسلمان حقیقی کسی که اعتقادا، عملا، منهجا چه خیلی که الله سبحانه و تعالی خواسته مسلمان است و در این دنیا و آخرت مسلمان است و جنتی میشه. برای همین در دین اسلام هر کس تو جنتی گفته نمیتونی. در این دنیا مسلمان میگوی السلام علیکم و رحمت الله میگوی، نکاح این آن، لیکن جنتی گفته نمیتونی. 100% همین جنتی گفته نمیتونی. اما باز در همین مسئله طالب علم گفتگو کنید که بعض منهج سلف مثلا گفتن که علما آیا احمد ابن حنبل رو جنتی گفته میتونیم یا نمیتونیم؟ گفتن که بله، احمد ابن حنبل رو جنتی میگوی. گفتن که به او دلیل ثابت نیست. گفتن که عقیده او مثل عقیده قرآن بود، امت اجماع کرد. این چنین انسان‌ها رو جنتی گفتن ممکن است قسمی از سلف گپ زدن. برای همین این چنین گپ‌ها است. مسلمان حقیقی و مسلمان حکمی.
اما مسلمان لغوی و مسلمان شرعی گفتنی گپ این گپ باطل است، دروغ است. انا کنون پیامبر صلی الله علیه و سلم چی گفتن؟ المسلم اخو المسلم. پیامبر چرا نگفتن که این ببینید مسلمان، پیامبر گفتن مسلمان برادر مسلمان است. اگر ما مسلمان لغوی مسلمان شرعی داریم، اگر ما دو نمودی مسلمان داشته باشیم که یک نمودی مسلمان لغوی کافر است، آیا بر رسول الله جایز بود آیا بر رسول الله جایز بود؟ آیا بر رسول الله حق داده بود که پیامبر در اینجا مطلق مسلمان گویند و مسلمان حقیقی و مسلمان شرعی و مسلمان لغوی کافر را از هم دیگر فرق نگذاره؟ ما در علم اصول فقه قاعده داریم که لا یجوز تأخیر البیان عن وقت الحاجه. بیان را در وقت حاجت تأخیر کردن درست نیست و این لایق پیامبر نیست. هر کسی بگوید که پیامبر یک بیان ضروری را در وقت حاجت امت نکرده اند، طعنه به رسول الله، طعنه به دعوت رسول الله و کافر میشود والعیاذ بالله بالعقوبه. و این کفر است. اگرچه یک بار کفر نمیگیم، شاید نفهمید این مسئله را، لیکن یک بار این ما میگیم که این عملش، این عقیدش کفر است. پیامبر هرگز یک سخنی ضروری را در وقت احتیاج گفتن ترک نکردند. اگر ما دو نمود مسلمان داشته باشیم که مسلمانی شرعی و مسلمانی لغوی، من به خودت سوال میکنم که پیامبر وقتی که گفتن که المسلم اخو المسلم، ما از کجا میفهمیم که این مسلمان لغوی است یا مسلمان شرعی است؟ این جهلا میگن که پیامبر هر مسلمانی که گفتن این شرعی است. دلیل بیار. کدام علما گفت؟ کدام علما اول گفت که از سلف تا خلف یک منهجی عالمی حتی معاصر بیار که علمای منهجی باشه؟ مدخلی را با نبیار شرمنده. البته مدخلی این گپ نگفته است، حتی مدخلی نگفته است، اشعری حتی نگفته است، یگون قبوری نگوید. مسلمانی ما شرعی داریم، مسلمانی لغوی داریم، به یک قول بیار. و بعد از این یک قول دیگر بیار که علما گفته باشند که هر مسلمانی که در قرآن و سنت است این چی است؟ این شرعی است. و هر کافری که در قرآن آمده است پس این چی است؟ این مسلمان لغوی است. دلیل بیار که هر کافر در قرآن آمده این والعیاذ بالله مسلمان لغوی است و هر مسلمان حقیقی است. از کجا این دلیل؟ از کجا؟ هیچ دلیلی نیست، برهانی نیست. عقیده را پیدا کردن که ما انزل الله به این سلطان، عقیده این والعیاذ بالله الهام کرده و به وسوسه شیطان به درون اینها در آمده است و از سبب کبر به این ریده رفت. برادر آیات الله سبحانه و تعالی در قرآن چی گفت؟ الله در قرآن نگفت که مؤمنین بمیرید، نگفت. عقیده این دو جهمی مرتد کافر چی است میدانید؟ میگه که مؤمن اگر باشید شما در دایره اسلام هستید، اما اگر شما مسلمان باشید شما در دایره اسلام نیستید، شما کافرید. میگه والعیاذ بالله نفهمید که مسلمان مؤمن و محسن در دایره و در درون اسلام است. اینها نمیگه که مسلمان از دایره اسلام بیرون است، کافر هم مسلمان شدنش ممکن است، اما مؤمن در دایره اسلام است. برای همین میگه ما مؤمن نمیگوییم که مسلمان میگیم کافر رو، زیرا که مؤمن گفتیم در دایره اسلام است، اما مسلمان میگیم در دایره اسلام نیست، هیچ گپ نیست، کافر است. کافر مسلمان گفته میشن. میگه چرا؟ میگه که کلمه اسلام از دایره اسلام بیرون است، یعنی کلمه مسلمان، نام مسلمان از دایره اسلام بیرون است. والعیاذ بالله. پس الله در قرآن چی گفت؟ یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ای آنهایی که ایمان آوردید، شما نمیرید مگرم اینکه شما، یعنی از الله بترسید و نمیرید، از این دنیا به اون دنیا نمیرید، نروید مگرم اینکه مسلمان بمیرید. شد اینکه چرا الله نگفت که نمیرید مگرم اینکه شما مؤمنین باشید؟ چرا الله نگفت که یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولا تموتن الا وانتم مؤمنون؟ نگفت. الله در اینجا گفت ولا تموتن الا وانتم مسلمون. چرا الله مؤمن نگفت مسلم گفت؟ اگر به گفت اینها نگریم والعیاذ بالله، یعنی هر یک کافر هم مسلمان است، هیچ گپ نه. کافر، هر یک کافر از این میبارد که امروز اطاعت الله کرده است. هر یک کافری که امروز یهود، نصارا، مشرکین، مرتدین، منافقین، قبوری و رافضه از این را که همه در زیر این وقت هستند، همه مسلمان برده ایستادند. والعیاذ بالله ریده صریح است، ریده صریح است. برای آن الله مسلمون گفت که ما دو جواب میگیم. یکی از جوابمون علمی منهجی، دومین جواب به علما و به طالب علم ها منهجن
جواب دوممون هم علمی لیکن به عقل توپوی ها. جواب اولمون وقتی که الله سبحانه و تعالی مسلمون در قرآن میگه مسلم و مؤمن وقتی که تنها می آید یک کلمه مؤمن آید مسلم هم میگیرد، کلمه مسلم آید مؤمن من میگیرد. برای همین وقتی که الله سبحانه و تعالی در قرآن میگه که یا ایها الذین آمنو میگه، یا که پیامبر وقتی میگن که یا ایها المؤمنون، این به همه امت ربط دارد. فقط مؤمن ها، فقط یعنی درجه دوم مؤمن ها به این گپ و مسلمان ها به این گپ نمیگه. معنای گپ این است که قاعده اصول فقه اذا اجتمع افترق و اذا افترق اجتمع. این کلمه مسلم و مؤمن که دو کلمه است که اگر در حالت تنهایی مسلمان آید در حالت تنهایی باشد این هم معنای مؤمن میده و مؤمن در حالت تنهایی بیاید این هم معنای چی میده؟ هم به معنای مسلمان میاد. مثلا الله سبحانه و تعالی با پیامبر گفت یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین. چرا مسلمین نگفت مؤمنین گفت؟ از این میبرد که زنهای مسلمان ها به نیو مردهای مسلمان ها به نیو فقط مرد و زن مؤمن به ربط دارد. یا ایها النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیهن من جلابیبین. اگر ما گوییم که در اینجا این مؤمن ها به این آیت فقط ربط دارد مسلمان ها به ربط ندارد، پس زنهایی که مؤمنه هستند برای اونها حجاب فرض شده است، زنهایی که مؤمنه نباشند و مسلمه باشند برای اونها حجاب فرض نبوده است. از این میبرد که از گفت این جهلا حجاب پوشیدن به زنهای امت مسلمه از نتیجه سخن این آمین است. به قسم از زنها حجاب فرض نیست و به مؤمنه ها فرض است، به مسلمه ها فرض نیست. ای خوب است کسی که سخن میگه جاهل به قرآن، جاهل به سنت، جاهل به منهج، جاهل به اسلام است. بلکه در اینجا کلمه مؤمن معنای مسلمه میده، زیرا که اذا اجتمع افترقا. کلمه مسلم و مؤمن پهلوی هم آید معنای هر دوش الهیده را میده. خیلی که در حدیث جبریل پیامبر اسلام رو مسلم رو دینداری ظاهری گفتند، ایمان رو و مؤمن رو دینداری باطنی گفتند. اما وقتی که اگر نظر کنیم مسلمان خودش تنها آید معنای مؤمن رو هم میده. خیلی که آیت گفتیم یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله ولا تموتن الا وانتم مسلمون. مسلمون یعنی مؤمن هم داخل میشه. و این چنین المسلم اخو المسلم، مسلمان برادر مسلمان است، هم مؤمن برادر مؤمن نیست، مگر در زیر این هم مسلمان هم مؤمن داخل میشه. وقتی که مسلمان کلمه مسلمان تنها آمد هم مؤمن میشه و مؤمن تنها آمد هم مسلم میشه. این معامله منهجی. اما اینا از هوا نمیفهمید این گپ. این گپ به مانند صوفی‌ها در خواب شبتون به شما هیچ کس نمیدید. این سخنها را میخوانید، میآموزید. خودآموزی کتی نه، در نزد علما کتاب سلف کتی. شما آیا میدونید که ما در این مسئله پیش از گفت زدن در باب فقط ایمان چند کتاب خونده هستیم؟ این کبر نیست. من امروز مجبور است که بیاد شاید بگویم زیاده از 100 کتاب ما در باب ایمان خوندیم و شخصا خودم 2-3 کتاب در باب ایمان نوشتم تا که ما این مسئله فهمیم. ما کتاب علما را ایمان ازیاد کردیم. ابن تیمیه را کتاب ایمان کبیر، اوسط، ابن منده، قاسم بن سلام سلف است، ابن منده از متقدمین سلف. هر یک کتاب سلف باب ایمانش خوندیم. لیکن امروز کسانی که یک کتاب ایمان نخوندن، نه سلف نه خلف، اومده این مسئله را گپ میزنند، مردم گمراه کردند. سبب گمراهی این مرتدین در باب نفهمیدن مسئله ایمان است. والله اینها ایمان نفهمید. ایمان چی است و اسلام چی است، مؤمن کیست و مسلم کیست، حالتهای خود تفریقه هیچ نفهمیدن، نخوندن. اینها همین قرآن کشادند و زبان فارسی که ترجمه شد دیدند و مفسر لقب گرفتن به خودشون. الان اسلام شافعی هم حاضرم تو قرآن کشاده کمتر عربی را فهمت، فارسی کتابا را استفاده میبرد، همین هم مفسر لقب میگیرد. بعد از یک هفته هر کس خواهد حاضر لقب مفسری را میگیرد. همه خواهد از پیش خودش قرآن هم گرفته، تفسیر ابن کثیر فارسی به ترجمه شده گفته برفتن گرفت، شما مفسر لقب میگیرید. اون پیش از مفسر شده تو باید اصول فقه دانی، پیش از این اصول تفسیر باید دانی، پیش از همه این ایمان منهجن، اسلام منهجن از زبان سلف تماما از یاد باش. از یاد نخونده، از یاد تو 10 کتاب سلف خونده باش. در نزد علما دانی اختلاف مذاهب با دقایقش بدانی. هم ندانی تو از کجا تو مفسری آیتی که اگر این مسلمان ها بگویی هم مشکلی ندارد، کافر ها بگویی هم مشکلی ندارد. در اینجا هیچ ربط به مسلمان گفتن کافر نیست. میاری مسلمان والعیاذ بالله کافر مسلمان میگویی و خودت بریده واقع میشه، تقول به دین الله میکنی از سبب بی‌منهجی. صدها آیت دیگر نظر بکنید
مسلمون گفته که آیت ها را یک بار خوانید نویسید. به شما 10 آیت میاد که مسلمان اكو به من فرق بکن که این مسلمان لغوی است و شرعی. اگر شرعی گوید باید دلیل بیارد، لغوی گوید باید دلیل بیارد. اینو دلیل از کی میارد؟ از خودشون میارد. برای همین یکیش سخنش گوش کنم ابوالغریب میگه که مفسرها گفتند که بعضی از مفسرین گفتند که کی همون بعضی مفسرین نامش چی، کتابش کی، کتابش نام کتابش چی، او مفسر کی است، در کدام صفحه رقم آمده است. مفسرین گفتند نامعقل کرد از جهمیه. اینها منهج نداشتند، به منهجشون ظاهر شد. مرتدین است. به منهجی اینها خطرناکترین، در حالت خطرناکترین بیرون شد و قسمی از جوانها مرتد کرد. برای همین ما به شما عصام الشافعی و به مانند خود دیگر جوانها نصیحت میکنیم که پیش از کلمه مناظره را گرفتن، پیش از نفهمیده به موضوع داخل شدن، پیش از نفهمیده به کسی دفاع کردن و انکار کردن، اول موضوع را آموز، اول سخن اینها را به دقت گوش کن، اول آموز، اول منهجت ساختی، معذرت خواهی میکنم، منهجت فهمیدی، منهج سلف فهمیدی، در عقلت همیشه ترتیب گذاشتی، شبهات را جواب گو، بعد از این گپ زن. اگر نداشته باشی بی ادبی است. اگر همین شبهه جواب دادن نتوانستی، از این رو که بی ادبی، تا همین روز بی ادبی کرده شده بمون. اومده به یک اهل سنت، به یک طالب علمی که برادری تو است، به یک طالب علمی که در عقیده تو است، به یک طالب علمی که عقیده موافق است اهل سنت است، فقط فرق من تو این است که من یک شبهه اومده انکار میکنم، تو همین شبهه انکار کردن نمیتونی. فرق من تو دوم این است که من روی خاطر نمیکنم، تو روی خاطر میکنی. فرق سوم من تو این است که من آداب رو اول در نزد الله و در نزد دین الله و در نزد قرآن و سنت وظیفه ما امانت ادا میکنم، تو اول آداب به قومت به همون عالمو ادا میکنی. اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون الله، بر رفته گرد اطرافش به واقع نشویم، در گرد اطراف همون دور میزنیم. برای همین امروز وقتی اون رسیده است که جوانهای افغانستان به علم چنگ زنند، علم ندارن. این جوانهای افغانستان علم ندارن. هر کسی که از جمله از سخن من خفه شود، ریزاگی هیچ کس رو انتظار نیستم. یگان نفری از شما علم دار نیست. جوانهایی که امروز تیز فرق هستین، منهجتون رو نمیدونین. دیروز در نزد خودی عصام الشافعی، دیروز در نزد خودی عصام الشافعی 2 نفر 3 نفر از جوانهای تیز پرک از افغانستان برآمدند. والله خوارج هستند. شما میگید که به یک منهج، به یک جمله شما یک کس رو خوارج میگید. بله، ای قاعده اهل سنت آموزید. هر کسی که اصول یک مذهب میگد از همون مذهب است. یک آدم 100% اهل سنت باشد، بیاید و گوید که من 12 امام را معصوم میگویم، علی، حسن، حسین، علی ابن حسین، صادق، این آن، اسماعیل، این آن، بیاد همه اینها معصوم هستند بگوید. مثلی اصول رافضه را گفت، ما این آدم به همین یک اصول رافضه میگیم. این منهج اهل سنت است. اصول یک مذهب گویی از همین مذهب میشه. امروز این جوان ها اومده اصول مذهب خوارجی گفته شده و این جوان ها از یک جانب خوارجند، از یک جانب جهمیند والعیاذ بالله. در اساس تکفیر خوارجند. میگن هر کسی که در دارالکفر است کافر است. هر کسی که در دارالکفر است نماز میخونه، در درون مسجد کفر است میگه. من همیشه کفر میگم. اما گشت آمده قوم خودش کفر کرده را یا سرزمین خودش دوست داشته کفر نمیگه. ما بعضی روایت‌ها داریم که بعضی کسایی که تمام دنیا کفر گفتند، افغانستانی که حکومت اشرف غنی بود، حکومت اشرف غنی بوده را این دارالاسلام گفته هستند. ما این سخن‌ها را داریم. والعیاذ بالله. جای خودشون دار اینا همین روی دنیا دارالکفر میگن، همین اما جای خودشون دارالاسلام میگن. همه را تکفیر میکنن به جز قوم خودشون. از این طرف جهمی میشن به خاطر قوم جهمی، به خاطر سرزمین خود جهمی میشن. هم قومروی جهمی و هم تکفیری. ما ندیدیم عالم طالب علم اهل سنت در افغانستان ندیدیم. شما باور میکنید؟ عالم طالب علم ندیدیم. من اول نام به نام بگویم. این منهج نام به نام گفتن در افغانستان نابود شده است. اینقدر قومگرایی منتشر شده است که نابود شده است. ما چند بار این به نام دروغین علمایی که دعوای اهل سنت میکرد، یک خواری میشد، یک جهمی، یک خواری، یک جهمی میشد، چند بار گفتیم که آذری ها رو به نام زدن. این به نام گپ زدن حالا امنیت ما درست نیست گفتن.
وقتی که نوبت ما آمد چنان ناعادلانه، دروغانه، فریبکارانه نام ما رو میگیرند که در وقتی نام ما رو گرفتن نه عدل است و نه انصاف است، اما وقتی نام قوم خودشون رو میگیرن ممکن نبوده است. انا کو ببینید یک به یک علمای شماره که من همشون نمیشناسم، قسمانی که مشهور است شناسیم بگوید. عبدالرحمن فاتح مشرک است، محمد انصاری مشرک است. از مرده ها مبشر مسلمیان مشرک مرد. ابو عبدالله متوکل تا پیش از توبهش همه عقیدش عقیده باطل کفری بود، کافر بود و توبه کرد و مسلمان شد و ابو عبدالله متوکل مسلمان وفات کرد. تفسیر ابو عبدالله متوکل کرده رو در باب عقیده گوش کردن حرام است. انا من نظر تفسیر ابو عبدالله متوکل رو کسانی که منتشر میکنن نصرت به اهل بدعت است، نصرت به مذهب جهم بن صفوان است. هر کسی که سخنهای ابو عبدالله متوکل تفسیرش رو، عقیدهش رو، خطبه هایش رو در باب توحید، در باب تکفیر، در باب عذر بالجهل منتشر میکند و نمینویسد در پایان نمینویسد که این آدم عقیده توبه کرده، عقیده اهل سنت قبول کرده، نمینویسد به لعنت الله گرفتار شده در اساس سخن رسول الله صلی الله علیه و سلم لعن الله من او محدثا. الله لعنت کرده است هر کسی که بدعت و بدعتکار رو نصرت میدهد. این نصرت دادن بدعت است. ابو عبدالله متوکل گفته بود که من امیدوارم که هر کسی که شرک اکبر کند چی میشود؟ اجر میگیرد. شما وقتی که تفسیر او را منتشر میکنید شما باید گوید که از این عقیدهش بازگشته، لیکن ما دیده شدیم که هیچ کسی از این گپا در منتشر کردن سخن ابو عبدالله نمی نویسد. برای چی؟ برای که قومگراهای خوبسا قومشون را پیش از حق میدانند، قومگراهای خوبسا قومشون را پیش از قرآن و سنت میدانند. منهج اهل سنت زیر پا شود باقی ندارد. ابو عبدالله نامش برایت، نام افغانستان برایت، بس این در نزد شما هست قومگرا. ما توف میکنیم به هر یک کسی قومگرا و به هر یک کسی که منهج باطل کرد، تاجیک است، افغان است، نمیدونم فارس است، عرب است، عجم است، راضی است، راضی نیست. این نامردی، مکاری، قومگرایی، بزوبازی ما از شما نفرتمون میاد. از همه شما، از ایده از شما. مرد باشید جوانهای افغانستان، مرد در منهج. با من اومده داد گفته نگو من مردم سری تو را میبرم، نگو تو مردیت در منهج نشون که منهج پیش از قوم گیر، منهج پیش از علمای قومت گیر. تو بگو که این علمات گمراه بود و توبه کرد، چرا نمیگویی؟ این به آبروی من زیاد شدن ربطی ندارد. این ربط به زنده ایستادن منهج دارد. ای جوهلا، زنده ایستادن منهج به ربط دارد. تو نگفتی منهج در نزد تو، در نزد قومت گم میشد. عبدالرحمن انصاری که در هرات بود، آذری بود، جهل عذر میگفت. او را کی کشت نکشت من نمیدونم. تا جایی که من خبر دارم او را طالبا خودشون قتل کردن. مبشرم کی کشت کی نکشت من به خبرم. من خبر دارم که او را طالبا کشتن. اما عقیده اینا باطل بود. و بعد از این کی را بگم؟ عبدالسلام عادی به آداب پست گپ میزند. برای شما افغان ها، به بعض شما، به همه شما، به بعض شما مهم حق نبود است، مهم پست گپ زنی است. بله برادر جان عزیزم شما خیلی خوب گفت. عبدالسلام عادی نژاد سخنهای آخرش رو گوش کن. اینقدر به آداب شده است که سخنش از کجاش میبرد معلوم نیست، سخنش فهمیده نمیشه. برای شما آدابی همین صدا را زیبا کردن و نه گفتن مهم است یا منهج مهم است؟ مردانه وار منهج گو، مرد آوازت مرد بریم برور، شعر بریم برور، حق گو، منهج گو. قومگرایی را بس کن، بزبازی را بس کن، نامردی را بس کن، قومگرایی را بس کن. عالم پرستی را ما در شما میبینیم. اتخذوا احبارهم و رهبانهم اربابا من دون را در شما میبینیم. با کی را داری تو؟ کی را داری؟ با معرف راسخت دیدی که چه شد جهمی است و مرتد است. با کی را داری؟ عبدالظاهر دایرت دیدی که از یک طرف از سخن او نیم زایدی مردم خواری شده رفته ایستاده است، از یک طرف دیگر در مسئله عذر بالجهل، عذر المشرک، غیر از سخن عمومی دیگر هیچ سخن تفصیلی ندارد. یگان مراتب به خاطر زنده شدن منهج آذری ها را تکفیر نکرد، نزد. برآمده است از پردیل یک براعت میکند که ضرر پردیل برای این امت زیادتر است یا ضرر محمد انصاری زیادتر است. ضرر پردیل زیادتر بود یا ضرر عبدالرحمن فاتح زیادتر است؟ ضرر پردیل زیادتر است یا ضرر محمد وارث منیب زیادتر است؟ ما وارث منیب ما اشکار کردیم.
زبیر محقق سلفی را شما نام گذاشتید، ما آشکار کردیم که جهمی است. شما شیخ الاسلام گفتید وارث منیبه، ما اثبات کردیم که جهمی خبیث است. شما اثبات کردید که زبیر محقق این سلفی محقق است. همین جوانهای افغانستان شما این خیلی گفتید، ما گفتیم که جهمی است و ما اثبات کردیم. عبدالرحمن ما اثبات کردیم، فاتحه محمد انصاری را اثبات کردیم. اما شما اثبات کرده ما را قابل قبول ندارید. لااقل مردانوار تکفیر نمیکنید. یکی از منهج خبیثانه ای که من در بین بعضی از جوانهای افغانستانی تیز پرک دیدم این است که عبدالرحمن فاتح مشرک میگه و بعد از این رفته میگه استاد عزیزم تو نامعقول کردی، بی ادب. چگونه یک آذری، چگونه یک کسی که تو او را کافر میگویی استاد عزیز تو میشد است؟ سلف صالح گفتن اهل بدعت را سید نگو، اهل بدعت را لقب خوب نگو، اهل بدعت را استاد نگو. اما تو باشی میگویی، تو منهج پا میزنی، تو اسلام نابود کرده ایستاده. ما بیزار هستیم از این چنین بی ادب هایی که منهج در نزدشون قدر ندارد. قرآن و سنت و مذهب سلف در نزد اینها اهمیت ندارد، در نزد اینها قوم اهمیت دارد. قوم خودش صوفیش استاد گفتنش ما داریم. در یکی از جایهای تیک تاک صوفی جاوید صوفی سیفی مشرکه، یکی از شاگرداش میاد برنامه میکند، 4-5 نفره که خودم موحد میگن میرند و میگن که استاد عزیز گفتن. مرتد میشوید به این سخنتون. آیا صوفی سیفی مشرک استاد عزیز است؟ اما وقتی که به کانال های اهل توحید ما میوند، ما را به تمام تحقیر معامله میکنند. مگر همین نیست مجادله کردن از نام مشرکین؟ مگر این به ضد آیات قرآن نیست که و من یرتد منکم عن دین فسوف یأتی الله بقوم یحبهم و یحبونه اذلة علی المؤمنین اعزة علی الکافرین، اذلة علی المؤمنین اعزة علی الکافرین. شما برعکس این آیات قرآن میکنید. محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الكفار رحماء بینهم. شما به این آیات ضدیت کردی شدید. به کفار استاد عزیز میگید، اهل توحید فقط دشنام میگید، برای اینکه کفاری که شما استاد عزیز گفتید قوم شما است. شما خوبسا یک گپ دارید. همین چوربند تیز پرکا را میگم، به همه نرود. قلبی برادران و جوانهای افغانستان خیلی نازک است، مثل قلبی کپک است، مثل قلبی موسیچه است. های گفتید همشون میرنجند. به همه شما قلب نازک ها این گپی ما ربط ندارد. گپی ما به بی ادب ها، بی اخلاق ها، بی منهج ها، تیز پرکا که این طرف هر را میروند همه را تکفیر، این طرف میروند جهمی را مسلمان میگن. در نزد این خوبسا یک منهج است. قهرمان امت افغانی ها، قهرمان امت افغانستان. ما 50 سال است انگلیس را شکست دادیم، شوروی را شکست دادیم. شما شکست ندادید. هزارها غیر شما از عالم اسلام در اینجا به قتل رسید، در اینجا شهید شد. تو فکر میکنی در این جنگی که همراه انگلیس کردی غیر از افغان کسی نبوده؟ قوم پرست. تو فکر میکنی ای قوم پرست خبیث غیر از افغانستان در زدن شوروی غیر از افغان دیگرش کسی نبود؟ انمی شعاری قوم پرستی است. این شعار قوم پرستی را شما باید نابود بکنید که افغان ها شکست دادن. افغان ها نه، مسلمان های تمام عالم شکست دادن. هزارها مسلمان از کشورهای عربی آمده بود، هزارها مسلمان از کشورهای عربی آمده بود، همراه شما یک جا شد، جنگ کرد و شوروی را شکست داد، کفار و مشرکین را شکست داد. شما چرا قدردانی نمیکنید؟ شما قدر ندارین. شما قدری مسلمان ها را نمیدانید. بی ادب ها، شما قهرمانی مسلمان ها را به سر خود زدید. عاقبت چی شد؟ عاقبت این قهرمانی را حزبی های افغان گرفتن. حزبی کی بود؟ همون ربانی استاد شما ازهر خوانده، این حزبی دموکراسی خبیث بود و شاگردش این مسعود احمد شاه مسعودی که میگه اینها را شما اینا بدین بود میگه. اینها همین حزبی ها بودن، عقیده حزبی داشتن. حتی حزب نهضتی که خودش اسلامی گفت از تاجیکستان تا افغانستان آمد خوب بود، اما بعد از اینکه به افغانستان آمد ربانی احمد شاه مسعود حزبی های تاجیک به عقیده دموکراتی گرداندند، گمراه کردند. بالاخره حزب نهضت تاجیک را وادار کردند که رود صلح کند، زیرا که دموکراتی همین شریعت است. شما همه جا را رسوا کرده ها به قوم پرستی چی میگوید؟ شما باید بگوید که امت اسلام آمد، جزاکم الله خیر، امت اسلام که آمدید به ما دفاع کردید. بله، ما نمیگیم که افغانستان قهرمان ندارد، لیکن این خیلی نه که ما قهرمانیم. برای قهرمان شدن ما صوفی هم خوب است، اینم خوب است، اونم خوب است بگید. نه، حق باید گفته شود. ما باوری داریم، ما این سخنها را برای آن میگیم. اگرچه ما به این سخنهایمان هزارها نفر از قوم پرست ها را ضد خودمون کرده ایستادیم،
و ما میدانیم نتیجه سخن ما رو که اکثری مردم افغانستان را ضد خودمون کرده شدیم. اما ما میدانیم که سخن ما حق است و ما میدانیم که در بین افغانستان الله پرستان تا امروز زندند، حق طرفداران تا امروز زندند و این سخن ما را طرفداری میکنند. نه تاجیک، نه افغان، نه ایران، فقط اسلام. یک بیت نویس شاعر داریم یا نداریم؟ نه افغان و نه تاجیک و نه ایران، غیر از اسلام و توحید دیگر هیچ کدام. الان بیت نویس، یک بیت ساز شاعر کن برون ملتگرایی قومگرایی را از بین ببر. فقط اسلام، فقط منهج، فقط اهل سنت و الجماعت، قرآن و سنت و فهم سلف این امت. هر کسی مخالف منهج است و کفر کرده کافر اکبر، کفر اکبر را کرده کافر است. تاجیک است و افغان است، از افغانستان است، از تاجیکستان است، ازبکستان، از کجای روی عالم نباشه. این چنین را ما میخوایم، ما نمی نمیخوایم و این منهج است قرآن و سنت با فهم سلف این امت است. با کی داریم؟ با من عالمتون بگوین که ما فهمیم. بله جوانهای صادقین دارین، من نمیگویم که نداریم. بله طالب علمای صادقین دارین، بله جوانهای صادقین دارین. اما تأثیر شما ضعیف است. اما شما غربا هستید. اما شما به نهایت غریب هستید. اما شما را از طرف خوارجین، از طرف صوفی ها، از طرف جهمی ها، بالعموم این رافضه و همه شما را غریب کردند، شما را پراکنده کردند، شما را یک دسته و یک جا شده نماندند. شما مدرسه ندارید، شما هیچ کس ندارید، شما غربا، تنها، بیکس، تنها، حتی همدیگریتون را والله اعلم نمیشناسید. شما حتی همدیگریتون را نمیشناسید. اهل سنت امروز در افغانستان غریب است، خیلی که در تاجیکستان و در دیگر جا غریب است. اما فرق ما و شما، فرق موحدین تاجیکستان و افغانستان این است که ما غربای هستیم که لااقل همدیگریمون رو جمع کردیم، لااقل همدیگریمون رو میشناسیم، لااقل یک مرکز داریم، لااقل یک مرکز داریم که مرکز فکری اعتقادی طالب علمی داریم. خوارج میدانیم و میشناسیم و هر یک فرقه را میشناسیم. اهل سنت آزاد، جدا، در همه نقطه معین هستیم، در همه نقطه اهل سنت معین هستیم. یعنی بیار به من یک جماعت را از افغانستان که در همه نقطه اهل سنت باشد، معین باشد، مردانوار باشد. نیست. تا جایی که ما میدونیم نداریم. اگر بگوین داریم بیار نامش رو، کی را میاری؟ یگانه شخصی که شما شاید بیارید علامه خراسان، شیخ الاسلام و المسلمین، علامه الارض و علامه القمر. قمر من فتوا داده است. قمری بعضی هوشش میرود فتوای قمری هم میده. علامه اللیل و النهار، شبم علامه، روزم علامه، شب و روز علامگی میکند. ابو محمد سعید الافغانی الکبیر العظیم، همین است علامه شما. یک جاهلی که اسخری خانه نه، اسخری همسایه نه، اسخری وحشی هم احمقتر است و بی ادبتر و بی علمتر. علامه شما میموند است. علامه های شما برادران افغانستان، علمای شما، تاثیرگذار شما 4-5 احمقی که در یوتیوب یک 2-3 کانال دارد، در تلگرام 2-3 کانال دارد. هر کسی گفت اونها آماده تهدید هستند. هر کسی گفت اونها رالک جور میکنند. هیچ کسی را نیافتند. ابوبکر افغانی الله حفظش کند، یک جوان پسری خیلی خوب، فرزند یکی از برادر موحدان ما است. یک پسر بچه خیلی خوب. دعاش میکنیم که الله علامه اهل سنتش کند، موحدش کند، الله حفظش کند، برکش بدهد و الله سبحانه و تعالی را شب روز دعا میکنیم که همون جوان و غیر از این دیگر فرزندای برادرای افغانستان ما را، دختری پسراشون را علامه و مسلمانان واقعی بکند که حق بگویند و همراه فرزندان ما موحدین همکار و یک جا و یک دسته باشند. ما نتوانستیم لااقل فرزندهای ما یک جا باشند، یک عقیده و یک منهج و یک روش داشته باشه، مردی داشته باشه. پس بالاخره او جوان رو برآوردند. علامه ابوبکر حفظه الله تقریبا 7 سال عمر دارد که به ابو محمد مدنی رد میزند. یک وقت این علامه ابوبکر انشالله علامه است، انشالله علامه میشود، الله حفظش کند، انشالله دعاش میکنیم که بهتر و صدها مرتبه بهتر از ما بشود و از بزرگترین علمای اهل اسلام شود. و این دعای ما به همه فرزندان موحدین است
این محمد انصاری رو میزد. محمد انصاری این فرزند رو فرزند ابو محمد مدنی گفته مرا طعنه زده. انا ابو محمد فرزند خودش رو برآورد گفته به من رد زده بود. من فرزند خودم رو نبرآورده بودم، حالا که این کار کردن من عیب نمیدونم. خندش زند بهترین کار کرده. لیکن این چرا نشون میده؟ وقتی که علمای شما خاموش است، وقتی که طالب علم شما خاموش است، این نشان میده که خود شما درک کردید که غیر از ابوبکر صغیری که کبیر است، غیر از همین علامه ابوبکر 7 ساله دیگه هیچ کس نداره. از این میاد که علمایی که شما دعوا میکنید که منهج حق شما را ترک کرده به شما توفیق کرده، شما کس ندارید، شما غریبید. و همین برادرای متاسفانه، همین برادر اهل سنت غریبم علم ندارد. همین برادر اهل سنت غریبم از افغانستان در باب آموزش علم ضعیف است، علم ندارد. هیچ کس رو، همین برادر مسلمانی موحدی اهل سنت غریبم غیر از افغان دیگر هیچ کسی رو همینم قبول نکرده شده است. ما برادرای میشناسیم که علم ندارند، برادر بهترین ما هستند، علم ندارند، منهج خوب فهمیدگی نیستند. برادر ما هستند، میدانند که اینجا چی مشکلی رفته شده است، اما هرگز با ما همکاری نمیکنند، هرگز به مجموعه ما نمیآیند، هرگز حق نمیگن. چرا؟ میدانید؟ میترسند. میترسند از چی؟ از ضدیت کردن به قوم خود، از تنها ماندن و غریب ماندن، یا که در بین افغانستان خیلی هم ضد قوم برآمدن. این یک شرمندگی است. من نمیدونم چی است، اینش من نمیدونم. برادرهای میدونم که بهترین برادران ما با ما همکاری نمیکنند. از افغانستان بهترین برادران صادقی نداریم که با ما همکاری نمیکنند. هستند یک نفر، دو نفر، سه نفر، تمام. من همکاری گفته چرا در نظر دارم؟ همکاری علمی، همکاری غم امت، همکاری منهجی که منهج حق گویند، ایستند، مبارزه به این جوانها برند، این جوانها را دعوت کنند. اگر این جوانها قبول نکنند ترکش کنند، دیگرها را سازند. برادرهای صادق ما مذبذبانه بین ما و بین اونها گشتن بس کنند و وظیفه‌شون اجرا کنند، درس‌های تلگرامی باز کنند، آشکار واضح در تلگرامشون بگویند که ما مخالف فلان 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 عقیده هستیم. کسی هم بیاید جوانها را 5 نفر 4 نفر دعوت کردن سر کنند، ما را دعوت کنند، ما رویم، دیگرها را دعوت کنند، آهسته یک مرکزی منهجی را سازند. مرکز نداره، مرکزی منهجی از همه جانب پر ندارین. از همین جهت فتنه ها به شما به وجود دارد. بارک الله فیکم. این بود سخن ما، این بود سخن ما. او صادقین امت گفته کانال کشودن شما، صادقین امت، شهدای امت، مجاهدین امت، علامه امت با چه خیلی وصفای بزرگ است. مؤمنین امت، ترک کرده های دنیای امت، پایلوچ های امت، در بالای کوه بوده امت. گفته میلیون صدها هزار شما شبکه باز کنید، به درد امت اون شبکه های باز کرده شما همان وقت به درد امت کاری میکند که منهج داشته باشد، علم داشته باشد. من منهج گفته فقط 2 کلمه و 3 کلمه را نگفته ایستادم. منهج از همه جانب واضح باشد، از جانب موالات واضح، اما از جانب براءت شما واضح نیست. براءتتون نه فقط به تاجیک و ایران میکنید، اما براءت شما به افغان خودتون نیست. و خیلی به ترتیبی و به تنظیمی و به ادابی دارید. خصوصا همین جوانهای تزپرکی که امروز خیلی هم تهدید به کانالهای صادقین امت، یا که اگر مخالفانشون را زدن منافقین در بین امت، کذابین اهل جهنم، اینو اون گفته کانالها باز میکنن، شبکه ها باز میکنن، فکر میکنن که تاثیرگذار. هیچ تاثیرگذار نیست، همه کار خودش کرده روان است. برای همین به خود آیید، به خود آیید. استاد شما و برادرش ابوالغریب مرتد شدن. کسانی که به همون یک کانالتون بردید، یک نفر رو به همون شبکهتون، به همون مجموعتون، ابوالغربا گفتنی 3مین نفری اصغر وحشی هم گمراهتر رو بردید. او به شما گفتی کسی که کفر به طاغوت ندارد مسلمان است، گفت به صداش. رساله را نوشت به خط تاجیکی، ما اون جواب گفتیم خطاش مرحمت در نزد ما این کتاب حفظ است. شما همین برادر گفتید، استاد گفتید و شما همین دفاع کردید. کسانی که همین سخنش فهمیدند دفاع کردند، مرتدین شدند. یک دسته مرتدین بریده واقع شد. فهمیدید؟
وقتی که ما این سخن گفتیم با هیلگری و کذابی را شروع کردن، میگن که حتی عبدالظاهری داعی را تکفیر کردن. نه، ما عبدالظاهری داعی را تکفیر نکردیم. گفتیم در منهج مشکلی دارد، علم باید در این مسائل گفتگو کنن، به علمای اهل سنت بازگردن. این نصیحت برادران است. و بعد از این ما گفته است که با همین مجموعه ما شامل شده ها رو کافر گفت. نه، با مجموعه شما داخل شده ها رو نگفتیم که کافر شد. همان روز وقتی که جهمی آمد و گفت شما گوشهایتان را مثل فیل کردید و گوش کردید و اقرار کردید، او گفت که هر کسی که کفر به طاغوت ندارد مسلمان است. صداش در نزد ما تسجیل وجود دارد. کتاب را نویس منتشر کردید و استاد امت صادقین گفتید. همین کار را کرده، فهمیده، اقرار کرده و همه مرتد هستند. به دلیل دارید. چرا فرار میکنید؟ چرا طعنه میزنید؟ بیاید اثبات کنیم ریده شما را. ای مرتدین، ریده شما را اثبات کنید. و بعد از این خطاب من به همون جوانهای تاجیک و به همون جوانهای افغانی که خودشان را به جماعت داعش نسبت دادند، یک ماه دو ماه شب روز برآمده مایه تکفیر میکنند و تکفیر مرتد استی، مرتد استی، مرتد استی، کافر استی، سرت را میتراشیم، میخراشیم، میبریم میگوید. این دو سه تیز پرک های احمق جماعت پرست جماعتش منهجش نمیدارد. اینها از منهج جماعتش بیخبر است. والله از منهج جماعتش بیخبر است. اینها از نظر منهجش باید به زیر شمشیر رود. اینها یک چند نفرش دیدم تکفیر بالعموم کرده است. خوارج تکفیر بالعموم میکنه، اما آمدند معرف راسخه دفاع کردن. والعیاذ بالله، کسی که کفر اکبر میکند کافر است. کافر مسلمان خطاب کردن درست است. کسی که کفر به طاغوت ندارد او را مسلمان گفتن درست است. دفاع کردن. ابوالغریب دفاع کردن. 4-5 تاجیک داعشی ابوالغریب دفاع کرد. معرف راسخه سخنش دفاع کرد. با کفر اکبر واقع شد. حالا به گفت خودش دنیا را ترک کرده در بالای کدام کو است. اما از نظر قرآن، از نظر سنت همون خودش میگم معین به همین عقیدش کفر است. به همین عقیدش کفر است. همین نیست. من نامی همین تاجیک یک دو سه نفرش لقب ها کنیه هاش میدونم، آمد و ما را تکفیر کرد در همین مسئله. ما سخن درباره منهج گفته ایستادیم، ما را آمده تکفیر کرد. رفته مجموعه مرتدین به داخل شده، معرف راسخ عقیده کفری را دفاع کرد. همین جوان ها هم در جماعت داعش اینها مرتد شده هستند. همین 4-5 نفری که هستند اینا مرتد هستند. این مرتدین باید توبه کنند. اگر توبه نکنند من نمیدونم خودی همین جماعتش باید سری اینا را بزنند. اگر توبه نکنند اینا باید استتوبه کرده شود. توبه نکرد سری زده میشه. مرتد شدیم بچه چو این کودک چوجه چه مرتدین میگوید که تو میگه ببینید این جماعت ها میگه که تو میگه یک کاری جماعتی ما رو انکار کردی، میگه همون مسکو رو تو مسکوی هستی، تو کافر هستی، تو امریکی هستی، تو فرانسوی هستی، لندنی هستی، سعودی هستی، تاجیکی هستی، تو کافری. اما معرف راسخ کفر اکبر رو گفته باشد هم او به جماعت ما هیچ چیزی نگفت. به جماعت ما به برادرهای ما خوب است. برای همین معرف راسخ نور دیده تاج سر است. پس شما به خاطر چی جنگ کرده شدید؟ به خاطر چی خودتون رو مسلمانی میگید؟ برای شما کفر شیر فرق نداشته باشد. من باوری دارم که این 4-5 چوجه یک روزی از روزها دو باز در بین شما موحدین میاد به این 4-5 چوجه این مرتد شده این سوالتین به این مرتد شده و این سوالتین از ریدیش توبه کنن، ریدیش گوین. به این چوجه ها ما دیگر گپ نمیزنیم. اما ما به بعضی از جوانهای تاجیک میگیم که جوانهای تاجیک، ای برادرای موحدی که اگر همین شما میدونید، من فهمیدم شما میدونید که در حق کی من گام میزنم. 2-3 چوجه تاجیکی که بریده واقع شد. بعضی شما اگر اونها رو برادر گفته باشید، اگر برادر گفته باشید از الله ترسید. این برادر گفته شما در نزدش نه توحید قدر دارد، نه کفر شرک ضرر داشته و به او پروا دارد، نه اسلام و منهج پروا دارد، نه کفر شرک به پروا دارد. او غیر از جماعت دیگر چیز به پروا ندارد. در نزد او اسلام همین جماعتش است، دیگر اسلام نیست. در نزد او تکفیر بالعموم یک طرف، در نزد او تکفیر در مسئله فقهی غلاتی جهمی شدن یک طرف، در نزد او کفر اکبر کرده را برادر گفتن یک طرف، منهج اهل سنت گفته را کافر گفتن یک طرف. ما منهج گفتیم اومده میگه که تو کافری. چی به معرف راسخ به زبان درازی کردی میگه؟ معرف راسخت مگر اله هست؟ معرف راسخ به تو اله شده باشد به ما اله نیست. ما یک اله داریم، ما یک رب داریم، رب الارض و السماوات،
رب العالمین الله جل ثناؤه. ما دیگر کسی اله نگرفتیم. کفر کرد، کافر شد، مرتد شد، چیکار کنیم؟ ما معامله خوب کردیم. تو چوجه کی هستی که من به نصیحتی تو باید این کنی آن کنی میگی؟ تو کی هستی تو خودت؟ انا همین دو سه چوجه که از تاجیکا در همین مسئله همراه شدند و کفر دفاع کردند، منهج اهل سنت انکار کردند، ما را به خاطر منهج کافر گفتند، اینها مرتد شدند در اساس منهج اهل سنت، در اساس اجماع. هر کسی که اینها را برادر میگه احتیاج به شما منافقین بیز جز نیستید. شما اگر برادر باشد به اینها فرمایید که توبه کند، از ریدش توبه کند، بعد برادری کن. یا به تو فرق ندارد، یا فقط برای تو همین در کوه دشت دل باشد شد یک کس. طالبین هم نه، طالبان هم جهاد گفته گشته است. اصل عقیده است، اصل منهج است. کسی که عقیدش درست نیست، منهجش درست نیست، وای در کدام حالت نباشد هم باطل است. در کدام حالت نباشد. فراموش نکنید. این بود یک سخن بزرگی که ما امروز گفتیم. من نمیدونم اینجا کسانی از افغانستان برادران هستند یا نیستند، لیکن من در حق برادران افغانستانم، در حق این سرزمینی که سرزمین ماست، این سرزمین من است، سرزمین تو، سرزمین همه ماست، در حق این اهلی که این قومی که قوم ما هست، این سرزمینی که سرزمین ما است، در حق این سرزمینم، جوانهای این سرزمینم، در حق جوانهای غربای موحدین میگویم که برادرای عزیزم، به این روش، به این منهج، به این کار شما اسلام را در منطقه خود غریب کرده شدید، توحید را غریب کرده شدید. به منهج چنگ زنید، بیایید به موحدین یک جا شوید، بیایید به موحدین یک جا شوید. یک ثانیا در حق اینها دعا میکنم که الله سبحانه و تعالی به موحدین صادقین، اهل حق، اهل عقیده، اهل سنت و الجماعه نصرت بدهد در ایران و در افغانستان و در تاجیکستان. الله در بین این برادرها الفت و مهربانی را در قلوبهایشان جا بکند. الله منافقین، کاذبین، متکبرین را از صف اینها برآورد، صفشان را تازه کند. صادقین و خالصین و مخلصین را به بین اینها بیارند. صادقین بودنشان را الله سبحانه و تعالی نشان بدهد. پس انا این بود سخن من امروز. اگرچه من نمیخواستم خیلی در این موضوع سخن را طولانی بکنم، میخواستم که درس بگویم، لیکن افسوس نمیگم. البته این یک سخنی بود که باید در وقتش در جایش گفته میشد. با همین سخن خود به پایان میرسانم. من که از یک کار دیگر از یک درس دیگر یک بار به درس دیگر در اومدم، کمی خسته شدم. امروز میبینیم که درس کرده میتوانیم یا نمیتوانیم و بعد از این باز ان شاء الله صحبت خود ادامه میدیم. سوال و جواب و بحث و مناظره آزاد است. هر کسی که میخواد سوال و جواب کند، هر کسی که میخواد بحث و مناظره کند، اینجا آزاد است. فقط به آداب، فقط به اخلاق، فقط به حقارت، فقط به احمقی. سوال و جواب، بحث و مناظره به علمی، منهجی، مرحمت. هر کسی میخواد بسم الله برایت. حالا من نیستم، لیکن اینجا دیگر مشایخ اهل سنت هستند و لازم شود من هم میگویم. ما در همینجا هستیم. سبحانك اللهم بحمدك، سبحانك اللهم بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك برحمتك ارحم الراحمين. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادران و مشایخ، من این مجموعه مبارکه رو به شما میسپارم. بفرمایید. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. حفظك الله شیخ. یک دقیقه امیر برادر. جزاك الله خيرا شيخ عزيز. الله سبحانه وتعالى جزای خیرتون میتد. الله این نباسم زیاد بکنه. الله تمام موحدین را ثابت قدم نگه بدارد. یک الله هر این سخن هاتون شاید سخت است، لیکن ما میفهمیم که اهل توحید نزد دلسوزی است. این از فهمیدن حقیقت است که بسیاری ها در این مسئله غافل موندن و سبب غفلتشون گمراهی هم خودشون و گمراهی دیگر انسان ها شده است. و مشرکین مکه هم نمیدانستند که مثلا از جهلشون این بت پرستشون و غیره آنها رو به جهنم میبرد. و وقتی که پیامبر صلی الله علیه وسلم با سوز دل گپ میزدند، پیغمبر صلی الله علیه وسلم رو همچنین به هر نام ها، لقب ها و بد میدیدند.
سنت مشرکین تا آخر زمان می رود و سنت پیروان رسول الله صلی الله علیه وسلم انشاءالله زنده می رود. این سنتی که پیامبر صلی الله علیه وسلم بعد خودشان باقی ماندن که امتشان تا روز قیامت انشاءالله می برد. الله حفظتان بکند و دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی این سخنهای شما را با آنهایی که غلو کرده بودند و در حق شما و در حق دیگر برادران سخنهای ناجا گفته بودند فهم و درکش داده باشد، توبه بکنن از این کفریات شرکیات یا که از غلو کرده شون تکفیر کردن مسلمان ها باز بگردن. بارک الله فیکم. امیر بفرمایید. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ أبو عبد الرحمن حفظك الله. أمير أبو صالح بدن في حفظك الله شيخ أبو محمد مدني. الله سبحانه وتعالى شما حفظ بکند و در این راه حق و در این راه توحید و در این راهی که بسیار راه سخت است که بسیار دشواری ها دارد، بسیار خستگی ها دارد، بسیار بیخوبی ها دارد. الله سبحانه وتعالى هم شما را شیخ و هم اهل توحید را الله ثابت قدم نگه بدارد. شیخ ماشاء الله تبارک الله با این آدابی که صحبت کردید، با این با منهج با دلیل واضح قاطع که صحبت کردید، حفظکم الله شیخ و پدر و مادر شما و من جزاک الله خیر میگویم همچون یک شاگرد شما، همچون یک شاگرد این مشایخ و پدر و مادر شما من دعا میکنم که الله سبحانه و تعالی و شما جزای خیر بدهد و جنت الفردوس نصیب شما و این شیخ ابو محمد مدنی حفظه الله گرداند. چون یک فرزند تربیت کردید امروز ما در جامعه یک موحد، یک علمای اهل سنت و جماعت امروز ما تربیت کردید که امروز با فضل کرم الله سبحانه و تعالی که علم را الله مهربان و این شیخ عزیز نصیب کرده است و امروز این شیخ از ملامت کنندها ترس و هراس نکرده امروز برآمده حق را بیان میکند و باطل را آشکار میکند. ما امروز کسی که از توحید جاهل بدیم، امروز ما در کفر و شرک غرق بدیم، در بدعت غرق بدیم، در خرافات آلوده بدیم، امروز الحمدلله با فضل کرم الله سبحانه و تعالی و سبب شد این شیخ عزیز که ما امروز حق را فهمیدیم و امروز ما ثابت قدم در توحید خود موندیم. و شیخ الله شما را حفظ بکند، الله شما را بازم ثابت قدم نگه بدارد و با پدر و مادر شما و با فرزندان شما الله سبحانه و تعالی جنت الفردوس را نصیب بگرداند و جزاكم الله خيرا وبارك الله فيك. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك أخي، جزاك الله خير وبارك الله فيك وإياك. کامنتاری که در کامنت در خانه های کامنت هست او دلید نکنید، مدیراتورها او دلید نکنید. هر چیزی که هست اینجا ایستاد، اینجا برادرهای مسئول هستند که نه اسکرین شات میکنن، میگیرن، طالب علم ها میسنجند، میفهمند و غلطی خودش دارد و بعد از این خودشون پاک میکنن. بارک الله فیک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اهلا و سهلا. جزاک الله خیرا. اگر اجازت باشه میم قطعا یک صحبت کنم با عروسی بسیار نحسیس است. بفرمایید. Мим, который ты написано, мим, давай разговаривай. Ты насчет еще хочешь разговаривать, ну, беседовать. Давай будем, иншаллах. Куда ты пропал? Называешь всех муджассимами и сам в личку вызываешь. То есть зовешь. Как будто и джохилат иснадока ты правда. Брат, поверь. Allah истака шейх Ханиф. Смотрите, наша акида такова, что мы говорим, что Аллах Субхану ва Тааля над аршем байну ан халки, то есть выше арша. Но некоторые салафи сказали, что джулус или кууд дальше. Я ему скинул, он говорит, что я тафсир ученый скинул. Он говорит, этот хадис ты мне, говорит, смысл переведи. Як лахза, برادر عزیزم، الله شکر مشایخ.
اینجا شیخ حفظه الله وجود دارند. من حالا نظر کردم، من که نظر نمیکردم، همین 3 نقطه شیخ هستند از ایران. شیخ السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اهلا و سهلا، بفرمایید شیخ عزیز. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. اهلا و سهلا و بارک الله فیک شیخ عزیز. جناب شیخ بزرگوارم، سلام عرض می کنم خدمت شما و همه موحدین خواهران و برادرانم، هم از طرف خودم و هم از طرف تک تک موحدین اینجا که زمانی که شما صحبت می‌فرمایید و هر یک از مشایخ گرامیمون عزیزانمون که صحبت می‌کنند، ما فقط گوش می‌دهیم و می‌آموزیم و من این آموخترمان افتخار می‌کنیم. و از طرفی تعجب آور این هست که آقایانی که از این ور اونور هستند، به قول و فرمایش شما تیز بررکه ها، تأسف می‌خوریم که چرا قدر این زمان و این مکان و این گفتاری که حضرت شیخ حفظه الله هستند اینها نمی‌دانند. والله باور بفرمایید که ما این زمانی که اینجا هستیم به خودمون اجازه نمیدیم که در مقابل حضرت شما و دیگر موحدین صحبت بکنیم تا ما بادا بی‌ادبی از ما سر بزنه، چون قدر شما را ما میدانیم، قدر فرمایشات شما را میدانیم، قدر استدلالات شما را در مقابل استدلال پوچ دیگران که سعی میکنند دست پا بزنند و خودشون رو به اصطلاح حرفشون رو به کرسی بنشونند که جای بسیار تأسف هست. ما به اصطلاح نمیدونیم که اینها چه حرفی میخوان بزنند. به این وضاحت و به این فصاحتی که شما میفرمایید جای بسیار تعجب برانگیز هست که چرا اینها متاسفانه نمیخوان حق رو قبول بکنند. بسا موحدین قبلا نمیدونستند جناب شیخ حفظک الله ورعاک و نمیدونستند حق و باطل رو حقیقت آمیخته بودن، اما روز به روز الحمدلله میبینیم که این پرده کنار میرود و حقایق پیدا میشود و هویدا میشود. این سپاس قبل از همه سپاس در حضور رب العالمین هست و اون را با سپاس بگوییم. بعد حقیقتا موحدین اینجا هم هستند، خیلی میدانند اما سعی میکنند بیشتر بدانند از گفتار شما و فرمایشات و علم شما. اما به خودمون اجازه نمیدهیم که زمان شما صحبت میفرمایید و دیگر شیوخ ما الله همه را حفظ بفرماید که چه بگوییم در مقابل اینها، اونهایی که قبول نمیخوان بکنند. ما صحبت داریم در مقابل اونها بگیم که به خود بیایید تا دیر نشده، به خود بیایید، قدر عافیت را بدانید، قدر علما را بدانید. هر کس نمیشه عالم اطلاق کرد. حضرت شیخ دیروز برنامه داشتن بسیار زیبا بود، بسیار دلنشین بود، زمانی که میفرمودند که الله رب العالمین این وحی رو بر حضرت رسول علیه السلام میفرستادن، هر یک از کلمات رو زمان میگفتن یا هر یک از سوره هایی که نازل میشدند الله رب العالمین مرادش را به توسط جبرئیل علیه السلام محمد رسول الله علیه السلام میرسوندن و این کلم تلاش میشه فهمیدن همون مراد الله رب العالمین هست که میگویند فهم سلف صالح به قرآن و سنت، به فهم سلف امت یعنی به فهم خود رسول الله علیه السلام هست، در نهایت به فهم خود الله سبحانه و تعالی هست. من نمیدانم چی بگویم در مقابل این آقایانی که متاسفانه در مقابل این عالم ربانی که واقعا همینجوری که لقب دادن که علامه خراسان هست، باور بفرمایید که این نعمت بسیار بزرگی است. والله بالله نعمت بسیار بزرگی است، قدرش رو بیان بدانید. تنها کسی است که مراد الله رب العالمین را بدون کم و زیاد به ما میرساند و نیستند علما. باور بکنید در منطقه شرق کشور، در شرق
جهان نیست همچی کسی. من نمیخوام غلوب نمی کنم، افراط نمی کنم. خدا من الله میدونه که من عین اون چیزی که شأن حضرت شیخ هست باز هم من ممکنه نتونم بیان بکنم، از گفتن اون کلمات قاصرم، نتونم حق مطلب رو بیان بکنم. اینجا هست که قدر ایشان را بدانیم. فهمیدن قدر حضرت شیخ حفظه الله و رعاه سپاس از فرمایشات رب العالمین هست. اون ربی که منظورش را و مرادش را توسط پیامبر علیه السلام، صحابه کرام و بعد به تابعین و بعد به تبع التابعین رسوندن و فرمودن، و این علما که توسط احادیث صحیح آن منهج را به ما رسوندند و الان با این همه مشکلات و گرفتاری ها و مهاجرت در بین هزاران و میلیون ها تفکرات غلط مثل شیر میغرند و اون مراد الله رب العالمین را به بشریت میرسونند، جای افتخار هست. بیایم تشکر بکنیم. به والله اگر ما سر به سجده بگذاریم، یعنی این رو من اغراق نمیگم، هنوز حق رب العالمین ادا نمیشه. هر یک از ما که اینجا هستیم موحدین ایران زمین سپاس میگویم الله را که یا الله نمردیم و دیدیم که بلندگویی از رسالت پیامبر علیه السلام زنده شد در میان ما، زنده شد در کشور عزیزمان، کشور تاجیکستان، پاره تن اسلام، که مثل چه بگویم، کدام لقب را بگویم، بهترین بلبل رسول الله بگویم، هنوز کم هست که با این فصاحت و با این بلاغت و با این استدلالات بسیار زیبا حق را بیان می‌فرمایند. و در مقابل می‌بینیم که بیچاره هایی رو که دست پا میزنند تا حرف ناسیونالیست گراییشون رو و قوم گراییشون رو به کرسی بنشونند. به اونا میگیم که خیلی دیر شده، خیلی دیر شده. اون زمانی که در مقابل علمای به اصطلاح علما میتونید شما حرف بزنید، اون زمان دیگه طی شده و تموم شده. بیایید سپاس الله را بکنیم، بیایم زانو بزنیم در مقابل درس حضرت شیخ و دیگر شیوخ عزیزمان. و والله من اینو اغراق نمیگم. اینجا دوستان هستن، محققین ما هستن، بسیارند الحمدلله در ایران زمینمون، اما اونقدر مؤدبن، این ادب اسلامی بهشون اجازه نمیده در مقابل حضرت شیخ و دیگر عزیزان بیان و العیاذ بالله کلمه بیادبانه استعمال بکنند. اما متاسفانه میبینم که از اون طرف در مقابل شیخ چه کلماتی گفته میشه که شایسته اون خود گوینده هست. پس آقایی که میخواد اعتراض بکنی، میخوای استدلال بکنی به اصطلاح خودت، قبل از آن بیا ادب استدلال رو یاد بگیر، ادب بحث رو یاد بگیر. جناب شیخ عزیزم، هر یک از موحدین اینجا هستند در اطراف و اکناف، به بنده سفارش میکنند که سلام ما رو خدمت حضرت شیخ و همه موحدین گرامی برسونید و التماس دعا دارند و ایشان هم و اینها هم برای شما تک تک شما موحدین دعا میکنند که الله رب العالمین شما را و تک تک موحدین رو در پناه خودش حفظ بفرماید و از گزند دشمنان اسلام و روزگار در پناه خودش محفوظ بدارد. جناب شیخ، بنده در مقابل فصاحت کلام شما و این علمی که الله رب العالمین داده است غبطه میخورم که ای کاش زمینه فراهم میشد که دوباره درس رو همچنان که ما قبلا هم خوندیم دوباره این درس رو تجدید فهم میکردیم در مقابل در حضور شما و از نو میآموختیم. ولی افسوس که دیگر برای ما میسر نیست و موقعیت هم این اجازه رو به ما نمیدهد. بازم الحمدلله سپاس میگویم رب العالمین رو که میتونیم از طریق فضای مجازی با عزیزانمان به خصوص حضرت شما ارتباط برقرار بکنیم. از جناب شیخ، این بحث شما و هر بحث شما که شروع می شود باور بفرمایید بسیار خرسندیم، تک تک ما خرسندیم و خوشحالیم و چه بسا میبینم که بسیار عزیزان که اینجا هستن بعد از اتمام دروس یا در طی دروس شما یا بحثای شما سر به سجده میگذارند و سجده
شکر ادا میکنند که بارلاها اولا شکر و سپاس که به ما عنایت فرمودی همچه شیخ عزیز رو بزرگواری رو آباد هم سجده شکر میکنند و بسیار میبینم که زمان سر از سجده برمیدارند اشک چشمانشون پر از اشک و دعا میکنند که یا الله جناب شیخ رو در هر جا که هستند در پناه خودت حفظ بفرما. من دیگه حرفی نداشتم جناب استاد عزیزم، من میخواستم فقط پیام این موحدین رو به شما برسونم و التماس دعا داشته باشم و دعا بکنیم که الله رب العالمین دیگران را، اونهایی که تلاش میخوان بکنند به توحید برسند، به حقانیت برسند، الله به اونها هم توفیق بدهد که انشالله بفهمند، چون فهمیدن خیلی مشکل از جناب استاد گرامی. اونها نمیفهمند، سعی میکنند تلاش بکنند، اما فهمیدن هدیه رب العالمین هست که به هر کس نمیدهد. دعا بکنیم که این فهم را به همه جوانان ما عنایت بفرماید، به خصوص اون فهمی که مراد الله رب العالمین از طریق رسالت در نهایت به شما رسیده و موحدین رسیده که میخواد به جوانان این مرزبون و خراسان زمین، همه فارسی زبانان و فارسی دانان برسونه. دیگه عرضی نیست، همه شما را به الله سبحانه و تعالی میسپارم و التماس داریم و التماس تک تک ما این هست که برای ما دعا بفرمایید. همه شما را و همه موحدین را، خواهرانم را و برادرانم را به الله رب العالمین میسپارم. التماس دعا دارم، ما را فراموش نفرمایید. ما شما را هرگز فراموش نمی کنیم. اگر وارد بحث نمی شویم، نمیخوام صحبت بکنیم تا ما بادا العیاذ بالله در مقابل شما عزیزان بیادبی نکرده باشیم و صحبتی تندی نگفته باشیم. ما همیشه گوش به فرمان و در سایه شما هستیم. التماس دعا همه شما را به الله سبحانه و تعالی میسپاریم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. جزاك الله خير شيخ عزیز، حفظك الله و رعاك و بارك الله فيك. همیشه ما میگوییم که ما یک طالب علم اهل سنت و الجماعت، البته برادران و بزرگواران از تواضعشون است که ما رو احترام و به بزرگی یاد میکنند که ما هم همه برادران موحد رو به بزرگی یاد میکنیم. مؤمنین همچنین هستند که الله میگه بارک الله فیکم، در آیت آمده است که فسوف یأتی الله بقوم یحبهم و یحبونه اذلة علی المؤمنین اعزة علی الکافرین. خاکسار بین همدیگر هستند. الله شما را حفظ بکنه شیخ عزیز. نصیحت های شما را سبحانه و تعالی تأثیر بخش برای امت و برای موحدین و برای برادران و خواهران ما بکند. الله سبحانه و تعالی مثل شما طالب علمان، علما و کسانی که با دقت و با نازکی‌هاش این مسئله رو بالعموم دین رو میفهمید زیاد بکند تا که به این جوانها سبب راه نشان دادن، سبب حق نشان دادن گردین. بارک الله فیکم شیخ. اهلا و سهلا. بارک الله فیک. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تمام مشايخ الله سبحانه وتعالى اولا تمام برادرهای ما که از ایران هستند و از افغانستان هستند، برادران اهل توحید که جمعشوی امت رو میخواهند و مانند این شیخی که از ایران هستند، الله سبحانه و تعالی حفظشون کند و شیخ ما رو نیز الله سبحانه و تعالی حفظ کند. البته که تا روزی که انمین گونه در بالای منهج یکدیگری را حرمت و احترام می کنند طالب علم و علما، البته الله سبحانه و تعالی دین خود نصرت می دهد. و زمانی که البته که حق را پنهان کرده و کفر و شرک هم قوم خود را پنهان می کنند، عاقبت به مثل یهود است. عاقبت یهودی ها چی شد؟ عاقبت یهودی ها سران خود را یگان جنایت از آنها صادر می شد، حکم به اون جاری نمی کردند، اما به یک کمبغل و به یک بیچاره غریبی که به او یگان جنایت از او صادر می شد، حکم به او جاری می کردند.
به همین خاطر این تاریخی که هست به مثل تاریخ یهود می شود. رفت و اگر پشتیبانی از کفر یکی از سرداران یعنی یک قوم شود. البته که سالهای سال چی علماء سوی تاجیکستان است و دیگر منطقه که تاجیک زبان و فارس زبان هستند و هر یکی اونها الحمدلله که با سخنهای کفری و باطل اونها رد زده شده است زمانی که آشکار و واضح شده بود. پس کجا بماند معروف راسخ که به سخن او رد زده نشود؟ مگر معروف راسخ معصوم است؟ مگر معروف راسخ با او یگان آیت نازل شده است؟ نعوذ بالله. و همین خاطر اولا ما خیلی خرسند میشویم. باور کنید همین شیخی که از ایران هستند وقتی صحبت میکنن واقعا خیلی هم صحبت های همین کس تأثیر بخش است، تأثیرناک است. وقتی که گوش میکنیم و ما دعا میکنیم که الله سبحانه و تعالی این گونه نصیحت کنندگان خالص را در بین ما زیاد بگرداند و مثل شیخ ما حقگو و یک سخن را به یگان است، به یگان مشقت، حتی ساعتها، حتی شبها تا سحر برای منهج از بین نرفتن چقدر کوشش میکنن. البته این مداحی نیست، چیزی که هست ما باید بگوییم و البته که کسانی که در قلب کینه دارن، نفاق دارن، علم دارن میسوزن. وقتی ما این سخن رو میگوییم میسوزن. لیکن الحمدلله که حق روز تا روز ظاهر شده ایستاده است. حق روز تا روز ظاهر شده ایستاده است. کسانی که مخالفت میکنن البته روز تا روز شرمنده میشوند. نمیگونه و اگر به تاریخ رسول الله صلی الله علیه و سلم نظر کنیم، رسول الله صلی الله علیه و سلم یهودی ها چگونه پیشواز گرفتند و انصاری ها چگونه پیشواز گرفتند. یهود چگونه پیشواز گرفت؟ گفت این از عرب است. گفت اینها مردم چوپان بودند. گفت اهل یهود همین سخن گفتند. و اما انصاری ها جا دادند به مدینه، تمام صحابگان رو نصرت دادند. سبحان الله. الله سبحانه و تعالی با یک دعای اونها رو گرفتار کرد که با چند پشت اولاد اونها رسول الله صلی الله علیه و سلم والله اعلم قریب به 3 پشت اولاد اونها رسول الله دعای رحمت کرده بودند. و تا امروز مقصد البته امروز در عائله آل سلول است، در دست طاغوتین است، اما یک جای شد که وقتی انسان می رود خود رو یک آرام حس میکند در اون مسجد. البته من بنده نرفتم، لیکن برادرهایی که رفته اومدن نقل میکنند در اونجا. بالاخره سخن طولانی بد نکنیم. یعنی کسانی که وقتی که رسول الله صلی الله علیه و سلم نصرت دادن تا امروز دین در اونجا رفته مردم تعلیم میگیرن. البته عقیده های این مدخلی ها و این جهمی ها در اونجا هم هست، اما به هر حال نسبت دیگر جاها خیلی هم دین یعنی منتشر شده ایستاده است. و اما یهودی ها چی شدند؟
یهودی ها رو الله سبحانه و تعالی لعنت کرد، غضب کرد. المغضوب کی کسانی که غضب کرده شده الیهود. به همین خاطر کسانی که امروز همون تاریخی که البته تاریخ همیشه تکرار می شود، الله سبحانه و تعالی یک بندهش رو شاید در آینده شاید بازم از این دم دیده وزنین تر، شاید از افغانستان شاید از یک دهه به نظر اونها پسترین دهه باشد و الله سبحانه و تعالی یک عالم و علامه حقگو رو برارد. شاید والله علم دعا میکنیم، لیکن الله انمین گونه امتحان میکند و خوش به حال کسانی که حق قبول میکنن و وای بر حال کسانی که به حق انمین گونه مخالفت میکنن به خاطر قوم خود، به خاطر یک شخص. و عاقبت یهود که چی گونه شده بود، عاقبت اونها هم همین میشود. بارک الله فیک. صحبت کنید برادر عزیزم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر ما همینجا سوال داشتم همه طالب علمایی که همین چیز با خبر باشم. ما یک 3 روز می شود یقیبی همین سوال ما گشته ایستیم، یکم برادر طالب علم پیدا نشد که به همین سوال ما جواب کرد. بارک الله فیک. حاضر برادر عزیزم 1 دقیقه صبر کنید، انشالله حاضر همین اینجا شیخ ها صحبت های خود به آخر رسونند، انشالله بعدا سوال میتید. همینجا منتظر باشید. بارک الله فیک. جزاک الله خیرا به تمام مشایخ. یک نکته میخواستم ذکر بکنم، یعنی از صحبتی که شیخ محمد مدنی حفظه الله با عصام الشافعی یا که عصام الشافعی کردن چی بود؟ یک خواهری بود که در اینجا اصرار میکرد که ام اسیه بود والله اعلم، و خواهر که اصرار میکرد که شیخ به این برادر عصام الشافعی وقت بدهند، یعنی در کامنت همچنین اصرار میکرد و میگفتن که 3 دقیقه شما صحبت بکنید 3 دقیقه شیخ. من چرا این رو میخوام بگویم؟ بعضی وقت برادرها به وقت بسیار، یعنی وقت لازم نیست، ما باید نقطه رو بفهمیم تا اینکه، یعنی اگر نقطه رو فهمیدیم در نقطه در مغز گپ با همدیگر خلاف داشتیم، بعد هر دو طرف با یعنی دلیل خود رو پیشنهاد میکنن که چی کسی دلیلش قوی است و ما بسیار وقت میخواهیم که نقطه جای ضروری که خلاف، جایی که نزاع داریم بیان شود، بسیار فکر میکنن که این یا که گویا که بیادابی است و باید گپ زده شود. نمیشه. تا اون زمانی که جای خلاف اختلاف یا که جایی که با همدیگر یک جا هستیم تا اینکه معین نشه صحبت کرده نمیشود. و امروز خود همین عصام شافعی بعد عمل شیخ درک کرد که در کجا مشکلی او است. اگر نه این 2 روز است، 3 روز است، چند روزه که اومده استوده است، ما رو هم مانده کرد و خودش هم مانده شده برادر. از سبب چی؟ از سبب جایی که اختلاف داریم، جایی که آنها کفر گفته استودن، عصام شافعی نفهمیده استوده بودن تا آن زمانی که شیخ این گونه برخورد نکردن. یعنی کلمه به کلمه، سخن کلمه به کلمه بگو که بفهمیم. در آخر گفت که من نو فهمیدم که آنها چی میگویند و یعنی ما چی میگوییم.
فهمیدید؟ و اقرار کرد که آنها کافر هستند و اقرارش در کامنت وجود دارد، نه در اساس حسیات، نه مقلدی نیست، بلکه درک کرد او انسان که آنها چی گفته ایستادند. فهمیدید؟ از این من بعد وقتی که طالب علمای اهل سنت و جماعت صحبت میکنند، هر نصیحت های بیجا نکنید. فکر نکنید که ما نمیدونیم مقصد او 3 دقیقه صحبت کنند، ما 3 دقیقه صحبت کنیم، یا که ما به این صبر نداریم. نه، صبر داریم، صبر داریم. بسیار انسان هایی که به اینجا میبیاد از اصل موضوع باخبر نیست. بعضی انسان ها از اینکه یک شیخ بسیار دوست می‌دارد به سبب محبتش گوش نمی‌کند، گپ را فهمیدن نمی‌خواهد. اما با توفیق الله سبحانه و تعالی، با سبب شیخ ابو محمد مدنی حفظه الله، این برادر فهمید، این در آخر درک کرد. اگر 3 دقیقگی 2 ساعت 3 ساعت هم صحبت میشه شاید درک نمی‌کرد، زیرا که روز گذشته درک نکرد. فهمیدید برادرها؟ برای اوچه صبور باشه در همه جا. یا درسی بزرگ شد براش. بله. شیخ روی تجربه آپد، روی تجربه رفتار میکنه. مقصد برادر یا خیلی ممکن سخت بس تجربه داره، آپد داره. بله، بعض امیر برادرم بعض اهل زیغ میگوین که گویا که ما میخواهیم که فقط گپ ما رو بگید. نه، این گونه گپ نیست. ما میخواهیم که انمون حقیقت بیان کند، انمون حقیقتی که وجود دارد از همون بیرون نبرد. گپ های زیادتی لازم نیست. فهمیدید؟ هیچ مثال شیخ داره تجربه، هر یک سخنشون میفهمه کی جا میره و معنای سخنش چی داره. بعد اگر همین نتیجه سخن جهمی را بگیری، نتیجهش چی میشه؟ نتیجهش این که ما شما را فریب میکنیم. ما میدونیم که شما کافری، فریب میکنیم، فن میکنیم، سر شما کلاه میگذاریم که شما مسلمانی. نتیجهش هم میشه داجه حتی آگاه نمیشه ای کافریتان. این عقیده همینه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أهل التوحيد. بارك الله فيكم. الله سبحانه وتعالى يسلم الشيخ أبو محمد مدني حفظه الله. الله سبحانه وتعالى بازم ثابت قدم در این راهی که انتخاب کردید، بازم الله سبحانه وتعالى موفقتون گرداند. بهترین و برادری که از ایران اینجا صحبت کردن، الله سبحانه وتعالى حفظشون کند. الله سبحانه و تعالی هر کجایی که باشن الله ثابت قدم و در حفظ امانش نگهبانشون باشه. برادر عزیز بهترین سخن ها کردن. والله هر باری که من صحبت های همین برادری از ایران بود، هر باری که قسم بالله من 6 تا گوش میکنم صحبتاش، عدلی که همین برادر میکنن، عدلی که این برادر از ایران میکنن، هم بالای یعنی که موضوعی که اینجا میگذرد، هم بالای شیخ ابو محمد و هم بالای کسانی که مخالفی شیخ ابو محمد یا که ضد منهج اهل سنت هستند، بهترین عدل میکنن. قسم به الله نصیحت هایی که میکنن نسبت اهل توحید، هر باری که این برادر صحبت میکنن مشت گوش میکنیم. الله سبحانه و تعالی یستون برادر عزیز، الله جزای خیرتون بده. و بعدا اینکه زمانی که شیخ ابو محمد او کسایی که از افغانستان 3-4 تا تیزپرکی که شاید زیادم باشند که وقتی گفت شما یک علما و طالب علم ندارین، واقعا این حق است. واقعا این حق است که اگر که همین شما همین تیزپرک هایی که مخالفت دارین زید اهل سنت، اگر شما یک علما و طالب علم می داشتین که منهج کتی طبق منهج اهل سنت، چگونه یک شیخ ابو محمد منهج کتی پیش می روند، دعوتشون همین گونه بود، شما تو امروز منهج جهمیگی را در کانال هاتون پهن نمی کردین. انا بی منهجی شما رو ببینه که تا کدام اندازه شما رو برد که
در امو کانالتون درس توحید میکردین، در امو کانالتون سخنهای یعنی که توحیدی پهن میکردین، حتی از جهاد هم صحبت میکردین. ببینید که بی منهجی شما با جای ربود شما را که شما سخن جهمی ها را آورده پهن کردین. بی منهجی شما را با جای بود که یک نفری که برآمده گفت که ما یک کافی را به سبب عملهای ظاهریش مسلمانش میگیم، ضد منهج اهل سنت و الجماعت گپ زدن، تهمت سری که یک نفر یعنی یک نفر کفر به طاغوت سوشال ما میگه سلام میگیم و شما باشد همین گپ منتشر کردید. این چی را نشون میداد؟ این همون بی منهجی شما رو نشون میداد. همون یعنی از دیگر جمله بگیم اگر قوم پرستی خود شما رو نشون میداد. از همین سبب هر سخنی که شیخ ابو محمد برای شما کردن حق است، قسم به الله. عدلی که برادر از ایران کردن، بسم الله گوش بکنین. الحمدلله که اینجا برادرای محقق، برادرای طالبین، برادرای هستن که صادقین هستن که واقعا پیرو حق هستن، نه پیرو هوا و هوس نفسی خودشون هستن مثل شما بند. اما الحمدلله این مسائل هم الحمدلله زیاده از طول 2 هفته می شود که در گروه ها رفته است از صحبت در این مسئله. الحمدلله که یک علم بسیار، یک عقیده صحیح باز منتشر شد. الحمدلله که چگونه که الله سبحانه و تعالی میگوید که اعوذ بالله من الشیطان الرجیم الف لام میم احسب الناس ان یترکوا یقولوا آمنا وهم لا یفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. چگونه که الله سبحانه و تعالی میگوید که آیا مردم بعد این که گفتن ما ایمان آوردیم، یعنی پین داشتن که امتحان نمیشن، یعنی که الله سبحانه و تعالی اونا رو امتحان نمیکند، یعنی برابری مجرد اینکه گفتن ما ایمان آوردیم یعنی الله سبحانه و تعالی امتحان نمیکند. با درستی که الله سبحانه و تعالی کسانی که پیش از اینا بودن امتحانشو کرد و الله میدوند کی صادق است و کی کاذب است. الله اکبر. این الحمدلله یک درس، یک تعلیم، همین مسئله یک درس شد که یعنی همینجا صادقین در این مسئله که در این موضوع هایی که گذشت طول 2 هفته، صادقین از کاذبین الحمدلله جدا شدن. الحمدلله کی صادق در منهج اهل سنت بود، کی صادق در توحیدش بود، کی صادق در ایمانش بود، الحمدلله آشکار شد. و کی کاذب بود و کی منافق بود و کی ایمانش ایمان ظاهری بود، مثل منافقین زمان رسول صلی الله علیه و سلم که در ظاهر نشان میدن اسلام، لیکن آمد زمانی که الحمدلله که الله سبحانه و تعالی چی نفاقشون رو آشکار کرد برای مردم. و همین زمان هم الحمدلله همین گونه شد که الله سبحانه و تعالی به سبب همین مسائلی که گذشت صادقین کاذبین الحمدلله جدا کرد. جزاک الله خیر میگیم شیخ ابو محمد مدنی. الله سبحانه و تعالی شما را حفظ کند. الله سبحانه و تعالی پدر و مادری که شما را تعلیم دادن و به وای رسوندن، الله سبحانه و تعالی حفظشان کند و جنت الفردوس نصیبشان بگرداند. ما البته این جوهلایی که از بی‌علمیشون برآمده اینجا گپ میزنن، ما برای اینا ان شاء الله درسی لا اله الا الله کرده ایم از کتابی که شما نوشتین آموزش لا اله الا الله. اینا رو ما دعوت میکنیم که بیاین شما از این کتاب تعلیم بگیرین. بیاین شما رو ما از کتاب شیخ ابو محمد علامه خراسان که در نزد علمای اهل سنت و الجماعت تعلیم گرفته منهج قرآن و سنت است، بیاین و از این کتاب ما شما رو تعلیم بدیم. بیاین شما چنگ بزنین به لا اله الا الله، همین لا اله الا الله خوب بآموزین، خوب بفهمین. بارك الله فيكم. باقی الله همگیتون حفظ ند. امین خواستم که بیان کنم. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. البته برادرها چخیلی که گفتن، شیخ ها گفتن، الحمدلله که مثل شیخ ابو محمد حفظه الله هستن، مثل این برادر افغانی که برادر کم وقت الحمدلله که اشتراک میکنن و
هم چون استفاده میبرن هم به دیگران تعلیم میدن. هر یک برادر چلی که رسول الله میگه دین نصیحت خوب میکنن برای ما و برای دیگر برادرها که به قدر هم دیگر برسیم، به قدر علما، خصوصا به قدر طالب علم مثل شیخ ابو محمد و دیگر برادرایی که هستند طالب علم. یعنی این خودش یک چیز است، یک نصیحت است. الله سبحانه و تعالی برادر ما را حفظ کند و استوارش بگرداند در این عقیده اهل سنت و الجماعه. خیلی بسیار صحبت نکنیم، انشالله که اگر دیگر برادرها باشند صحبت نباشند وقتی من قطعا همون روز زبان یک بحث مناظره خواستیم در مسئله استوا کنیم. حفظکم الله شیخ، الله استوا. بارك الله فيكم مشايخ، حفظكم الله ورعاكم. برادر شیخ حنیف بفرمایید. جهمی میخواد در بالای صفت الله بحث مناظره کنه، در مسئله الله فی العرش صحبت کنه. برادرم بسم الله. بله جزاک خیرا شیخ. همین یک جهمیه آمد اینجا خواست که صحبت کنه، اگر اینجا باشد. حالا من در خصوص قطعش صحبت دارم، گفتم بیا اینجا، میگه نمیمونم صحبت کردن. انشالله که وقت اگر باشد من یک چند قطعی صحبت کنم. الله سبحانه. خب اگر بیاین. شیخ تو اومدنی و همون یک برادر کدام سوال داشته به شیخ به فکرم سخت عاجل. اگر آمد صحبت میکنیم شیخ، اگر نه آمد شما صحبت کنید. معذرت چه برادر. الله استو. نه البته بیاد و جهمی های روس هم یک ببیند که اهل سنت و الجماعت چقدر جواب میتن و کذاب. برادر که خواستی سوال کنید سوال کردن میگیره، اون انسان ناآمده است. برادر من سخت مشغولم، برادر کمی خسته هستم. ایشالا به من اجازه بده شما پیش برین، من کمی شنونده میشم. حفظک. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادرم هم 3 روز تعقیبی هم یک سوالم الله جزای خیر دانتیا علاجش باشه طالب علم التماس به همین سوال ما جواب گوین. ما یکی هم برادرای اهل سنت علم کم علم نداریم. ما یک 2 روز پیش حساب اویلوی همراه همسرم گپمون کمتر نیتو رفت. همه زبان ما زبان کلمه 3 طلاق با تلفن با طریقه تلفن 3 مراتبه برآمد. 3 طلاق کردم. همین صبح یگان برادری که طالب علم باشه معلوماتی تا همین صبح چیکار کنیم؟ زندگیمون چه شود؟ چه دوام تیم زندگیمون؟ الله استون کند پیش از جواب آخر نمیشد که یک بار گفته یک تاقتمش بکنید یکون چای خونی بزنید. ای برادر الله شما را حفظ کند. خیلی شیطان در آمد آخه ما هم هیچ صبح خبر دیم. الحمدلله که سخنی بده اینه که کمتر سراسیمه شده. ما همین صبح 1-2 برادر قطعی صحبت کردیم، اتویتای خوب ندادند. او برادر ما را گفتن یگان طالب علم باشد اختیار ما را سوی دادن. همه ابو محمد مدنی چند برادر سوی داد که هم برادر انشاءالله که جواب میگیرد. تمام اکن 1-2 روز صبر بکنید تو شیخ دام گرفتنه یک بارک الله فیک. به خاطر برادر، به خاطر زندگی که این مسئله مشکل است، برادر خیلی خسته و غمگین میتوند. الله سبحانه و تعالی شما را حفظ بکنه. لیکن نصیحت میکنم که در مسئله طلاق، در این مسئله ها عجله عاقبتش فقط پشیمانی است. این عجله رو یک چند مرتبه دیگر بکنید. حالت میاد که الله سبحانه و تعالی بین زن و مرد حکم حرام میگذارد و زن شما را دیگر کس نکاح کرده میگیرد، تمام میشه. برای همین زن رو به واسطه طلاق میترسونم گفتن غلط و از همه بزرگترین خطا همین است. زن به واسطه طلاق تربیه کرده نمیشه. بله تربیه هست، اما پیش از طلاق رفتن تربیه های پیش از این الله سبحانه و تعالی به ما تربیه کرد. اول نصیحت میکنید، جای خوب جدا میکنید، بعض تربیه میکنید و اگر نشد یک طلاق میدید. الطلاق مرتان فامساک بمعروف و تصریح باحسان. یک طلاق دادید، نشد ایدیش بر ما 2 طلاق میدید. اما بالاخره سوال شما این که وقتی که در یک
تماس در یک وقت 3 بار طلاق دادید، همین یک بار در یک مجلس. بله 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 برادر، همین خیلی حادثه همین شد. 3 بار یک بار پی هم گفتید که طلاق دادم طلاق دادم طلاق دادم، یعنی به همین معنا همین در یک وقت. بله بله، من 3 بله طلاق گفتم یکی دست بله طول 3 طلاق گفته باشید، 1000 طلاق یا 100 طلاق فرق ندارد. بالاخره اگر در یک مجلس باشد، علما در این مسئله چی کردند؟ اختلاف کردند. در بین علما اختلاف است. مثلا قسمی از علمای مذهب حنفی میگن که 3 طلاق گفتی تمام، در یک مجلس گفته باشید تمام. 100 طلاق گویم 3 طلاق است تمام. زندگی حرام است میگن. زن شما جدا است، او باید عده نشیند دیگر شوهر کند، بعد از این اگر از او شوهر جدا شد عده نشست بعد نکاح کرده میگن. بالاخره تمام طلاق با این است. و جمهور علما قول راجح همین است که چی است؟ بارک الله فیکم، این بله طلاق واقع شد. قول حق همین است که طلاق واقع شد، اما این 3 طلاق واقع نشد، یک طلاق است. کلمه 3 طلاقات رو دادم، 100 طلاقات رو دادم، 1000 طلاقات رو دادم، 10 طلاقات رو دادم، چند طلاق نباشد از 3 زیاد یا خود 3 در یک مجلس این یک طلاق حسابیده می شود. زیرا که در یک مجلس 3 طلاق دادن، اگر کسی در حقیقت از زنش بیزار شده باشد، دلگیر شده باشد، بگوید که من همین 3 طلاق در یک مجلس قبول کنید، التماس بناگاه این زن نکشم یا این مرا نکشد، یگان فتنه زیاد نشود، خواهش میکنم از من جدا کنید، همین در یک مجلس 3 طلاق و 100 طلاق ما 3 طلاق حساب کنید. گفت بله میگیم اینا جدا میبریم. به مانند حضرت عمر بن الخطاب رضی الله عنه 3 طلاق را قبول کردند. وقتی که خودی مرد دیگر بزن زندگی کرده نمیتونه، میگه که التماس میکند که جدا شود. اما وقتی که مرد پشیمان است، وقتی که مرد از خطا کردن خود، عجله خود، از غضب خود میگوید، در این حالت قول راجح و حق همین است که 3 طلاق یک طلاق است. و این سخن را ابن القیم الجوزی رحمه الله در کتاب اعلام الموقعین، یکی از کتاب‌های اصول فقه است، خیلی هم زیبا بیان کرده. برای که بعد از زمان عمر رضی الله عنه کلمه 3 طلاق را در یک وقت 3 طلاق گفتن رو 1 طلاق گفتن خیلی مشهور شد. صوفی‌ها بعد چیکار کردند؟ گمراه‌ها چیکار کردند؟ بعد از 400 500 600 سال 700 سال حضرت عمر، هر کسی که زنش رو در یک مجلس 3 طلاق رو دادن، گفتن که زن 3 طلاق شد، طلاقی با این شد. بعد از این چیکار کردند؟ شرعی کار نکردند. این زن رو بردند و به یک مرد بیگانه نکاح کناندند بدون عده. نام این رو حلاله گفتند. حلاله معروف است. این حلاله در تاجیکستان هم است. در به نظرم همه عالم اسلام در نزد صوفی قبوری و اهل بدعت وجود دارد. یعنی هر کسی که زناش رو 3 طلاق داد، زن چیکار میکنند این گمراها؟ راست برده به نزد مولای یا همون شیخی یا همون پیر صوفی میبرند. پیر صوفی بدون عده همین روز طلاق داد، همین روز نکاح میکرد، همین روز طلاق داد، فردا نکاح میکرد. زنی کسی طلاق داده را بدون عده نکاح کرده میگیرد، 1-2 روز علاقه جنسی میکند والعیاذ بالله. و به همین صوفی یا به همین گمراه شما حتما ضیافت میدید، به این پول میدید، به این ضیافت گوشت گوسفند دنبه ها را میدید که او قوی 2 روز به زن شما یا 3 روز علاقه جنسی میکند. بعد از این گشته اگر او طلاق داد و زن انسان به او معقول نشد، او طلاق میدهد بدون عده نشسته، یک بار همون طلاق داد گشته به شوهرش میدهد. وقتی که ابن تیمیه رحمه الله گفتن این چیز دیدن، گفتن الله لعنت کند، گفتن این علما اصول را که شریعت الله را عوض کردند و حدیث ها را آوردند، حلاله این حرام است. حلاله گریختن از 3 طلاقه این یک فریب و نیرنگ و حرام است. و در این یک حلاله چقدر حرام ها وجود دارد. پیامبر صلی الله علیه و سلم حلاله کننده و حلاله شانده را لعنت کردند، گفتند لعن الله المحلل والمحلل له. یعنی یک کسی که حلاله میکند و همون حلاله را ترتیب میدهد، مردی که زنش به حلاله میبرد، الله لعنتش کند. گفتند الله لعنت کند همون مردی رو که این چی است اجاره میشود و زنهای کسی حلال کرده دادن میگیرد. این رو پیامبر تیس المستعار گفتند. آیا میدونید تیس المستعار در زبان فارسی که در لهجه ایران و افغانستان است
نمیدونم که کلمه تکه وجود دارد یا ندارد. مردینه بوز، ما مردینه بوز رو تکه میگوییم، به لهجه تاجیکی ما تکه است. در زبان عربی تیس المستعار یعنی تکه اجاره شونده. یعنی این مردی که کارش چی است، به این مرد آورده پول میتید، میگه که زن 3 طلاق دادم، یک شما به شما نکاح کرده تیم، 2 روز، 1 روز، 2 روز یک علاقه جنسی کنید، بعد به ما گردونده تید، زن ما را حلال کرده تید. همون مردی که زنی کس را حلال میکرد، این تکه اجاره شونده است. مستجار، تیس المستجار، تیس المستعار. الله او را لعنت کرد. این حرام است، یکی از ضلالت است. منهج یک چیز گفتن ابن القیم الجوزی گفتن وقتی که امروز مردم امروزه طلاق دهنده های امروزه به مانند زمان حضرت عمر نیست. در زمان عمر رضی الله عنه عمر نگفتند که هر کسی که 3 طلاق داد 3 طلاق است، گفتند بعضی 3 طلاق داده ها رو بله گفتند قبول است، به شرطی که او در حقیقت خواهد که از زنش جدا شد. اما کسی که 3 طلاق رو در یک لفظ گرفت اما از زنش جدا شدن نمیخواهد، اما خطا کردن خود را میداند، بعضی غضب کرد، این یک طلاق است. این یک طلاق است. پس چی میگوییم؟ جواب شما این است که شما زنتون رو وقتی که طلاق گفتید، این بله طلاق است ولی 3 طلاق نیست، یک طلاق است. یک طلاق واقع شد و شما می توانید که با این زن خود زندگی کنید، زیرا که این یک طلاق طلاق رجعی است، نه طلاق با این. طلاق رجعی طلاقی هست که شما همین طلاق رو دادید، بعد از این در مدت 3 پاکی یا 3 حیض، یعنی تقریبا 3 ماه 3 حیض 3 شده پاک شدن، این زن رو بدون نکاح با همراه زندگی کرده میتونید، به شرطی که بگوید که تو زنی من هستی، بگید امسک تو که، یعنی تو را گشته گرفتم، تو زنی من هستی، بگید بوسه کنید، تبسم کنید، دوست شوید، شریک شوید. نکاح لازم نیست. طلاق رجعی رو بدون نکاح زن رو رجع میکنید. در این وقت در طلاق رجعی زن حق ندارد، یعنی زن حق ندارد که نه تو مرا طلاق دادی اکنون من به تو نمیگردم گفتم، به حق ندارد. در طلاق رجعی یعنی وقتی که این طلاق شما داده حاضر یک طلاق است، شما اگر بعد از این بگید که تمام تو زنی من هستی، من تو را دوست می‌دارم، یا قطعی زندگی کنید، تبسم به هم دیگر کنید، تمام، او زن در حالت اتوماتیکی به شما باز میگردد. زن حق اختیار ندارد که حتی گوید که من به شما دیگه باز نمیگردم. پس شما زن را که به تلفن طلاق دادید به اون نامه نویسید، به او تماس گیرید و این سخنهای ما را تسجیل کرده باشید، رسانید و بگویید که تو زنی من هستی، من تو را دوست می‌دارم، یا همچنین سخنها را گویید، تمام است. او در حالت اتوماتیکی باز زن شما میشد و این دین انمون شریعت الله نازل کرده نمین است. اما اگر طلاق همین کار 2 مرتبه دیگر تکرار کنید، زندگی شما طلاق با این است، دیگر این زن گشتن گرفته نمیتواند، تا عده میشیند دیگر شوهر میکند، حقانی برای حلالنی اگر با او شوهری زندگی کرده نتواند، گشته او طلاق شود با عده شیند، والله اعلم بعد از این اگر تقدیم نصیب کرده باشد این مسئله خطرناک است. بارك الله فيكم ان شاء الله. جزاك الله خيرا. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمه الله. وعليكم السلام. شیخ صحبت کنیم. مشایخ من مشغولم لیکن دیگر مشغول شدم. بارك الله فيكم. بارك الله فيكم جزاك الله خيرا شيخ. این شیخ حنیف شون کجا شده بحث کننده رفت شیخ حنیف؟ جزاک الله خیرا شیخ. ما دا کم در سویاز بیزیب شده لیکن نامد و در امو خصوصی چیش نایسایس هست که این پارتگی که من برم اول بینم بعد بیوای بیچاره ایستانده نمیدونه چی هست. میگه که با من ایستادوش پارتا میگم اونجا کتابو نیسته ناموی کتابو نیسته هم مش هسته و بعد فهمید که ایستاد چی هست. خفه هموندمش که نامد دیگه جو. و میگد که شیخ سلاف میگد این فقط کی هستم صحابگان هستم میگه. و بعد من قول سلفی که تفسیر کردن الرحمن علی العرش استوى پرتون میگه این حدیثه میگه سه پوچکش تو پیامبر رفتن ما بیور میگه. خیلی سوکتی چی گپ میزنید خیلی وای وای نمیدونم خودش سندم اصلا تحقیق ریخته و خیلی تحقیقش که ما برای تو با تحقیق کنیم بریم. منم میگه که تو بیا هم کتابا رو به من چی که بیا و بتی میگه گفتم یا برای خونه تو بگیریم بیا شو
جمعش کنم شب بخرم بودیم بیام تیمت با برام یعنی دیونا نیست صوفیا سوق مثلا باید صوفیا هم نیم ساعت نه صوفیا پیش اگر گفته باشن یا ساعت نیم ساعت 40 روز امام شافعی میگه قطعی بیستی مجنون میشه یا که عقل به عقل یا که احمق میشه قطعی صوفیا اوزی اهمی 2 میلیون زیاد ایسا نمیشه خوب اصلا قدر عقل بودی دوران شیخ یعنی بعدی که پارس من گفت که پیامبر به این چخه رفته میرسد گفت دیگر خودم در حیرت موندم که چخیل او ده اثبات بکنم این گپ اونورا من آیت پرت شیخ من آیت حدیث پرتم با سنداش با همش آمدگی نام کتاب ده چی همش بعد میگه که من ترا رد میزنم اگر رد زده است چی رد زده است گفتم رد من ادش رد بزنم روایی کرده است میگه که امام ابو حمید الغزالی است کذا آخی آیت قرآن با غزالی رد کیسه است و کی گرش کی بو ابو النصر کوشیری و همو تگجه گفته باشن که معنی استولای آخی من میگم که ای سلاف و ای سام ای چی میگه خیلی من برم хорошо я пойду узнаю потом просто استولای اینو بالی ترجمه کرده که اخی کلمه استولای نیدی هم تو گید که یک کس گوید که الله سبحانه و تعالی بالای یک چیز غالب اومد یعنی غالب اومدن نه البته میدونیم که بعد یعنی یک تلاش کوشش میشه اینو خودش میگه وای کفر است میگه فهمید این بیچاره کلمه استولای هم معنوش نمیدونه الله هدایتش بکنه یا احمد داده اول عربی نیست حساب چه نیست که خودش چگون کرد با نویس چی کرد روسیه سر کرد یعنی اول نطق بارک الله فیکم معذرت خواهی میکنم کلمه استولا را کمی درگیر اطراف صحبت میکردید خوب میشد شاید برادرها استفاده برن که کفر چی است در کلمه استولا استوا را معناش رو استولا گن کفر در کجا است کفر در این است که عرش در زیر قدرت الله نبود در زیر حکم الله نبود اما بعد از یک وقتی که عرش خودش در زیر قدرت الله نبود و الوهیده بود الله به قهر و غضبش به بالای عرش غالب آمد گویا که بعد از این و آن بعد از کشمکش غالب آمد و او را به زیر حکمش داخل کرد کفر صریح به قدرت الله است انکار قدرت الله است یک انکاری الله سبحانه و تعالی خالق و رب کل همه چیز بودن است سبحان الله چه خیلی میشد است که الله خالق عرش باشد و عرش در زیر حکم الله نباشد استولا همین است در لغت عربی استولا را فقط در حالت غلبه کردن غلبه به چی کرده می شود وقتی هجوم وقتی که یک چیز در زیر حکم شما نبود غلبه کرد اما عقیدمون این است که الله سبحانه و تعالی عرش را خلق کرد و عرش همیشه در زیر حکم الله اطاعت الله مخلوق الله هست و استوا به معنای 4 چیز است که استوا علی و ارتفع سعد و استقر علی و ارتفع سعد و استقر استقرار را اینها به معنای جلوس میگن البته استقرار در زمان عربی نظر کرد استقرار ثبوت شیء على ما هو علیه است ثبوت شیء ما هو علیه یعنی الله سبحانه و تعالی در بالای عرش مستقر ابدی همیشگی است یعنی فوق بالای همه مخلوقاتش است که بالاترین مخلوق اگر عرش باشد الله از عرش هم مخلوق است بائن عن خلقه با این جدا از خلقش است همراه خلقش نیست که این عاقبتش وحدت الوجود یا حلول شدن است جدا از مخلوقاتش است حالا مسئله نشستن ننشستن دیگر چیز بارک الله فیکم بفرمایید برادر از معذرت خواهی خمی استوا را استولا کردن همین تحریف کردن نه برای اینکه تعویلش میگن اینجا تحریف حرفش عوض کرده حفظك الله خیلی که دیروز بود والله الان در مسئله کتاب شرح 40 النووی در بالای ایمان آوردن به کتبه خاص در بالای ایمان آوردن قرآن گفت زدیم ما گفتیم طائفه های در اسلام خود را به اسلام نسبت میدهند طائفه های هستند که خود را فرقه های مسلمه میگویند ولی کافر به قرآن
کافر شدن به قرآن. چگونه؟ قرآن را مثل یهود و نصارا انکار نکردن، قرآن را اینی بشر نگفتن، گفتن قرآن به ایمان آوردیم، قرآن کلام الله است، از یاد کردند، حافظ قرآن شدند، مفسر نام گرفتند. ولی خیلی که میگن کفروا من حیث لا یعلمون، کافر شدن به قرآن از جایی که خودشون نفهمیدن یا نمیدونند یا بغیره. چگونه اونها رو شیطان فریب داد؟ اونها به نامی به کلمه ها رو علمی، یعنی اون شیطان لعنه الله به اونها زینت داد. و زین لهم الشیطان اعمالهم، همین عمل همین طریقه را زینت داد. چگونه؟ کلمه حق رو به معنای باطل استفاده بردند. این همیشه از اولین روز که اهل بدعت زلالت به وجود آمدند همین کلمه حق میگیرند، برای اینکه وقتی که کلمه باطل گرفتن، کلمه باطل که مسلمان ها یک بار میفهمند که باطل است. کلمه حق یراد به الباطل. خیلی وقتی که علی را تکفیر کردن، معاویه را تکفیر کردن رضی الله عنه، خوارجا چی گفتن؟ این الحکم الا لله. آیا این الحکم الا لله را کسی انکار میکنه؟ سوره یوسف آیه 40 است. این الحکم الا لله امر لا تعبدوا الا اياه، کلمه الحق کلمه الصدق، سخن الله کلام الله است. یراد ای الله به همین ابن عباس رو فقیه در دین کن و به ابن عباس تعویل رو تعلیم بده. آیا رسول الله صلی الله علیه و سلم تعویل رو در اینجا به معنای که امروز اشعری ها، ماتریدی ها، بالعموم معطله ها، جهمیه معطله در باب اسماء و صفات استفاده بردن؟ نه. پیامبر صلی الله علیه و سلم معنای تعویل رو که معروف در زبان عربی است، عرب ها پیش از اسلام بعد از اسلام استفاده می بردند، تعویل به معنای تفسیر است، بیان و تفسیر رو واضح کرده و مشهورش تفسیر است. حتی نام کتاب ابن جریر ببینید تعویل یعنی تفسیر تعویل بود. برای این تعویلی میگفتن تعویلی حق است که این تفسیر است. تعویل حق یعنی تفسیر قرآن به قرآن، تفسیر قرآن به سنت، تفسیر قرآن به کلام سلف صالح. تعویل حق بود. تعویل مضمون گفتن تفسیر قرآن به رأی. تعویل در اینجا به معنای تفسیر بود و حق تعویل تفسیر بود. ولی بسای جهمیه آمدند و کلمه حق رو باطل کردند، به معنای باطل مشهور کردند و امروز تعویل گوید دیگه فقط معنای باطلش غلبه کرده است. والعیاذ بالله. اینجا یک نقطه باید من باب تنبیه بگیم که همیشه وقتی که هر چیز گشته و برگشته تکرار شدن میگرد در ذهن مردم حفظ میماند. وقتی که تعویل تحریف گفتند و تعویل به معنای تحریف شد، امروز ببینید تعویل به معنای تفسیرش قریب که نابود شد. هر چیزی که تکرار می شود، هر چیزی که بیان می شود گشته و برگشته گفته میماند، در ذهن مردم نقش میگیره. برای همین توحید و حق باید گشته و برگشته گفته شود تا که نقش بگیره. این من باب فایده بود. بارک الله فیکم. ولیکن تعویل جهمیه آمدند و تعویل چیکار کردن در زمان سلف؟ تعویل به معنای تحریف. یعنی اول نگفتن که تعویل تحریف است، گفتن که تعویل تفسیر است و آیات های اسما و صفات رو به دو قسم کردند. به دو قسم شدن. یک قسم مفوضه شدن، گفتن که این آیات هایی که در این اسما در این صفات است و اسما است، این یک آیات هایی هست که خشک پوچ بی معنا، علمش در نزد الله است. اینها گفتند متشابهات است، غیر از الله اینها هیچ کس نمیدونه. ما میگیم که ید صفت الله است ولی نمیدانیم که این چی گفتنی گپ است. ید چی است نمیدانیم. این به معنای ید را کفتن و فهمیدن گفتن کفر است. والعیاذ بالله. اهل تفویض که ابن تیمیه رحمه الله میگن اهل تفویض از مؤول ها دیده بدتر است. از مؤول ها از تحریف کننده ها دیده مفوض ها کفری صریح تر است، باطلیش صریح تر است. و بعد از این بارک الله فیکم دوم جماعه جهمی آمدند گفتند که این آیات ها متشابه است لیکن معنای این رو علمای راسخون میفهمند. علمای راسخون اینها چی گفتند؟ عوض کردند. هر یک کلمه را ید قدرت ماندند، ید نعمت ماندند، پور قوت ماندند. انا همچنین هر یک کلمه را از ظاهرش که عرب ها میفهمید از ظاهر المتبادرش متبادر دیگر کردند، به جایش دیگر کلمه را آوردند و استفاده کردند، معنای دیگر دادند و نام همین تعویل موندند. گفتند که ما تفسیر کردیم. ولی علمای اهل سنت گفتن که نه، این تحریف شد.
عوض کردید، شما نام دیگر کردید. برای که قرآن الله میگه که به زبان عربی نازل شد، شما باید این کلمه های در قرآن بوده رو به معنای فهمی عرب فهمید. عرب ید رو هرگز قدرت نگفت، عرب رجل رو هرگز قوت نگفت، نعمت نگفت. و بالاخره بعد از این علما گفتند که تعویل رو اینها تحریف کردند و بالاخره معطله ها رو مشرکین معطله و موصله ها رو مشرکین موصله گفتند. بارک الله فیکم. بفرمایید. هم طبری هم در اون تفسیرش القول فی تعویل فقط هم موجود هم خیلی. بله، به معنای تفسیر. القول فی تعویل آیه فی تفسیر الآیه. شیخ الله استغنات یا از همین صحبت شما من یک چه بیان بکنم الله استغنات. یعنی که اصل تعویل، یعنی اصل تعویل چگونه که در حدیث اومد، اصل تعویل این تفسیر است. بله، و همین تفسیر و همین تعویل یعنی اهل بدعت اینو گرفتن تحریف کردن و اینا نام گذاشتن تحریف که این خود تعویل است. درست؟ یعنی که ما تفسیر کردیم گفتن، تحریف کردن و گفتن ما تفسیر کردیم. بله. بارک همون الله. کلمه تعویل استفاده بردن، دوز دیدند و گرفتند. بله. اینقدر کلمه تعویل استفاده بردن که اهل سنت در تفسیر تعویل استفاده بردنش دیگر خودداری کردن. از ترس اینکه ما تعویل استفاده بریم، مردم عامه فکر میکند که تعویل حق است، زیرا که تعویل عادتا صفتی بعد از این اویسته است. تعویل کلمه حق اویسته است به کلمه باطل مبدل شده والعیاذ بالله، شعار اشعری و ماتریدی و جهمیه شد. برای اهل سنت دیگر کلمه تعویل استفاده نبردند، مثل که پیشتر استفاده میبردند. احتیاط شدند همیشه درباره تعویل تفصیل کتی گپ میزدند. تعویل گویند یک بار میگفتند که تعویل حق تفسیر است و این است و آن است، تفصیل میکرد. زیرا که کلمه حق را اهل بدعت جهمی ها اینقدر در بین امت به معنای باطلش منتشر کردند که دیگر علاج نبود که غیر از توقف کردن استفاده این کلمه تا که آمیخته حق باطل نشد. ببینید علما چقدر احتیاط میشدن که حق باطل آمیخته نشد. بارک الله فیک. این دلیل است، برای این دلیل است کلمه های مجملی که اصلش حق است لیکن دو معنی دارد، معنای حق و معنای باطل ببردن ممکن است، یا که معنی اصلش حق است لیکن به این ایده معنای باطل دادند. همین کلمه حق گفتنش الله من کرده است. مثلا الله سبحانه و تعالی در قرآن میگه که لا تقولوا راعنا، اولی وقت خطونا کم یا ایها الذین آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا. انا من وقت ببینید، یعنی الله مؤمن و موحدین که پیامبر رو در یک اول یک چند سال پیامبر رو چی گفتن ادامه کردن؟ یا رسول الله راعینا، یا رسول الله راعینا میگفتن، یعنی به ما نگرید، ای رسول الله به ما نگرید میگفت. اگر ای امروز تاجیکی یک کس عقیبش گرد نمیشد به من نگاه کنید میگیم که همینه راعینا میگفتن صحابگان. همه در بین همون بنام مسلمان ها، در بین مؤمنین و موحدین صحابه بنام مسلمان های ظاهری منافقین بودن که اونها را باطنش که نفاق بود، ظاهرش که اسلام بود، هیچ کس نمیفهمید. اونها همین کلمه را من باب تحقیر پیامبر استفاده بردند و اوها هم یا رسول الله راعینا میگفتند. لیکن راعینا را به کدام معنای استفاده بردند؟ معنای روی تروش، ای روی تروشت گردون گفتنی گپ استفاده برد. یعنی کلمه راعینا در اصل لغت به ما نظر کنید، لیکن منافقین از فرصت استفاده برده به یک معنای باطل دیگرش استفاده بردن که گویا که به معنای روی تروش استفاده برده. الله منافقین همین خیلی استفاده برده خرسند میشدن که ما بوب کرده ایستادیم، انا زده ایستادیم. گفته که الله آیت نازل کرده گفت که ای مؤمنین و موحدین دیگر بعد از همین روز پیامبر را راعینا نگوید. حالا که کلمه راعینا صحابگانی که ابوبکر و عمر و اینا اگر گویند به معنای خوب میگفتن، به معنای اصلش میگفتن. و بجای راعینا چی گوید؟ وقول انظرنا. بجای راعینا ای صحابگان پیامبر را اکن انظرنا گوید. برای چی که انظرنا فقط یکته، راعینا را به معنای دیگرش هم برده ممکن. ببینید بارک الله فیکم. یعنی احتیاط تو کدام درجه؟ احتیاج احترام رسول الله، احتیاج منهج،
حتی کلمه هایی که مجمل است، کلمه هایی که بارک الله فیکم دو معنا میبرد، معنای باطل، در منهج حرکت کرده استفاده مشهور نمیکنید، استفاده و مشهور نمیکنید که مردم به معنای باطلش روزی از راه رفته گمراه نکرد. فقط در منهج سخن شما باید انیق، دقیق، 99 از دانو نه 100 باشد. برای همین ما امروز میگیم که علماهایی که سخن شما فقط مجمل است، مخالفت به قرآن، مخالفت به سنت و اجماع سلف، منهج سلف مجملی نبود، منهج سلف بیان انیق و واضح و صراحتی بود. بارک الله فیک. بفرمایید. شیخ یک سوال کوتاه الله است که یک بار سوال دادن که در همون ریانیماسیون بدهن، یعنی چخل کسال بدهن که همون زهر خالتشون چگونه که آب می اومد است، همون آب گرفته به همون سوک سیب یک تکر اگر خورن جگرشون تازه میشد، از درونشون آب اومدگی. آیا همین میگن جایز است یا نیست؟ بارک الله فیک. بارک الله فیک. این مسئله باز میگردد به مسئله الضرورات تبیح المحظورات. اگر دیگر به یگان راهی یعنی تبابتی راه حلال دیگر وجود نمانده باشد و غیر از همین راه دیگر راه را این طبیب ها پیدا نکرده باشد و بگوید که بجز همین راه دیگر راه نیست و این کسلی هم کسلی خطرناک باشد و زود رفته انسان را به هلاکت رساند، معلوم است که الضرورات تبیح المحظورات به داخل میشد. بارک الله فیک. ضرورت بعضی از چیزهای محظور شده و منع شده را به خاطر از همین ضرورت و از همین حاجت بیرون شدن جایز میداند. بارک الله فیکم. خیلی که در علم اصول فقه آینده میاد، ما پیشتر هم بیان کردیم که بله ما بیان کردیم اگر خطا نکنم، بله در علم اصول فقه ما دینمون از نظر مصلحه و مفسده به چیز به سه قسم تقسیم میشه: ضروریات، حاجیات، تحسینیات. و این مسئله حرام و حلالی که بعضی از چیزها است این به حاجیات است و ضروریات 5 چیز است. حفظ نفس است. بارک الله فیک. برای وقتی که به ضروریات انسان حاجیات مخالفت میکند، حاجیات به زیر ضروریات نابود میشد. والله اعلم. جزاک الله شیخ خیرا. شیخ برادر السلام شدن. علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله. صحبتین خوب هستین انشاءالله برادران. جزاک الله خیرا. بفرمایید برادر. یک سوال بود که هم یک موز از زندان شدگیم برادر، هم یک برادر سرش مجبور سگو برآوردن، سر تا پس سرش پس نکرد، مجبور برآوردن سرش پس کردن، دستاش تا داده و همی زور زده، همیشه دستاش سرش پس کردن. بعد او یک روز پسش پروکرور آمد، نزد پروکرور برآمد. پروکرور کی گفته وی مراجعت نکرده، پروکرور ده هیچ که وی پروکرور ایگیجا درک یافته آمد، همون برادر اینجا برآورده سوالش کرد که ترا هم خیلی کارا کردن، هم خیلی دستات تا داده، هم خیلی کارا کردن، چی میگوی؟ هم خیلی همین شما را همین ترا همین خیلی توری کردن، همین کارا کردن. این برادر گفت که نه، همون چی خیلی که همون کاروباری همون سگا کردن، اما همه همون را گفت همین مراجعت در داخل میشه. و این برادر مراجعت کرد، گفته همین میشه، همین در کفر داخل میشه یا نه برادر؟ همین اگر نگفتین خوب میشه. بارک الله فیکم. نه مراجعه شده خیر. یک انسانی که قدرتمند است اومد از شما دفاع کنه، این داخل نمیشد برادرم. بله همون پروکرور خودش آمدی فیرودم نکرد، هیچ یگون گپ هم نگفت که ما جلب می نویسانم، یگونش همون خودش آمد گفت که همین خیلی کارو بالات کردن، چی میگوی همین با قانون ترا توری کردن؟ این گفت نه قانون قطعی مرا همون قانون اخچان قطعی یعنی ناتوری کردن، باید همین خیلی نمیکردن، ما اتکاز نکردم، ایسر پس کردنم باید فیرود میکنم، پریگ مخلا سری مرا پس میکرد، همین کارو نکردن.
به همین چون من جورتا هم مجبور مرا گرفتن هم سرما پس کن. بعد از سر پس کردنشون باید پریگ مخل فیروت کن. پریگ مخل سرش پس کرد با یک مزاح کردنده بگیم هم خیلی یعنی داخل نمیشه ها برادر گفتی. نه برادرم داخل نمیشه به خاطر اینکه همون وقت مراجعت به داخل میشد که شما رفته بگید که مثلا سود است دیگر چی است که یعنی من از بالای این شکایت دارم و در اساس فلان قانون مثلا مرا بین ما حکم بکنید اینا جزا داده شد بگید اینجا دیگر چیز است. در اینجا که این برادر اون چیزی که شدگی همین نقد کرد تمام. وقتی که بعد از این پرکرور اگر با این قوازی که این به سخن گفته یمو کار شده این برادری که گفت همو کار شده را گفت وقتی سودکشی کنه و دلشی قطیوه چیکو کدنش ممکن است اگر بگه دایی کارگرات جلب نویسان مثال با دلشی یا را سود کدن چیکو کدنش ممکن است هم میگد که جالب نمی نویسانه تمام دیگر جالب شده دیگر از بالای این دعوا شده یعنی سودبازی شد بله مراجعت به بعد داخل میشد خیلی سخنهای همیاز همی گفته مراجعت داخل نمیشه و خیلی اوجه جلب میشه و کوای زبان خطایی نویسان مراجعت کلمه چی است خودتون میرید میگید که از بالای فلان کس دعوا میکنه این برادر گفتگی نیست این برادر به پیش به همون کسی که پریاتکه میکرد اومده گفت که تو بالات ظلم کرد یا نه بله گفتن که من ظلم کرد فما جزاک الله خیرم برادر الله در امی روی توحید ثابت قدم نگهتان دوره امین بارک الله فیکم بعد تسپارکو küfür صریحی که دیده ایستاده آن رو تکفیر نکرده بازی میکنید و اون چیزهایی که یک علامه نگفت و این سخنها رو از شما هزارها بار بهتر میداند بالاش وارد تهمت نزنید تسپارکای از الله نمیترسدگی این سخنهاتون همیش به خاطر اینکه هوا و هوس شما رو چکار نکرد یعنی سخنهایی که از هوا و هوستان گفتید قبول نکرد یا که در یک مسئله فروعاتی دیدگاه خودشون بیان کرده این دلالت به این نمیکند که نص قرآن رو انکار کردند و غیره شما چهار هواپرک بیمنهج کفر شرک مونده برفتگی دیگر مسئله های فروعاتی به داخل شدید و بعد اون کاری که کردید شما که ما نفهمیدیم که شما خوارجی تکفیری است همین تاجیکستان رو کافر میدانید به سرداری ابو منذری احمق جاهل از یک جهت آذری خبیث که این چقدر انسان هایی که در مسکو هستند آزار و اذیت بالای مسلمان ها شده ایستاده است برای شما فرقی ندارد برای چی در حالی که یک کاری که اصلا خود شما کردگی نیستیم ما معتقد بر این هستیم که این کار را چهار چوجه که احمق تسپرک یگان کاری کردگی نیست الله شما را هدایت بکنه شیخ یک چون در ارکان ایمان رو بردگیم اگر اینو را رد زدی کافر میشه اینو هر کاری که کردن باید درست تصدیق کرده شد باید به گفته این چهار هواپرکی که اخی یک ورق کتاب خوندگی نه باید کار کرده شد فهمیدید اینو عادت کردیم با ارکه در نظر هم که ارکگی میکنن که بوده برای مردم کردستن هم کار چی کار کردستن بالای مردم ارکگی ناز و ناز همش رنگی هم استشهاد هم که عقل سواد او دیوانه در درون زندان استاده همون وقتی که درس رو آغاز کردیم شرط رکن لا اله الا الله رو حفظ بکند یعنی با دلیل ها
همون والله عالم یکمی شرط دلیل یکمی رکن یکمی نفی اولین چیزی که نفی میکرد کفر طاغوته حفظ کرده نشد تا آخر اخی جان گم شد و رفت میکرد همون بر اومده امروز فتوا دهنده شده گین ها الله المستعان تیز پر رکو کفر گاوزن اینجا کارایی میکنن که خماس کرد که 200 کسا اسیر گرفت 2 میلیون مسلمان زیری بمب قرار داده بی خونه و در کردی همین خیلی کار کردستن یا هم سبب میشوند که کافی رو نصرت میبود حاضر یعنی خوندم در همون غزه تاریخ به این خیلی بمب بارون شدگی نبید 3 روز پیش اخی چقدر بمب بارون شدید الله المستعان الله المستعان الله خودش از شخص چی به همین اچوت میسپرن برای میبرن میگن ما کدیم اگر بگن که ما نکدیم چی میشه کن من این اخی جان گفتی بعضی کسی اچوت که وطنی پایینی نیستم گپو رو نمیدونم اخی الله چی برکت دردی دارن که اچوت میسپرن در میبرن میگن که بله ایره کاری مسلمان های میگن اینجا یک تا چوجه چه نوشته است است که والله عالم دین من سوال دادم که ابو محمد سید افغانی جواب نداد چوجه چه همون حزب نهضت وقتی که استاد من کفرش بیان کرد این استادات همش برادر گفته میگش فهمیدی هم باشته خاموش بشه رفته استادات بپرس که آیا اخوانی و کفر است یا نیست برایمشته این گپای کودکته رفته دیگه کس میگی کذاب احمق السلام علیکم و رحمت الله و برکاته شیخ ابو عبدالرحمن علیکم السلام و رحمت الله و برکاته خوب است اخی سلامت خوب است شیخ الحمدلله خوبم یک دقیقه برادر تو عبدالرحمن مگر زن هستی که بالا برآمده نمیتونی یا که آواز تو سطر است آواز زن هم سطر نیست یعنی بالعموم سطر گفته نمیشود زن میتواند که صحبت بکند او عبدالرحمن کو بالا بیا در شخصی ما نوشته میتونی که اتفتان امیر برادرم صحبت بکن شیخ همین قصولی که الحمدلله که توحید تحقیق کردیم فهمیدیم و صحبت کردیم با مشایخ خوب همین بحثایی که شرح کردن چی جهمی بود اوزیری بود حزبی بود اینها رو یک سخن فقط میگیم این سخن بسیار سخت میرسه مو تو بغیر بکن والله که همین بغض کینه بدبینی دارن حسد فقط حسد والله که مو تو بغیر ذکر میگو تلخشون میکنه باور کردی الله یستر آخر عملی که شما کردید فکر نکردید که این شما خدمت کرده شما فقط خدمت خرسانه کردید پشه رو میزنم که خودی سری آدم زده کفوندید بعد این کارتون در یگان جای دنیا علال خصوص مسلمان های توجیک در آرامش نیست همه در داد تعقیب است و همه را شبهناک شده و چگونه خواهند معامله کرده این شاید صدها خواهر ممکن هزارها خواهری که آنها در روسیه این کافرهایی که این پلیس ها قبضه چگونه رفتار کرده ایستاده باشند یعنی همه مثلا امروز همه داد فیغان همه مردم شنیده نمی شود که ممکن از هزار یک انسان از هزار یک انسان برات بگد که یعنی با من یعنی ظلم کرده و غیره این هزارهایی که خواهرهایی که در بدر شدند بعضی خواهرها بشود خونه نداد بعضی خواهرها همین حالت شد که اونها میخوای کمک بکنی نه که کمک کننده گرفته میبرد در کوچه با 4-5 فرزندش موندگی برای چی؟ برای که شما خدمت خرسانه کردگی پشه را میزنم گفته سر زده کفاندگی شما این کودکایی که در این کامنت هست اصلا شما رو فهمیدن شما کی هستید شما ممکنه
پوتین خودش هستید که اومده نوشته استدید بفرستید. خدمت خرسوان میکنیم گفتم این طاغوتا خفه شدن یا گفتن کم کشتی باید بسیار میکشتی یا با دل طاغوتا نکنم طاغوتا روزی هم که 100 کس نه هزار کس نمبره آخر در همونجا همه اکسپرتایی که ما دیدیم اخی همه نشون داده گفته است که این هم خودی همینها کرد. این در همونجا کنترلیور همینو خودشون بدن. الله المستعان. بله این مسئله ها که میخواهند که از اصل مسئله بگریزن، عقیده خوارجی را منتشر کرده، عقیده جهمیگی را منتشر میکنه. این دشمنای الله و رسولش. شیخ ابو عبدالرحمن من اینجا سلکه را به همی عبدالرحمنی که نامش به فارسی نوشته است سلکه را پرستون شد محلی خد بالای همین قدر اخمقیشون، بالای همین قدر جوهیلیشون، بالای همین قدر زیدیتشون ما باز دعوت شدیم بیان از کتاب شیخ ابو محمد مدنی علامه خراسان که درسی لا اله الا الله میکنیم بیان درس رو میتیم. چی میگه شما؟ نمیگه یا عذر همین نهضت مگر جواب ندادم. من گفتم که کافرند اونها بود. تو به نام عبدالرحمن یگون گوشت پرده کشیده است. شیخ ابو عبدالرحمن حفظك الله جان. صحبت کرد اخی بارک الله فیکم. من نماز میخونم خروج میشم مشایخ همتون الله جزای خیر داد. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. علیکم السلام